إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم عليك بالطواغيت عرب والعجم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة باللسان يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران محترم و خواهران محترمه، الله عزوجل همه شما را در راستای دین مبین اسلام سربلند و کامیاب بگرداند. الحمدلله بالمنه، باز هم در خدمت شما قرار داریم. الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را از کبر، از ریا، از تکبر ما و شما را نجات بده. الله سبحانه و تعالی ما و شما را در راستای دین مبین اسلام در هر کجای دنیا که باشیم کامیاب و موفق بگرداند. برادران محترم، زندگی دنیا ناچیز است. دنیا شما را نفریبه، به خاطری که الله سبحانه و تعالی این دنیا را به خاطر آزمایش خلق کرده، این زندگی و موت را به خاطر آزمایش خلق کرده که ما و شما را امتحان بکنه. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ما زندگی و مرگ را به خاطر امتحان آفریدیم که عمل صالح انجام میده. دوستای گرامی، روز آخرت، روز جزا که مالک یوم الدین الله سبحانه و تعالی است، قاضی القضات الله سبحانه و تعالی است. کل ما در حضور الله سبحانه و تعالی استاد میشیم، یکا یک ما و شما جواب میتیم. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. اگر ذره عملی نیکی داشته باشیم در روز قیامت جوابگو هستیم، اگر ذره عملی بدی که داریم در روز قیامت ما جوابگو هستیم. دوستای گرامی، کل اعمال ما در روز قیامت محاسبه میشه. یعنی قبل از اینکه از این دنیا رخت ببندیم، قبل از اینکه از این دنیا بریم، در این دنیا چی بکنیم؟ کشت بکنیم اعمال صالحه را. الدنیا مزرعه الاخره، الحدیث الله اکبر. دنیا مزرعه آخرت است. کشت بکن اعمالات را، تلاوت قرآن، نبرد در راه الله سبحانه و تعالی، اذکار الله سبحانه و تعالی، نیکی به برادران، نیکی به خویشاوندان، نیکی به پدر و مادر، محبت در بین برادران، سبحان الله انجام بدی. نیکی ها را در همه جا تیتو پاشان بکن. سبحان الله که امین نام نیکی تو در دنیا بان حداقل این قدر یاد بکنه که ابو عمر کاپیتان زاده، ابو محمد المدنی، عمران نورستانی، ابو محمد فاروق جمشیدی، سبحان الله احمد تمیم عیار،
و دیگه برادرایی که تشریف دارن حداقل نام نیک را خب با خود از دنیا ما و شما ببریم. حداقل نام، حداقل بود که فلانی آدم خوبی بود. سبحان الله. اصحاب کرام با رسول الله صلی الله علیه و سلم از قبرستان تیر می شدن. اصحاب کرام گفتن که اینا آدمای خوبی بودن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت برش واجب شد. از قبر دیگری گذشت که این آدم بدی بود، گفت واجب شد. حیران مونده که چرا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ایره بر زبان خود جاری کردن. گفت من میفهم که شما چرا حیران هستید. اونایی که شما گفتین که برشان واجب شد که شما یعنی جنت برای اونها واجب شد، شما شاهدان الله عز و جل در روز قیامت هستید. الله اکبر. و کسایی که شما گفتین که انسانای بد بودن اما شما شاهدان الله عز و جل در دنیا هستید. دوستای گرامی، اعمال نیک ما و شما در دنیا ماندگار است. این دنبال از این نگردیم که ما عالم دین هستم که حالا هویتت معلوم بکه، حالا فلانت معلوم بکه، حالا که ما چم سرتیفیکات تا در روی اسکرین برای من نشان بدی. آیا بینی تو چه رقم است، شکل تو چه رقم است، کلی تو چه رقم است، میرید مالتا وارز دانت ما چم کلان است، خرد است، چه رقم است. الله اکبر. هویت مسلمان در ایمانش است، هویت مسلمان در کردارش است، هویت مسلمان در ایمانش است، هویت مسلمان در چیست؟ در کفر به طاغوت است. الله اکبر. و یؤمن بالله که ایمان را در قلب خود جایگزین میکنه. این از هویت یک مسلمان. و مسلمانی که در راه الله سبحانه و تعالی قدم های خود را سبحان الله استوار و ثابت قدم ساختن به خاطر پدر و مادران ما و شما، پدران ما و شما، خواهران ما و شما. سبحان الله اونا بدون از اینکه خسته و مانده شوند دفاع میکنن، حرکت میکنن. اونها هستن اهل ایمان، اونها هستن هویت مسلمانی در وجودشان. هویتی یکی از فاکولته مشم که آکسفورد و ماکسفورد و جیکسفورد و فلان فارغ شدم، اینا به دردت نمیخوره. اینا در قبر پرسان نمیکنه که از کدام فاکولته تو فارغ شدی. سه سوال رستو میکنه، خلاص من ربک، من دینک، من نبیک. اگر این سه سوال را به نوع احسن جواب دادی ان شاء الله اهل جنت هستی. دوستای گرامی، لطف مرحمت الله سبحانه و تعالی است که الله عز و جل نعمت بزرگی را برای ما و شما عطا کرده. الحمدلله. از طریق صفات مجازی ما درسای دینی داریم، از طریق صفات مجازی الحمدلله ما درسای دینی را نشر میکنیم. او برادرایی که زحمت کشیدن الله عز و جل جنت ها را برش نصیب بکنه. برادر ابو عمران نورستانی برادر ما، ابو محمد برادر ما، ابو عیسی میاخیل برادر ما، احمد تمیم عیار برادر ما، ابو عمر کاپیتان زاده برادر ما، سبحان الله ابو محمد المدنی برادر ما و دیگر برادرایی که زحمت کشیدن، ابو معاذ برادر بزرگ ما، دیگر برادرایی که زحمت کشیدن و دیگر برادرایی که واقعا با ما همکار بودن. الله عزوجل جنت ها را برای شما نصیب بکنه. و دیگر دوستایی که در اینجا تشریف دارن الله سبحانه و تعالی از همه شما راضی باشه، قبول کنین. همه شما را به خاطر الله و رسولش دوست دارم. هیچ بغض کینه ما خاص به خاطر الله سبحانه و تعالی است. خلاص بغض کینه ما به خاطر الله عز و جل است. الحب لله والبغض لله. اگر محبتم داریم به خاطر الله است، اگر بغض کینم داریم به خاطر الله سبحانه و تعالی است. ما دشمنی با کسایی داریم که اونها به خاطر نابودی اسلام میکشن، اما دشمنی با اهل توحید ما نداریم. نعوذ بالله. الله عز و جل از ما قبول بکنه. امشب آخری درس ما درباره عذر بالجهل است که عنوان درس ما پاسخ به شبهات مرجع عصر درباره عذر بالجهل است. ان شاء الله دیگه هیچ شک و شبهه دیگه نمیمانه. امروز امشب ان شاء الله به تمام شبهات ارجاء یا مرجع عصر ان شاء الله جواب داده میشه. دوستای گرامی، بعد از اتمام درس که خلاص شد بیاین بالا سوالات خود بکنین. میتونین که نظر در این باره داشته باشین، صحبت داشته باشین. این صفحه از خودتان است، این استودیو از خودتان است. هر وقت بیاین، هر کله راشی ورونو خویندو. الله سبحانه و تعالی زمون اعمال قبول کی او الله سبحانه و تعالی مونږ ته دا همت ورکړي چې د الله سبحانه و تعالی په لاره کې من خدمت وکړو. د الله سبحانه و تعالی غټ نعمت دی چې په مونږ باندې شوی. الحمدلله مونږ دلته راځو څه لپاره راځو؟ غواړو چې یو ټکی د اسلام مونږ زده کړو، په خپل ځان باندې عمل وکړو او د دنیا نه د موحد په نوم مونږ دنیا نه لاړ شو. سبحان الله. حداقل یو درې کسان چې زمونږ شاته یعنی زمونږ د کورنۍ نه پاتې کیږي، حداقل سبحان الله هغوی ته خو مونږ وکولو شو چې هغوی لپاره یو منظم یو ترتیب هغه دروس هغوی ته به تیار کړو. سبحان الله.
د خو دنیا تیریږي. رسول اکرم سلام لاړو، صحابه لاړو، تابعین لاړو، ټول د دنیا نه لاړو، موږ به ځو، مرګ راځي موږ پسې، که وغواړو که نه غواړو موږ پسې راځي. موږ چا سره دښمني نه لرو، موږ چا سره مخالفت نه لرو، الا هغه څوک چې د قرآن او د سنت په مقابل کې مخالفت وکړي موږ هم به هغوی سره به درېږو ان شاء الله تعالی. ان شاء الله تعالی ورونو، کله چې درس خلاص شو راځئ خپل سوالونه وړاندې کړئ او راځئ خپل دغه کوم بیانیه لري تاسو، سبحان الله کوم نظریه لري تاسو، راځئ استودیو ته ورونو ته الحمدلله ووایئ ان شاء الله تعالی. موږ به هغوی نه به څه نه څه زده کوو باذن الله سبحانه وتعالی. زما هدف دا دی ورونو، صرف د الله لپاره موږ کار وکړو، صرف د الله لپاره نه، خپل نفس لپاره نه، الله لپاره کار وکړو. امید لرو چې یو ورځ یعنی د قیامت په ورځ ان شاء الله تعالی موږ ټول به په یو صف واحد کې راټولېږو باذن الله سبحانه وتعالی. ان شاء الله د شهداو په صف کې، د مجاهدینو په صف کې، د انبیاو په صف کې، د صدیقونو په صف کې ان شاء الله موږ به درېږو باذن الله سبحانه وتعالی. ورونو دغه د بدرت ویل، یو بل ته تکفیری ویل، هغه خوارج ده، د تکفیری ده، د فلان دی، ځان وساتئ. الله نه خاصه هغه شی چې تاسو په خلو وایي هغه زما په ځان کې نه وي، هغه بیرته تاسو خواته ځي. احتیاط وکړئ. او د ورونه هیله کوم چې په ټیکس کې بدرد یو بل ته مو وایئ، لطفا کنځلې مو کوئ. ان شاء الله تعالی زه د شیخ صاحب ابو محمد المدني نه هیله کوم چې راشي خپل درس تاسو ته وړاندې کړي او الله سبحانه وتعالی موږ نه راضي شي. عزیز برادرلر، عزیز آقایınlar، lütfen bejay yazmangizlar, birbirlaringizni so'kmangizlar. Bu islomda sha'niga yo'qdir. Chunki biz alhamdulillah musulmonmiz, musulmon yomon aytmaydi. Ya'ni qo'shqingizlar, agar savollaringiz bo'lsa darsga xolos bo'ldi, kelingizlar, studiyoga rohat gapirishingizlar. Hech mushkul yo'q, kelingizlar. Nazarlaringiz bo'lsa, gaplaringiz bo'lsa, biz ham eshitamiz, bizni nasihat qilingizlar. Agar bizdan xato bo'lsa, agar qaysini esaki bizu badanimizga bo'lsa, sizlar aytingizlar. Inshaalloh biz sizdan bir narsa o'rganamiz. Inshaalloh biz o'zimizni isloh qilamiz. Alloh taolo hammalaringizdan rozi bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo azim shuma rozi bo'lsa. Alona shayx muhtaram, shayx al-fadil Abu Muhammad al-Madani اخی الکریم، از اینا ما تقاضا میکنیم که درس خودم شروع بکنن. اینم شیخ ابو محمد المدنی و ایم استودیو در خدمت شما. شیخ بزرگوار خوش آمدید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شیخ از بارک الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خواهش شیخ بزرگوار دیگه شما را میگذارم برای برادران شما، دیگه صحبت خود ادامه بدین، من دیگه پایین میرم. تمام شیخ، بارک الله فیک. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله إيمانا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادرانم و خواهران موحدم، بارک الله فیکم. بإذن الله سبحانه و تعالی امروز موضوع حلقه یا که موضوع صحبت ما این پاسخ به شبهات مرجئه عصر درباره العذر بالجهل است. مرجئه های زمانه هر حجتی که آوردند که گویا جهل در شرک اکبر و کفر اکبر ظاهر عذر است، از آیات‌های قرآن و از احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و از اقوال علما، و به همین شبهات بسیار مؤمنین و موحدین را به شک و به ریب و به شبهه گرفتار کرده. امروز ما ان شاء الله کاملا به این شبهاتشان جواب میگوییم و بار دیگر
یقین را در بین امت اسلام و در بین برادران خواهران فارسی زبان ان شاء الله منتشر میکنیم. پس اولین جواب به پاسخهایی که ما شروع میکنیم، این جواب به همون شبهاتی که از آیات‌های قرآن گرفتند. بارک الله فیکم. البته علما کتاب‌های زیادی را در پاسخ به مرجئه نوشته‌اند. کشف شبهات محمد ابن عبدالوهاب پاسخ به همین مرجئه ها هست. کشف شبهتین سلیمان ابن سحمان پاسخ به همین مرجئه های زمانه است. الانتصار لحزب الله الموحدین ابو بطین پاسخ به همین مرجئه های زمانه ما هست. و تحقیق مذهب شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در دو مسئله، العذر بالجهل و تکفیر المعین، پاسخ به این مرجئه است. التأسیس و التقدیس، منهاج التأسیس و التقدیس، فصل التأسیس و التقدیس، همه این کتاب ها پاسخ به مرجئه است. و علمای معاصر از مشایخ اهل سنت و الجماعت هم بسیار کتاب های را بارک الله فیکم نوشته‌اند و به اونها جواب دادند و شبهات اونها را پاسخ گفتند. این منهج اهل سنت است. منهج اهل سنت و الجماعت همین است که شبهات عذر دهندگان به جهل را در شرک اکبر نقض میکنند، میشکنند. و حالا ما کتابی را باز کردیم که یکی از کتاب مشایخ اهل سنت و الجماعت است، کشف شبهات است. اینجا ذکر میکنند و دیگر کتاب ها در نزد ما زیاد است، خیلی که میبینید. حالا شروع میکنیم از شبهاتی که مرجئه ها ذکر کردند از آیات های قرآن. ببینید منهج اهل سنت و الجماعت چی است؟ هر وقتی که اهل بدعت آیت قرآن را حجت می آورد، ما میگوییم بله ما آیت قرآن را قبول داریم، زیرا که آیت قرآن را کسی که انکار میکند کافر میشه. آیت قرآنی که تو مرجئه بیچاره میخوانی ما قبول داریم، اما فهمی که از این آیت گرفتی این فهمت رو ما قبول نداریم، زیرا که فهم تو موافق فهم سلف نیست. این را استدلال میگن، یا که حجت، یا که محل الشاهد. محل شاهدی که شما ذکر میکنید یا وجه استدلالی که شما دارید، استدلالی که شما میکنید از این آیت غلط است. مرجئه ها نیز آیت قرآن را میخوانند، خیلی که صوفی ها میخواند، اشعری ها، ماتریدی ها، رافضه ها هم به خود آیت قرآن را گویا که دارند و حجت دارند، اما در فهمش و چگونه استعمال کردن این آیت، استفاده بردنش و چگونه حجت گرفتنش، اینها خطا کرد. از همه آیت های آیت مشهورترینه که امروزه مرجئه های زمانه ما، آزری ها، این کسانی که جهل را در شرک اکبر و کفر اکبر ظاهر و عذر میدانند استعمال میکنند و حجت میگیرند و استدلال میگیرند که جهل عذر است. سوره الاسراء آیت 15 است که حالا میبینید در صفحه باز است. ببینید الله سبحانه و تعالی میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. ما هیچ کسی را عذاب نمیدهیم تا همان زمانی که به او رسول نفرستیم، یعنی تا زمانی که به کسی حجت نرسد ما او را عذاب نمیدهیم، عقاب نمیکنیم. ببینید مرجئه ها از این آیت چگونه حجت میگیرند. مرجئه ها میگن که الله در سوره اسراء آیت 15 میگوید که به کسی که حجت نرسد ما او را عذاب نمیدهیم. یعنی میگه هر کسی که به او حجت نرسیده باشد، به او دعوت نرسیده باشد، به او یک ملای، یک عالم به گوشش حق را نرسانیده باشد، او انسان را ما کافر گفته نمیتونیم. از این آیت همچنین حجت میگیرن. چخیلی که مرجئه هایی که امروز کنفرانس دارند و صداهای این طرف اون طرف از شغل ها دارند، انا همین آیت را، اولین آیت را ذکر میکنم. یعنی این آیت را خطا میفهمند. در گیجاش کلمه حجت آمده است، میگن که تا حجت نرسد ما کسی را تکفیر کرده نمیتونیم. حجت کلام الله هست، میگن و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. ما میگیم آیت حق است، کلام الله هست، معناش از الله هست، همش از الله هست، اما شما این آیت را خطا فهمیدید. استدلال شما از این آیت خطا است، چگونه که اجداد شما مرجئه ها خطا فهمیدید.
بلکه معنای این آیت درباره عذاب است. آیت هایی که شما میگید درباره عذاب است. بله، الله میگه که هر کسی که به او حجت نرسیده باشد من او را عذاب نمیدهم. یعنی کسی که شرک اکبر و کفر اکبر را کرد مشرک است و کافر است، اما خون مال او حرام است پیش از رسیدن حجت و پیش از استتابه در این دنیا، و در روز قیامت اگر به او حجت نرسیده بمیرد، یک کسی که اصلا به او اسلام نرسیده در افریقا است، در کوه یک غار زندگی میکند و غیره، الله او را عذاب نمیدهد تا اینکه به او حجت را قائم نکند. یعنی الله او را امتحان میکند. چه که اینجا شیخ میگه هذا الدلیل فی مسئله العذاب وعلى عدم عذاب قوم الا بعد ارسال الرسل. این آیت دلالت در مسئله عذاب میکند و دلالت میکند این آیت که هر کسی که به او حجت رسول الله صلی الله علیه و نرسیده، حجت دین نرسیده، او را الله عذاب نمیدهد. بارک الله فیکم. یعنی در دوامش میگه والکلام فی من نقض التوحید وتكفير من أشرك وتسميتهم كفارا ومشركين كما سماهم الله تعالى معنا في العذاب عنهم كما سمى أهل الفترة مشركين. سخن ما این است که میگه هر کسی که توحید شکسته است ما این را تکفیر میکنیم، هر کسی که واقع به شرک شده است ما نام را به او میدیم، اسم را میدیم، یعنی تکفیری اسم میکنیم، میگیم که این کافر است، این مشرک است. چه که الله و رسولش در قرآن و سنت بیان کردن که کسی که شرک اکبر را و کفر اکبر را ظاهر میکند این کافر است و مشرک است، اما اگر به او حجت نرسیده باشد این آیت حجت است که به او عذاب نمیرسد. چه که شیخ میگه فالناس قبل البعث و اقامت الحجه معذورون فی احکام غیر معذورین فی احکام اخرى. یعنی انسان ها پیش از رسیدن بعثت پیامبر، پیش از رسیدن حجت، پیش از اقامه حجت شدن معذور هستند در بعض احکام و معذور نیستند در بعض احکام. عذرشون همین است که اگر حجت نرسیده بمیرند اینها را در دنیا و آخرت عذاب الله نمیدهد، اول امتحان میگیرد. اگر به اونها حجت برسد، حجت رساله برسد، پس در این دنیا و آخرت به اونها عذاب است. ابن القیم الجوزی میگن در زیر این آیات و در فهم این سخنهایی که گفتیم در طریق الهجرتین بل الواجب على العبد ان يعتقد ان كل من دان بدين غیر الاسلام فهو کافر. واجب است به هر یک بنده که اعتقاد نماید که هر کسی که دینش این باشد که به دین غیر اسلام اعتقاد داشته باشد او را چه کند؟ کافر بودنش را اعتقاد بکند. هر کسی که دینش غیر دین اسلام است به شما و به من به مسلمان ها واجب است که یعنی فرض است که اعتقاد بکنیم که او کافر است. دین غیر اسلام کدام دین است؟ دین بودیست، دین کنفوییست، دین یهود، دین نصارا، دین مجوس و دین مشرکینه که قبر میپرستند. قبر پرستو دینشون دین مشرکین است. و ان الله تعالی لا يعذب احدا الا بعد قیام الحجه علیه بالرسول. اما در دوامش میگه به ما واجب است که به او اسم را بدهیم، به ما واجب است که او را کافر بگوییم، اما الله عذاب نمیدهد هیچ کسی را مگرم بعد از قیام شدن حجت رسول بر او. یعنی اسم را میدهیم، یعنی میگیم که مشرک است، هر کسی که شرک اکبر را میکنه مشرک است، اما میگوییم که این آیت سوره اسراء حجت است که الله عذاب نمیدهد اگر حجت نرسیده باشد. والتعیین موکول علی علم الله و حکمه هذا فی احکام الثواب والعقاب. یعنی آدم معین را ما میگیم که در زیر حکم الله هست در مسئله حکم عذاب. یعنی یک آدم معینی که جاهل است او را در روز قیامت جهنمی نمیگیم اگر جاهل حقیقی جهلش ثابت باشد، میگیم که امتحان میشه در زیر مشیت الله است. و اما فی احکام الدنیا فهي جاره علی ظاهر الامر. مسئله ما مسئله احکام ظاهر دنیا است. ابن القیم الجوزی میگه که اما در احکام دنیا حکم جاری است به ظاهر انسان. ظاهر انسان اسلام است، مسلمان. ظاهر انسان کفر شرک است، کافر است. بارک الله فیکم. ابن تیمیه رحمه الله میگه که فلا ينجون من عذاب الله الا من اخلص لله دینه و عبادته و دعاه مخلصا له الدین. از عذاب الله هیچ کسی نجات نمییابد مگرم یا بجز کسانی که یعنی کسانی از عذاب الله نجات مییابند که فقط کسانی از عذاب الله نجات مییابند که دینشون را خالص برای الله انجام داده باشند، عبادتشون خالص برای الله باشد، شرک نداشته باشد و دعایشون و دینشون و همه عملشون خالص به الله باشد. فلا بد من عبادت الله وحده و هو واجب على كل احد. ضرور است، لازم است یگانه عبادت کردن الله و این واجب است به همه انسان ها.
و البته که فلا یسقط عن احد، البته که هیچ کس حق ندارد که توحید را ترک بکند و این اسلام عام است که هیچ کسی را الله قبول نمیکند مگر با همین اسلام، یعنی اسلام یکتاپرستی، و هو الاسلام العام الذي لا يقبل الله دينا سوا او سواه ولكن لا يعذب. ببینید پس هر کسی که عبادت غیر الله را بکند الله را قبول نمیکند و مشرک است، اما الله میگه عذاب نمیدهد احدا حتی یبعث الیه رسوله، تا همون زمانی که به سوی او رسول نرسد، تا حجت نرسد کسی را عذاب نمیدهد. و کما انه لا يعذبه فلا يدخل الجنه الا نفس مسلمه مؤمنه، چگونه که الله هیچ کسی را عذاب نمیدهد این چنین هیچ کسی به جنت داخل نمیشود مگرم که مسلمان باشد، مؤمن باشد، موحد باشد. ولا يدخلها مشرك ولا مستكبر عن عباده ربه، کسی که مشرک است، کسی که کبر کرده و عبادت الله را ترک کرده است به جنت داخل نمیشود. فمن لم تبلغه الدعوه في الدنيا امتحن في الاخره، هر کسی که در دنیا به او دعوت نرسید، حجت نرسید، امتحن في الاخره، در روز آخرت امتحان کرده می شود. مجموع الفتاوی مجله 14 صفحه 477. پس این آیت رو مرجئه ها خطا فهمیدند. چرا من سخن ابن قیم جوزی رو آورم؟ چرا سخن ابن تیمیه رو آورم؟ برای آنکه شما بفهمید که مرجئه ها آیت رو در غیر موضعش استفاده میبرند. اینها جهلا هستند. هر اهل بدعت جاهل است. اگر این اهل بدعت جاهل نمی بودند آیت رو درست میفهمند. امام محمد امین شنقیطی علامه اهل سنت و الجماعت در کتاب مشهورشون اضواء البیان تفسیر القرآن بالقرآن ذکر میکنند که ظاهر الآیه ان الله لا يعذب احدا لا في الدنيا ولا في الاخره حتى يبعث اليه رسولا ينذره ويحذره. یعنی ظاهر آیت همین رو دلالت میکند که الله هیچ کسی رو عذاب نمیدهد نه در دنیا و نه در آخرت تا همان زمانی که به او حجت برسد، به او یک کسی رود به او خبر بگیرد از جنت و دوزخ. فقد أوضح هذا المعنى في آية كثير وذهب جماعة أهل العلم إلى أن كل من مات على الكفر فهو في النار. و حتی شیخ میگن که بسیاری از اهل علم در همین عقیده هستند که هر کسی که در حالت کفر بمیرد با آتش دوزخ میرود. چرا ما این سخنها رو میگوییم؟ برای اون که این آیت رو مرجئه ها غلط فهمیدن. یکی از شبهات مرجئه این آیت است. و دیگر آیتی که اینها حجت میگیرند این است که میگویند و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین نولیه ما تولى و نصلیه جهنم و ساءت مصیرا. یعنی هر کسی که مخالفت رسول الله بکند و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى، بعد از با او آشکار شدن و بعد از تبیین شدن، یعنی بعد از فهمیدن، بعد از علم داشتن، بعد از حجت رسیدن اگر مخالفت رسول الله بکند بعد به جهنم می درآید. مرجئه ها این آیت رو میگیرند و میگویند که این آیت دلیل می شود که هر کسی که به او حجت نرسیده باشد و مخالفت رسول الله بکند او معذور است و جهلش عذر است. ما میگیم که ای جهلا، ای مرجئه های بیچاره، قرآن را شما به فهم کی میفهمید؟ به فهم جهم بن صفوان، به فهم جاحظ، به فهم صوفی ها یا به فهم سلف باید بفهمید؟ ما قاعده داریم، قاعده مشترک که قرآن و سنت به فهم سلف صالح باید فهمیده شد. سلف این چنین نفهمید. این آیت هم درباره عذاب است. الله میگوید هر کسی که مخالفت رسول الله بکند بعد از فهمیدن، یعنی دیده و دانسته علم دارد و بعد از علم رسیدن مخالفت رسول الله بکند، این انسان را ما به جهنم میفرستیم. این آیت دلالت به عذاب میکند، تکفیر معذب. اما اگر کسی بارک الله فیکم ندانسته مخالفت رسول الله بکند در شرک اکبر و کفر اکبر هم جاهل، این مشرک است، در این دنیا کافر است. اما در آخرت ندانستنش و نفهمیدنش این عذر است، امتحان می شود. خیلی که دیروز شیخ امین الله پیشاوری حفظه الله ذکر کردند و دیگر علما رو سخنهایشون رو گذاشتیم. و اینجا من سخن یک بار دیگر در این موضوع سخن ابن تیمیه رحمه الله را ذکر میکنم. یقول ابن تیمیه میگن در کتاب مجموع الفتاوی مجله 20 صفحه 37 وقد فرق الله بين ما قبل الرساله وما بعدها في اسماء واحكام وجمع بينهما في اسماء واحكام. شما بدانید برادران که الله فرق کرده است، فرق گذاشته است، تفریق کرده است بین مسئله پیش از حجت رسیدن و بعد از حجت رسیدن. در باب اسما و احکام، اسما تکفیر اسم نام گذاشتن، احکام یعنی تکفیری که بعد از این عقوبت می آید.
و در بعض حالات جمع کرده است بین اسم و حکم. یعنی حجت نرسد فقط اسم میدهیم، یک مشرک جاهل رو مشرک میگه، اما او را تکفیر معذب عقاب نمیکنیم، جهنمی نمیگیم، امتحان میشود. اگر حجت رسد در این دنیا و آخرت جهنمی است. فاسم المشرك ثبت قبل الرسالة فإنه يشرك بربه ويعدل به ويجعل معه آلهة أخرى. در دوامش میگه اسم مشرک ثابت است. در دیگر جای کتاب میگه اسم مشرک ثابت است پیش از رسالت، پیش از حجت رسیدن هم اسم مشرک ثابت است به یک مشرک، زیرا که این شرک به الله کرد و از الله روی گردانید و به الله یک اله دیگری را شریک ساخت و جعل له اندادا قبل الرسول، و پیش از حجت رسیدن، پیش از آمدن رسول و حجت هم به الله شریک قرار داد. و یثبت ان هذه الاسماء مقدم علیها، و ثابت می شود که اسم پیش از آمدن رسول هم ثابت است مشرک. و كذلك اسم الجهل والجاهلیه، و این چنین اسم جهل و جاهلیت پیش از حجت رسیدن ثابت است. و يقال الجاهلیه جهلا قبل مجيء الرسول. و اما التعذيب فلا، اما تکفیر معذب، تکفیر عقوبت، تکفیر حکم پیش از حجت ثابت نیست، فقط باید اقامت الحجت شود، بعد از این تکفیر معذب است. در اینجا واضح میبینید تفریق کردن ابن تیمیه رحمه الله بین تکفیر اسم و تکفیر معذب. پس آیت های را مرجئه های زمانه خطا فهمیدند. همه آیتی که ما عموما میگیم، هر یک آیتی که مرجئه ها برای جهل عذر بودنش میارند، دانید که در مسئله عذاب و در مسئله آخرت است. و آیت رو ما قبول داریم، فقط مرجئه ها آیت رو خطا فهمیدند. یا که یک آیت دیگر میگویند رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون علی الله حجة بعد الرسول. الله میگه که ما رسول ها را فرستادیم بشارت دهنده و بیم دهنده تا که مردم در نزد الله حجت آورده نتوانند. بله این هم حجت است بر ضد مرجئه ها. در این آیت یگان مفهوم جهل عذر بودنش نیست. هر کسی که به او حجت رسولان رسیده، به او دین رسیده است، در روز قیامت به الله عذر آورده نمیتواند، جهنم میرود. هر کسی که به او حجت نرسیده است، شرک کفر اکبر را کرده، در این دنیا کافر است و مشرک است، در روز آخرت به الله عذر آورده میتواند. اگر به او حقیقتا هیچ چیزی نرسیده باشد، در روز قیامت الله او را امتحان میکند. بارک الله فیکم. پس این است سخنهای علما در مسئله آیت ها. این است جواب ما در مسئله آیت هایی که مرجئه ها می آرند. در مسئله آیت هایی که مرجئه ها می آرند و می گویند که بارک الله فیکم ما به این آیت ها اثبات میکنیم حضور بودن جهل. البته این غلط است و شما حالا دیدید که هیچ حجت ندارند، هیچ حجت ندارند. البته بعد از این ما به شما می توانیم حدیث ها را ذکر بکنیم، حدیث ها را ذکر بکنیم، حجت های آنها از حدیث ها. اما پیش از حدیث ها باز می رویم به یک شبهه دیگر. مرجئه ها امروز یک آیت را ذکر میکنند، سوره مائده آیه 112 هم را حجت میگیرند و جهل را عذر میدانند. این قصه شاگردان و صحابگان حضرت عیسی است که در اینجا آمده. سوره مائده 112 هم اذ قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائده من السماء. معنای این است که زمانی که حواریون یعنی شاگردان حضرت عیسی علیه السلام و عیسی علیه السلام گفتند که آیا الله تو، یعنی به همین معنا اگر ظاهر نظر کنیم، الله تو میتواند که نازل کند به ما یک مائده را، دسترخوانی را از آسمان. مرجئه ها میگویند که در اینجا صحابگان عیسی به کفر اکبر واقع شدند، زیرا به قدرت الله شک کردند، اما عیسی علیه السلام به اونها جهل را عذر دادند. از همین جهت جهل عذر است. میگم ما میگیم که نامعقول کردید مرجئه ها، این آیت رو هم خطا فهمید. آیا شیخ میگه که آیا معقول است که حواریون به قدرت الله شک بکنند، از همه نزدیکترین شاگردان عیسی؟
یعنی مرجئه ها به خاطر جهل رو اثبات کردن به عیسی علیه السلام، به شاگردان عیسی علیه السلام، به شاگردان حضرت محمد صلی الله علیه و سلم همیشه طعنه میزنند. همش به خاطر یعنی ثابت کردن مذهبی باطلشون. حالا که الله ما را چی گفت؟ یا ایها الذین آمنوا کونوا انصار الله، ای اونهایی که ایمان آوردید نصرت دهندگان دین باشید. به مانندی کی؟ به مانندی عیسی ابن مریم و حواریین شاگردان عیسی ابن مریم، یعنی به مانندی شاگردان عیسی ابن مریم دین را نصرت بدهید. یعنی حواریون شاگردان عیسی علیه السلام به نهایت انسان‌های چی بودند؟ خاص بودند. اینها میفهمیدند توحید را. اینها در بالای اینها، البته در بالای این سوره مائده ببینید آیه 112 یک قرائت دیگر است. قرائت دیگر رو ببینید که چی میگه؟ هل تستطيع ربك، هل تستطيع ربك، هل يستطيعني. قرائت دوم هل تستطيع، زیرا که در اینجا دو قرائت وجود دارد. هل تستطيع با تا و با نصب خونده میشد. هل تستطيع. این قرائت حضرت علی رضی الله عنه است، این قرائت حضرت عایشه رضی الله عنها است، و این قرائت ابن عباس رضی الله عنهما است، و این قرائت معاذ و کسائی است، قرائت کسائی. و رسول الله صلی الله علیه و سلم هم یک چند بار انا همچنین سوره مائده را تلاوت کردند. آیه 112 را هل یستطیع نیو به طریق ورش نیو به طریق کسائی. هل تستطیع. اگر ما هل تستطیع بگیم چی میشود؟ در اینجا شاگردان عیسی گویا گفتند که ای عیسی، آیا تو میتوانی که دعا بکنی الله را همچنین الله را دعا کنی که الله دعای تو را قبول بکند؟ یعنی شک به الله کردن نکرده ایستادند، بلکه از عیسی خواسته ایستادند که آیا تو میتوانی که دعای بکنی که الله دعایت را قبول بکند. یعنی اینچنین ما باید فهمیم. این بود فهمی حضرت علی، عایشه، ابن عباس، معاذ و قرائت کاسائی و رسول الله همچنین قرائت کردند. یا مرجئه میاد این قرائت انکار میکنند. و مرجئه فرقی ندارد، خواهند همه صحابگان انکار میکنند. چخیلی که اجماع را انکار کردن در مسئله نبودنش. اگر به قرائت برش هم بخونیم هل یستطیع ربک بالیا و رفع و قرائت المثبته فی المصحف، امروز قرائتی که ما میخونیم همین است. هل یستطیع. آیا معناش را به شک در قدرت الله و نبودن استطاعت الله میبریم؟ اعوذ بالله نه. این را علما میگن انما تلطف فی السؤال. این یک تلطف، این یک لطافت و این یک با آداب و اخلاق بودن در سؤال است. و ادب مع الله تعالی. این شاگردان حضرت عیسی یگان شک در قدرت الله نکردند، بلکه این یک آداب، این یک مهربانانه و کمی با لطف سخن کردن بود. به مانند این که به یک مرد میگویند هل یستطیع فلان آیاتی و یتکلم. مثلا به مانند این که یک کسی رو میگه که آیا میتوانی که بیایی به من یک خدمتی بکنی؟ میدونید که او میتواند اما بیا نمیگوید، بیا بکن نمیگوید، اما کمی با مهربانی میکنید. یعنی میگید آیا میتوانید که به من یک کمی کمک بکنید و غیره. یعنی من باب مهربانی. بارک الله فیکم. پس این آیت سوره مائده، آیت سوره مائده 112 هم به جهل عذر بودن جهل نمیشود. و یکی از مذهب‌های علمای اهل سنت همین است که قسم از علما میگن که بله شاگردان به ظاهر آیت میگیرند، میگن که شاگردان حضرت عیسی شک کردند در قدرت الله، کافر شدند و توبه کردند و توبه اونها را قبول کردند. عیسی علیه السلام و الله سبحانه و تعالی هستند علمای اهل سنت که همچنین میگن. اما یگان نفر از علمای سلف و خلف متقدمین، یگان نفر بجز مرجئه ها این آیت را همچون حجت در عذر بودن جهل در کفر اکبر و شرک اکبر نوارده است. بجز مرجئه ها. از همین جهت این آیت را علما فقط در کشف شبهات مرجئه جواب میدهند. بارک الله فیکم. پس بعد از این باقی میماند حدیث هایی که مرجئه ها این حدیث ها را بارک الله فیکم میگیرند و بعد از این حدیث ها را گرفتن چیکار میکنند؟ حدیث ها را خطا میفهمند. این بود درباره آیات ها. همه آیاتی که میبرند انا همچنین است، یعنی معنای آیات را خوب نفهمید.
آیات ها رو در جایش استفاده نبردن. من حالا میخوام یکی از سخنهای شبهات اینها رو اینجا به شما پیدا بکنم. بارک الله فیکم. حالا پیدا نکرده شدم در مسئله این که وقتی که ما آیت رو به اونها ذکر میکنیم، یکی از شبهه مرجئه همین است. ما وقتی که آیات هایی که در قرآن هست ذکر میکنیم، بارک الله فیکم، به معنای اینکه جهل در شرک اکبر عذر نیست. مثلا سوره کهف آیت 103 104 رو ذکر میکنیم، سوره بینه آیت 1 رو ذکر میکنیم و دیگر سوره ها رو ذکر میکنیم که الله در اونجا میگه که هر کسی که شرک میکند این چی است؟ مشرک است. هر کسی که شرک رو میکند اون مشرک است. بارک الله فیکم. یک شبهه رو مرجئه ها ذکر میکنند. شبهه مرجئه ها این است که بارک الله فیکم، مرجئه ها میگویند که این آیات ها دخالت دارد به اهل کتاب. یعنی آیتی که شما میبیارین، میگن ما رو میگن مرجئه میگن آیات هایی که شما میبیارین، این آیات های شما آورده دلالت فقط به اهل کتاب میکنه. ما میگیم که البته این سخن شما باطل است و این یکی از شبهات مرجئه است. شبهات مرجئه همین بود که اهل سنت رو میگفتند که این آیت رو شما ذکر نکنید، این آیت به ما دخل ندارد، این آیت به کی دخل دارد؟ به اهل کتاب دخل دارد و غیر و غیر. بلکه بارک الله فیکم این آیت ها، هر آیتی که در تکفیر مشرکین، در تکفیر یهود و در تکفیر نصارا آمد، این آیت ها اینچنین به همان مسلمانی که عملی همونها را انجام میدهد تعلق دارد. فرق ندارد. خیلی که سخن ابن القیم، سخن حضرت ابن تیمیه رحمه الله را ذکر کردیم که هیچ کسی در مجموعه الفتاوا میگن که هر کسی که بگوید که آیات هایی که در قرآن آمده است این تعلق فقط به اهل کتاب دارد، به کافرها دارد و غیره و به مسلمان ها تعلق ندارد میگوید، بدانید که این سخن را بجز جهلا هیچ کسی نمیگوید. این سخن را بجز جهلا هیچ کسی نمیگوید. و این سخن را شیخ الاسلام ابن تیمیه در کتاب مجموعه الفتاوا ذکر کرده. و عبدالرحمن ابن حسن میگن که هذا القول کفر عظیم، این سخن کفر عظیم است. این کفر عظیم است. بارک الله فیکم. یعنی آیات های قرآن را این به اهل کتاب نازل شده، در حق اهل کتاب است، به مسلمان ها دخل ندارد گفتن در مسئله تکفیر، این کفر عظیم است میگن. در کتاب الدرر الصنف لوجت نجمیه ذکر شده است. بارک الله فیکم. پس از همین جهت ما میگیم که شما باز غلط کردید. زیرا که اجماع داریم که علما میگویند در علم اصول فقه العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. عبرت به عموم لفظ است نه به خصوص سبب. یعنی آیتی که در قرآن هست ما او را لفظش را میگیریم و به لفظ او عمل میکنیم. ما نمیگیم که به کی نازل شد و چرا نازل شد. اگر به یهود نازل شده باشد به کسی دیگر تعلق ندارد، اگر به نصارا نازل شده باشد به کسی دیگر تعلق ندارد نمیگیم. اگر این طور بگیم همه دین نابود میشه. حالا باید من سخن علما را به شما در این مسئله نشان بدهم. بارک الله فیکم، تا که یقین بکنید که در کدام کتاب ها و در کجا ذکر شده است. این یکی از شبهات دیگر اینو است. فرق گذاشتن بین کفار اصلی و مرتدهایی که خودشون را نسبت میدهند به اسلام در حکم. مرجئه ها میگویند که آیات هایی که نازل شده است در قرآن در تکفیر مشرکین، این آیات ها فقط به کی تعلق دارد؟ به کفار اصلی. اما کسانی که خود را مسلمان میگویند و شرک کفر میکنند، این آیات ها به سر اونها تطبیق نمیشود. ببینید این خلاف اجماع هست. این سخن را بجز مرجئه کسی نگفته است. ابن تیمیه رحمه الله در بدیع این سخن و در رد این سخن در کتاب مجموع الفتاوا مجله 16 صفحه 148 میگه
ذم الكفار لا يدخل فيه إلا كفار قريش ونحو ذلك لا يقوله مسلم ولا عاقل. ذم کفار، بد کردن کفار، اونها را مشرک کافر گفتن را کسی بگوید که به این کفار یا ذم کفاری که کفار اصلی است یا که کفار قریش است، کسی بگوید که به این فقط کفار قریش داخل می شود یا که فقط کفار اصلی داخل می شود و دیگر مرتدین داخل نمی شود، کسی بگوید این سخن را از مسلمان ها هیچ کسی نمیگوید. کسی که مسلمان است این سخن را نمیگوید. یک انسان عاقل نمیگوید. یعنی این مرجعه ها اعوذ بالله عقل هم ندارند. اگر عقل می داشتن این سخن را نمیگفتند. محمد بن عبد الله میگه فتکفیر هؤلاء المرتدین موجود في القرآن فإن جادل منافق بكون الآية نزلت في الكفار فنقول له. تکفیر این مرتدینی که خود را به اسلام نسبت میدهند در قرآن موجود است. اگر یک دفاع کننده، مجادله کننده از جانبی این مشرکین بیاید که منافق است، یگان منافق بیاید و مشرکین را دفاع بکند و بگوید که این آیت هایی که در قرآن هست نازل شده است این فقط در حق کفار اصلی هست بگوید و به مرتدین دخل ندارد بگوید، فنقول له، ما به این منافق میگیم که هل قال احد من العلماء ان هذه الآيات لم تعم من عمل بها من المسلمين من عمل بها من المسلمين. ما به او میگیم که آیا یگان نفری از علمای اهل سنت و جماعت گفتند که این آیات هایی که تکفیر مشرکین آمده است عموم نیست و به این بنام مسلمان هایی هست، بنام مسلمان هایی که عمل کفار را میکند به اونها تعلق ندارد؟ آیا یگان نفر از علمای سلف همین سخن را گفته است که این آیات فقط به کفار اصلی است و به کفاری که مرتدین هستند به اونها تعلق ندارد؟ هیچ کسی گفتگی نیست. پس این سخن را کی میگه؟ این سخن را مرجع میگه. عبدالرحمن ابو بطین در کتاب الدروس السنیه مجله 10 صفحه 418 میگن اما سخنی که مرجع میگن که ان الآیات التي نزلت بحكم المشركين الاولین، این آیات هایی که نازل شده است در حکم مشرک هایی که در اول بودند، مشرک های اصلی، کافر های اصلی بودند، فلا تتناول من فعل فعلهم، این تناول نمی شود، یعنی دربر نمی گیرد، این حکم تعلق ندارد بجز کفار اصلی به دیگر انسان هایی که فعل همونها را میکنند. یعنی معنای سخن این است که اگر کسی بیاید و بگوید که تکفیر مشرکینی که در قرآن آمده است فقط به کفار اصلی تعلق دارد، به نام مسلمان هایی که عمل اونها را میکنند مثل عمل مشرکین را میکنند به اونها این آیات ها تعلق ندارد بگوید، این عملش چی بوده است؟ فهذا کفر عظیم، این کارشون کفر عظیم است. این مرجع بدانند که وقتی که ما آیات های مشرکین، تکفیر مشرکین را از قرآن میاریم میگن که این تعلق به کفار اصلی است، این کارتون کفر عظیم است و از این کارتون لازم می آید تلازم مذهب شما، لازم مذهب شما همین است که لازم مذهب مرجع همین است که همه حدودهایی که در قرآن ذکر شده است و در سنت ذکر شده است فقط به انسان‌هایی که در اول آمدند و امروز این آیات های احکام به هیچ کسی دلالت نمیکنه. لازم مذهبی مرجعه ها همین است. بارک الله فیکم. انا کن فهمیدید برادران عزیزم که این شبهات اونها هم چی است؟ شبهات ناچیز است و به این شبهات هم جواب است. انا این از سخنهای علما، احتیاط بشوین، سخت احتیاط بشوین. بارک الله فیکم. حالا این بود در شبهاتشون درباره آیات ها، در مسئله استدلال اهل سنت و جماعت در مسئله آیات های قرآن، این بود شبهاتشون. حالا ما میبینیم به شبهاتشون که در باب حدیث وجود دارد. در باب حدیث بارک الله فیکم، اولین حدیثی که مرجعه ها حجت میگیرند و به همین حدیث میگن که جهل عذر است، شبهه میارند، این حدیثی اسود ابن سریع است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند اربعه یحتجون یوم القیامه، 4 نفر یا 4 طائفه هستند، 4 نمود انسان‌های هستند که در روز قیامت به الله در نزد الله عذر دارند. یکیش رجل اصم لا یسمع، مردی که کر هست، نمیشنود، شنوایی ندارد، شنواییش یعنی وجود ندارد، کر هست، نشنیده. و رجل هرم، یعنی یک پیرمردی که به نوبت پیرانسال شده و
عقلی خوبی ندارد و سخن را نمیفهمد. و رجل احمق، و انسانی که احمق است، یعنی بی تمیز نفهمیده، سخن را جمع کرده نمیتواند. و رجل مات فی الفطرتی، و مردی که در فطرت مرده است. اینها در روز قیامت میآیند با الله چی میکنند؟ میگن که ما الله ما نفهمیدیم، ندونستیم، خیلی کلا یا رب لقد جاء الاسلام و انا ما اسمع شیئا. کار میآید میگه که الله با ما اسلام آمد، من هیچ چیزی رو نشنیدم. احمق میاد میگه که اسلام آمد اما کودک ها به من شوخی میکردند و این اون من نفهمیدم، مثل کودک احمق بود. پیر میگه که ای الله من عقل نداشتم. اهل فتره میگه که ای الله به من حجت نرسید. الله سبحانه و تعالی اینها رو چی میکند؟ اینها رو بارک الله فیکم امتحان میکند. و این روایت احمد است در مسند و بازار در مسند با سند سه است. مرجئه ها همین حدیث رو، حدیث سه که اومده است، این رو حجت میگیرن و میگویند که کسانی که یعنی در بین مسلمان ها میگردند و جاهل هستند به مانند همین ها هستند. ما میگیم که غلط است. اصلا کسی که موحد باشد و احمق باشد، کسی که موحد باشد و مجنون باشد، کسی که موحد باشد و بگیم در اول مجنون موحد باشد بعد مجنون شود، یا که فرزندی مسلمان از خردیش مجنون باشد، اینها به جنت میرن. این حدیث اصلا درباره اهل فتره، درباره کافرهای صحبت کرده شده است که به اونها حجت نرسیده است. در این دنیا اینها کافر هستند، در این دنیا اینها مشرک هستند. کاری که دین را نفهمید شرک را کرد، پیرانسالی که نفهمید شرک را کرد و در شرک وفات کرد، اما نفهمید، علاج فهمیدن نداشت، شرایط فهمیدن نداشت. اینها در دنیا مشرک و کافر گفته می شود، اما تکفیر معذب علیه را در روز آخرت به اینها داده نمی شود. غایت این حدیث همین است که اثبات میکند که این چهار طایفه، اهل فتره، کودکان مشرکین یا پیرانسالی که عقل ندارد در حالت شرک بمیرد، اینها را الله در روز آخرت یک بار دیگر یک امتیاز دیگر میدهد، یک شانس دیگر میدهد و اونها را امتحان میدهد. پس این حدیث هم حجت است. ببینید علما میگویند والذی مات فی الفطرة، اونهایی که وفات کردن در فطرت، یعنی کافر، به اجماع علما اهل فطرت کافر است، یعنی کافر است اما به او هیچ دین نرسیده. والاصم کار گاب زنید هم شنیده نمیتواند، مجنون دیوانه نمیفهمد، دیوانه است. اطفال المشرکین، کودکای مشرکین، حکمهم فی الدنیا انهم باجماع العلماء کفار غیر مسلمین. حکمشون در دنیا این است که آنها به اجماع علما کافر هستند. اینها به اجماع علما در این دنیا کافر هستند. ما به مثل کافرها به اینها معامله میکنیم. و من حکم حکمهم بالاسلام وقع فی الرده. هر کسی که اینها را به اسلام حکم کند واقع بر ریده می شود، اما در روز آخرت اینها چی می شوند؟ امتحان می شود، تکفیر معذب به آنها داده نمی شود. پس این حدیث هم غلط فهمیدند، مرجئه این حدیث هم غلط فهمیدند. شما ان شاء الله امیدوارم که فهمیده شدید که ما چی میگیم. این حدیث هم غلط فهمیدن. بارک الله فیکم. اما حالا میپردازیم به حدیثی دیگر. دلیل گرفتن مرجئه ها به حدیثی که یک مرد میگوید به فرزندانش که فرزندان من وقتی که من وفات کردم مرا بسوزانید و خاکستری مرا، باقی مانده این چیزی که من سوختم، خاکستری مرا، همون سوخته شده مرا به بحر چاشید، به دریاها چاشید. میگن که مرجئه ها میگن که این انسان کافر شد، در کفر اکبر واقع شد، اما جاهل که بود جهل برای او عذر شد، الله او را بخشید. یعنی مرجئه ها همین حدیث را میگن که حجت برای عذر بودن جهل است. بیاد میبینیم. حدیث اولا متفق علیه است. از ابی هريره رضی الله عنه روایت است که النبی صلی الله علیه و سلم قال رجل لم يعمل خيرا قلت لاهله اذا مات. یعنی یک مردی که هیچ عملی خیری را انجام نداده بود گفت زمانی که من وفات میکنم فاحرقوه، مرا بسوزانید، ثم دروه، و بعد از این همون سوزانیده مرا، همون خاکستری مرا، باقی مانده این جسم سوخته مرا که خاکستر شده است، با نصفش را به بحر و نصفش را به زمین چاشید. فوالله لئن قدر الله علی لیعذبنه عذابا لا يعذبه احد من العالمین.
قسم به الله که اگر الله قادر شود که مرا دوباره زنده بکند هیچ کسی را مثل من عذاب نمیدهد. فلما مات فعلوا به کما امرهم. زمانی که این مرد میمرد فرزندانش گفتی پدرشان را گفتی این مرد را اجرا کردند. پدرشان را بعد از مرگش سوزانیدند، خاکسترش را گرفتند، نصفش را به زمین، نصف خاکسترش را به دریا پاشیدند. الله سبحانه و تعالی امر کرد بحر را فجمع ما فيه جمع کرد. بحر همه اون خاکستر را جمع کرد، زمین جمع کرد. این آدم جمع شد و دوباره زنده کرد الله این انسان را و گفت لما فعلت هذا؟ برای چی تو این سخن را گفتی و برای چی خودت را سوزانیدی؟ مرد گفت من خشیتک یا رب، از ترس تو ای رب من، و انت اعلم، و تو ای الله میدونی که قلب من چی بود، من از تو سخت ترسیده بودم. فغفر له، و این بخشیده شد. حدیث متفق علیه. مرجئه چی گفتند؟ ببینید قالوا هذا الرجل كان جاهلا بقدرة الله والمعاد فعذر بجهله. این آدم جاهل بود به قدرت الله و به دوباره زنده شدن هم جاهل بود، گویا که قدرت الله را انکار میکرد، دوباره زنده شدن را انکار میکرد. این کفر اکبر است، کافر شدگی بود، لیکن جاهل که بود جهلش عذر شد و او را کافر نگفتیم و الله هم عذر داد او را. یعنی مرجئه میگن که این مرد به کفر اکبر واقع شد اما جهل عذر شد و الله او را بخشید. این چی است؟ مذهب مرجئه و سخن مرجئه است. جواب ما این است: اولا شيخ میگه ان هذا الحديث ليس في ترك التوحيد بفعل الشرك الذي هو اصل الدين. این حدیث اولا ما خوب نظر بکنیم که درباره ترک توحید و درباره فعل شرک سخن نکرده ایستاده است که اصل دین است. این مرد به شرک اکبری واضح و به کفر اکبری واضح در این حدیث ثابت نیست که واقع شد. این مرد توحید را ترک نکرد. این مرد مسلمان بود. فالرجل كان مسلما موحدا. این مرد مسلمان بود، موحد بود، ولم یکن مشرکا، مشرک نبود، بلکه از الله سخت میترسید و الله را میشناخت، میدونست که الله یگانه عبادت کرده میشه. و به این چی دلالت میکند؟ روایت آورده احمد ابن حنبل. ببینید مرجئه ها یک حدیث میگیرند و زود آمده سخن میکنند، دومین حدیث نمیفهمند. امام احمد ابن حنبل از حسن و از محمد ابن سیرین و از ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنند که رسول الله صلی الله علیه و آله گفتند كان الرجل ممن كان قبلكم لم يعمل خيرا قط الا التوحید. یک مرد در امتی گذشته از قوم‌های گذشته از اهل کتاب بود، هیچ عملی خیری را انجام نداد. یعنی عملی خیری را انجام نداد معناش این نه که توحید را هم انجام نداد، بلکه پیامبر میگن قط یگون عملی را انجام نداد قط الا التوحید، توحید را داشت. یعنی این انسان اصل دین داشت. پیامبر گفته شدن که الا التوحید، یعنی این انسان موحد بود. فلما احتضر قال لاهلی، وقتی مرگش آمد به فرزندانش گفت که اگر من مردم مرا سوزانید و چخیلی که گفتیم این خاک مرا به بحر و نصفش رو به زمین بچوشید. الله جمع کرد و گفت برای چی عمل رو کردی؟ گفت ای الله من از تو سخت ترسیدم و الله او را ببخشید. در دمش گفت لم یعمل خیرا قط الا التوحید. این مرد هیچ کاری رو عملی خوبی رو انجام نداده بود به جز توحید. یعنی این مرد موحد بود، شرک اکبر رو انجام نداده بود و این عملی که کرد عملش هم کفر اکبر نبود. یگان نفر از علما این عملش رو کفر اکبر نگفتن، یگان نفر از علما. در همین مسئله 7 مذهب وجود دارد. 7 مذهب علما در زیر این حدیث وجود دارد، اما از سبب وقت کوتاه بودن ما 7 مذهب رو گفته نمیتونیم. لیکن در یگان این 7 مذهب یگان نفر نگفتند که این مرد کفر اکبر رو کرد، بجز امام طحاوی که میگوید که شاید در دینی پیش گذشته آنها، در دینی که پیش از ما بود، یعنی در دین اهل کتاب، شاید در کفر اکبر جهل و عذر باشد میگن، اما در دین ما نه. اما این را علما رد میزنن و امام طحاوی از 7 قول همشون میگن که این انسان کفر اکبر رو نکرد. شیخ عبدالله بابطین در کتاب الانتصار لحزب الله الموحدین به این شبهه رد میزند و میگه واحتج بعض من یجادل عن المشرکین بقصه الذي اوصى اهله ان يحرقوه بعد موته. ببینید ابو بطین رحمه الله گویا که به همین روزه مرجئه ها رد زده شده است. مدخلی های تاجیک، مدخلی های افغان، حزبی های افغان، مرجئه های معاصر افغان تاجیک گویا که به همین ها رد زده شده است. شیخ ابو بطین رحمه الله 200 سال پیش میگه که امروز حجت میگیرند
بعضی از کسایی که دفاع میکنند و مجادله میکنند از مشرکین، یعنی مشرکین را دفاع میکنند، کسایی که مشرک را دفاع میکنند حجت میگرفتند به قصه انا همین مردی که فرزند و اهل خانوادهش را وصیت میکرد که مرا بعد از مرگم بسوزانید. الا ان مرتکب الکفر جهلا لا یکفر. حجت میگرفتند که، یعنی دفاع کننده های مشرکین حجت میگرفتند که هر کسی که مرتکب کفر شد از سبب جهل کافر نمیشود و میگفتند که ولا یکفر الا المعاند، و کافر نمیشود بجز معاند. یعنی در اینجا عبدالله ابو طیم رحمه الله به صیغه انکار گفته شدند که این مذهبی که است، هر کسی که این حدیث را حجت میگیرد و جهل را عذر میداند و کفر را فقط کفر معاند میداند و کفر جهل را قبول ندارد، اینها کی بوده است؟ اینها مجادله از نام مشرک، یعنی دفاع کننده های مشرکین بوده است. اینها کی بوده است؟ عاذر المشرکین مرجئه های حاضره بوده است. و خوب نظر بکنید به همین کتاب الانتصار لحزب الله الموحدین که عبدالله ابو طیم نوشته. بارک الله فیکم. همه علما میگویند که ببینید این شرک اکبر نبود. حالا ثانیا یکی از جوابهای دیگر ان الرجل لم يكن شكا في قدرت الله. این مرد در قدرت الله شک نکرد. بله قدرت الله، انکار کردن قدرت الله کفر اکبر است. هر کسی که بیاید و بالکل کاملا گوید که من قدرت الله را انکار میکنم، الله قدرت ندارد، یا کسی بگوید که اصلا من دوباره زنده شدن در روز قیامت را انکار میکنم، گفت این کافر است به نص قرآن و سنت. این کافر است، کفرش اکبر است. آیا همین مردی که در حدیث آمد که مرا بسوزانید قدرت الله را بالکل انکار کرد یا که دوباره زنده شدن را بالکل انکار کرد؟ نه، زیرا که این موحد بود، زیرا که این مؤمن به قدرت الله بود. چخیلی که در روایت دیگر آمده است، در روایت امام مسلم آمده است که میگوید و ان الله یقدر علی ان یعذبنی، الله قادر است که مرا عذاب بدهد. یعنی ببینید خوب دقت بدهید، این مرد ایمان داشت که الله انسان را دوباره زنده میکند. این مرد ایمان داشت به قدرت الله، اما در یک جزء از جزئیات قدرت الله کمی شک کرد. اینجا مسئله وجود می آید. شک کردن به قدرت الله، کاملا به قدرت الله شک کردن کفر اکبر است. انسان کافر می شود، جهل عذر است. اما در جزء از جزئیات قدرت اگر کسی از سبب سخت ترسیدن یا از سبب جهل شک کند، کافر نمی شود. زیرا که این مرد از سبب سخت ترسیدن فکر کرد که اگر خودش را سوزاند، خاکستر بکند، شاید 100% نه، شاید الله او را دوباره زنده نکند. این بالکل قدرت الله را انکار کردن نیست، بلکه جزء از جزئیات قدرت الله است که این مسئله خفی است. زیرا که در روایت امام مسلم روایت دیگر آمد که الله اگر ببینید اگر من خودم را نسوزانم، الله مرا زود چی میکند؟ زنده میکند و مرا سخت عذاب میدهد. من که گناهی بزرگ کرده ام، مرا سوزانید که شاید به همین نابود شوم، شاید خلاص شوم. لیکن الله اگر باز مرا جمع کند، خودی الله مرا رحمت کند میکند. انا همین است. از همین جهت وقتی که الله این مرد را پرسید که چرا خودت را سوزانیدی، چرا این عمل را کردی، فرزندت را نصیحت کردی، مرد میگه که من از تو سخت ترسیدم، دیگر علاج نبود به جز همین. از همین جهت الله او را بخشید. این حدیثی که در دوامش اومده است که لئن قدر الله علی، اگر الله بر من قادر شود، این را شک علما نمیگن، این را شک نمیگن، بلکه از باب یقین است میگن. بارک الله فیکم. در حدیث های دیگر آمده است که این انسان ان الرجل کان مؤمنا بقدرت الله، به قدرت الله مؤمن بود. در جمله یعنی جملتا عموما به قدرت الله مؤمن بود. خیلی که روایت امام مسلم را گفتیم ان الله یقدر علی یعذبنی و انما جهله وقع على بعض افراد القدره و جزئیاتها. جهلش در بعضی از جزئیات قدرت بود که این مسئله صورت دقیق میخواد. یعنی این انسان فهذا الرجل جهل بعض افراد الصفه فهو مستيقن بان الله متصم بالقدره التامه. این مرد یقین داشت که الله قدرت کامل دارد، اما به بعضی از جزئیات صفتی قدرت الله شک کرد.
و در نزد اهل سنت و الجماعت قاعده هست که اگر یک انسان به بعضی از جزئیات صفات شک کند این رو ما یک بار کافر نمیکنیم. جهل است و الجهل فی مثل هذه الصوره لا یطعن فی توحید الله. جاهل موندن به بعضی از جزئیات صفت الله، به بعضی از جزئیاتش، زیرا که این مرد کاملا به قدرت الله ایمان داشت، در بعضی از جزئیاتش که جاهل مونده بود توحیدش رو نابود نمیکرد، انسان رو کفر نمیکرد. برای همین پیامبر انسان رو موحد گفتند. اگر این انسان قدرت الله را انکار میکرد آیا پیامبر انسان را موحد میگفتند؟ مرجئه ها حتی توحید را نمیدانند، زیرا که ایمان آوردن به قدرت الله از توحید ربوبیت است. پیامبر گفتند که لم یعمل خیرا قط الا التوحید. این انسان یگون عملی نکرده بود بجز توحید، یعنی توحید داشت، یعنی ایمان به قدرت الله داشت. اگر به قدرت الله ایمان نمیداشت این موحد نبود، زیرا که ایمان آوردن به قدرت الله یکی از رکنهای ربوبیت است. این بخلاف شک کردن در قدرت الله است. هر کسی بیاید به قدرت الله عموما شک کند، دومین مراتب زنده شدن را بالکل انکار کند، این کافر است و این طعن به توحید است و این توحیدش نابود میشه و توحید ربوبیتش نابود میشه. جاهل ماندن به بعضی از جزئیات صفاتهای الله به مانند جاهل ماندن به خود الله نیست، به مانند جاهل ماندن به خود صفت کاملا نیست. ما باید فرق بذاریم. بارک الله فیکم. از همین جهت ابن تیمیه میگن که الجهل ببعض الصفات هل يكون جهلا بالموصوف ام لا؟ جاهل ماندن به بعضی از صفاتهای الله آیا همین جاهل ماندن به خود الله هست یا نیست؟ على القولین، به دو قول علما اختلاف کرده و صحیح الذي عليه الجمهور، قول صحیحی که جمهور علما بر همین هستند، انه لا يستلزم الجهل بالموصوف. اگر انسان به بعضی از جزئیات صفات یا به بعضی از صفاتهای الله جاهل بماند این معناش این نیست که او به الله جاهل ماند، اگر این صفت از صفت اصول دین نباشد. البته صفت قدرت این از اصول دین است، قدرت الله را باید انکار نکند کسی، اما کسی عموما اقرار بکند، ایمان داشته باشد، اما در بعضی از جزئیاتش مشکلی داشته باشد. بارک الله فیکم. و ابن تیمیه رحمه الله میگن که این مرد از سبب سخت ترسیدن به مانند همون مردی شد که از سبب سخت خرسند شدن گفت که اللهم انت عبدی و انا ربک، ای الله تو بنده من هستی من رب تو هستم. سبقت اللسان کرد، از زبانش برآمده ماند، خطا کرد و نفهمید، از سبب سخت خرسندی گفت که ای الله تو ربی من هستی، تو بنده من هستی. این مرد هم از سبب سخت ترسیدن در وقت مردنش سخت ترسید و از زبانش از ترس یک سخنی را گفته ماند که خودش نفهمید. این یکی از جواب است. پس این حدیث هم هیچ حجت نیست. این حدیث دلالت به عذر بودن جهل در شرک اکبر و کفر اکبر نمی کند. برادران و خواهران عزیزم، بارک الله فیکم. شما را مرجئه ها با این آیت های آورده با فهم خطای و غلط خود، با قصه حضرت شاگردان حضرت عیسی، با شبهه این که تکفیرهایی که در آیت قرآن آمده است این فقط به کفار اصلی تعلق دارد اما به مرتدینی که خود را به اسلام نسبت میدن به اونها تعلق ندارد، این شبهه است. این شبهه مرجعه خوبسان هست که در زمان قدیم هم بود و امروز هم همینها اجدادانشان را دوباره زنده کرده ایستادند. و این حجتی که میآورند، حجتی که گویا که میآورند حدیثی بارک الله فیکم مردی که فرزندانش را نصیحت کرد که مرا سوزانید، این هم شبهه هست. همه علما در کشف شبهات مرجئه میآورند. محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله وقتی که یک کتابی را نوشتن کشف شبهات در همون جا ذکر کردند که این شبهات مرجئه است و همه علمای اهل سنت همچون شبهات مرجئه ذکر میکنند. بارک الله فیکم. از همین جهت خوب دقت بدید که مرجئه ها اینها دروغگویان هستند، اینها تعویل کنندگان، تحریف کنندگان، خطا معنی داد کنندگان قرآن و سنت است. استدلال دیگری که مرجئه ها میگیرند این حدیثی قصه حضرت معاذ، سجده حضرت معاذ ابن جبل به رضی الله عنه به پیامبر صلی الله علیه وسلم است. میگن که حدیث است که ان معاذ ابن جبل رضی الله عنه انه لما قدم على النبي صلی الله علیه و من الشام سجد للنبي، یعنی پیامبر صلی الله علیه و معاذ را فرستادند به شام به خاطر دعوت
وقتی که معاذ از شام به نزد پیامبر بازگشتند به پیامبر صلی الله علیه و سلم سجده کردند. سجده کفر اکبر است. پیامبر گفتند که ما هذا یا معاذ، چیکار میکنی ای معاذ؟ معاذ وقتی که به پیامبر سجده کرد، پیامبر سوال کردند که چیکار میکنی ای معاذ؟ این چی کار است؟ من باب اینکار. فقال، معاذ گفت اینی اتیت الشام فرأیت النصارى یسجدون لأساقفهم من و قسیسهم و رهبانهم و بطارقتهم. من به شام رفتم و در شام دیدم که نصرانی ها اهل کتاب سجده میکنند به پیشوایانشان، به همون قسیسین و علمایشان، من باب احترام، من باب سلام و احترام. و این چنین یهودها را دیدم که یسجدون لاحبارهم، سجده میکنند به علمایشان و فقهائهم و علمائهم، و به فقهایشان و علمایشان. من باب چی؟ از باب احترام، سلام و احترام. فقلت، معاذ اجتهاد کردن، بگویم بله، معاذ اجتهاد کردن، گفتند ای شیء تصنعون هذا او تفعلون هذا. یعنی معاذ به این یهود و نصارا گفتند که برای چی شما سجده میکنید به این علمایتون و پیشوایتون؟ یهود و نصارا گفتند که هذه تحیه للانبیاء، تحیه الانبیاء، این تحیه است، این سلام علیک کردن به انبیا و علما است، یعنی اینمو انجام میتیم من باب سلام. معاذ گفتند که فنحن احق بان نصنع بنبینا، ما مستحق هستیم که به پیامبرمون این تحیه رو بکنیم. یعنی اگر سجده کردن از باب احترام و از باب سلام باشد، ما باید به پیامبر سجده بکنیم. از همین جهت گفتن پیامبر من به تو سجده میکنم، سجده کردم به این خاطر که به تو از باب سلام سجده کردم. پیامبر گفتند صلی الله علیه و سلم انهم كذبوا على انبیائهم، اونها دروغ میگن به پیامبرانشون. کما حرفوا کتابه، چگونه که کتاب‌های الله که به اونها نازل شده بود به یهود و نصارا، تورات و انجیل، کتاب‌هایشون را تغییر دادند و تحریف کردند، این چنین سخن‌های پیامبرانشان را تغییر دادند و تحریف کردند. لو امرت احدا ان يسجد لاحد لامرت المراه ان تسجد لزوجها من اعظم حق. اگر من یک کسی را امر می‌کردم که سجده به دیگر کس بکند، زن را امر می‌کردم که سجده به شوهرش بکند. یعنی این چیز جایز نیست، گفتن نکن سجده دیگر نکن، که این را ابن ماجه و بزار ذکر میکنند. تخریجش ابن ماجه در سنن و بزار در مصنف ذکر میکنند. لکن مرجئه ها چی میگویند؟ مرجئه میگن که معاذ ابن جبل به پیامبر صلی الله علیه و سلم سجده کرد، اما جاهل موند، جاهل بود که سجده کردن به غیر الله کفر است. یعنی معاذ ندانستند که سجده کردن به غیر الله کفر است، اما سجده کردن به پیامبر. پیامبر باشند معاذ را تکفیر نکردند و گفتند که یعنی جهل عذر است. از سبب اینکه معاذ جاهل بودند، در مسئله سجده کردن به غیر الله کفر بودنش را نمیدانستند، پیامبر به او عذر دادند، جهل را، و تکفیرش نکردند. الله المستعان. این حدیث را تخریج کرده است امام احمد در مسندش، ترمذی و ابن ماجه در بلفظی که لو كنت امرا احدا يسجد لأحد لامرت زوجته ان تسجد لزوجها. همچنین این لفظ این چیز صحیح است، آخری لفظ صحیح است. روایتی که امام احمد میکنند، روایتی که امام ترمذی میکنند، روایتی که ابن ماجه میکنند، قصه معاذ نیست. پیامبر میگن که اگر من کسی را امر میکردم که سجده به کسی دیگر بکند، زنها را امر میکردم که سجده به شوهرش بکند، یعنی احترام شوهرش را به جا بیاورد. اما هیچ کسی را سجده کردن به کسی دیگر جایز پیامبر ندانستند، حرام است، شرک است، از باب شرک است. و این علمای محدثین قصه معاذ را ذکر نکردند. برای چی؟ زیرا که قصه معاذ ضعیف است. قصه معاذ ضعیف است. در روایت سندش ازهر ابن مروان از قاسم شیبانی از عبدالله ابن ابی اوفی روایت میکرد. همین ازهر ابن مروان الرقاشی ثقه نیست و قاسم شیبانی، قاسم ابن اوفی شیبانی البکری الکوفی، این ضعیف است که همه علما متفق هستند که این انسان ضعیف است، متفق بر ضعیف بودنش هستند. و حدیثی بارک الله فیکم قاسم ابن عوف شیبانی البکری رو همه علمای محدثین انکار میکردن، ترک میکردن، قبول نداشتن. و ابو داوود یعنی تخریج میکند قصه سجود، سجده رو از قیس بن سعد قال اتیت الحيرة فرأيتم يسجدون للمرزبان لهم فقلت رسول الله احق ان يسجد له
قال فاتيت النبي فقلت اني اتيت الحيره فرأيتم، یعنی قصه رو ذکر میکنن. البته اسناد این قسم که ابو داود ذکر میکنن ضعیف است، زیرا که در این سند شریک ابن عبدالله القاضی هست که هم اکثر محدثین یحیی بن معین، علی بن المدنی، احمد بن حنبل ضعیف دانستند. از همین جهت برادران اهل سنت، حدیثی که ضعیف است آیا می شود که حجت باشد؟ نه، نمی شود، حجت نیست. حدیثی که سجده معاذ در اون آمده است ثابت نیست، نه سندن نه متنن. هم سندش ضعیف است، در همه روایت ها هم سندش ضعیف است، هم متنش ضعیف است. سندش رو شما دیدید که در سندش ضعفا وجود دارد. متنن چخیل ضعیف است. متنن شوزش همینجا است که معاذ در حیات پیامبر صلی الله علیه و سلم به شام رفته نبودن. معاذ رو پیامبر به یمن فرستاده بودن. معاذ به شام در حیات پیامبر نرفته بودن. و بعد از این پیامبر صلی الله علیه و سلم معاذ رو میگن که اعلمکم بالحلال والحرام معاذ بن جبل. از همه داناترین انسان در بین شما ای صحابگان در مسئله حلال و حرام این معاذ است. معاذ را پیامبر گفتن که از همه داناترین، عالمترین انسان در مسئله حلال و حرام است. از همه بزرگترین حرام شرک است. از همه بزرگترین امر الله توحید است. چگونه می شود معاذی که از همه عالمترین در بین صحابگان در مسئله حلال و حرام باشند سجده کردن به غیر الله را شرک بودنش را ندانند؟ این تهمت به صحابه است. مرجئه ها به همه صحابگان تهمت میزنند، میگن که به شرک اکبر واقع شد. یاران عیسی به شرک اکبر واقع شدند، یاران پیامبر به شرک اکبر واقع شدند. اعوذ بالله من ذلک. حتی مادرمون عایشه را همچنین تهمت میزنند که ما در دوامش میگیم. سبحان الله. پیامبر گفتن انک تاتی قوما من اهل الكتاب، به یمن فرستادن و گفتن که تو به اهل کتاب میروی. اولین چیزی که دعوت میکنی چی است؟ و معاذ گفتن که فلیکن اول ما تدعوهم الیهم شهادت ان لا اله الا الله. اولین چیزی که دعوت میکنی این شهادت دادن بر این که نیست معبودی بر حق بجز الله باید باشد و بعد از این محمد رسول الله. شهادت دادن بر محمد رسول الله صلی الله علیه و یعنی لا اله الا الله را صحابگان مگر نمیفهمیدند؟ البته که میفهمید. کسی بگوید که لا اله الا الله را نمیفهمیدن اون مرتد است، به مانند رافضه ها. اما بعضی از اهل علم من باب فرضیت گفتند اگر فرض کنیم، فرضاً بگیریم که قصه سجده کردن معاذ به رسول الله صلی الله علیه و سلم که روایت شده است صحیح است، فرض گیریم که این حدیث صحیح است، به خاطر بحث و مناظره کردن. در حالتی فرضاً تصور کنیم، هم به خاطر مجادله و بحث کردن با مرجئه تصور کنیم که فرضاً صحیح بگوییم، هم این حجت برای مرجئه ها شده نمیتواند. زیرا که سجده معاذ رضی الله عنه اگر ببینیم که صحیح یعنی روایت صحیح هست، از باب تحیه و سلام بود، از باب توقیر و اکرام بود، نه از باب عبادت، نه از باب تدین. و در شریعت های گذشته سابقه به مانند سجده کردن بگویم سجده کردن ملائکه ها به آدم از باب اکرام و توقیر و اطاعت امر الله، و سجده کردن یوسف، سجده شدن برادران یوسف به یوسف، سجده کردن یعقوب و فرزندانشان به یوسف، این همه سجده ها از سجده عبادت نبود، از سجده سلام بود. و شریعت ما نسخ کرد این شریعتی گذشته. و معلوم است که سجده کردن به غیر الله از نمود عبادت این مباح نیست، نه در شریعتی گذشته و نه در شریعت ما. و همه انبیا سجده کردن به غیر الله را از نمود عبادت منع کردند. ابن کثیر در تفسیرشان میگن کان طاعت لله و سجده لآدم اکرم الله ان اسجد له ملائکته تحیه و اکراما. سجده کردن به آدم از جانب ملائکه ها این اطاعت الله بود، این همچون تحیه و اکرام بود، این سجده عبادت نبود. این را خوب بدانید. پس این قصه معاذ بن جبل هم هیچ حجت به عذر بالجهل ندارد. در شرک اکبر و کفر اکبر جهل عذر نیست.
و قصه معاذ به این دلالت نمیکند. حالا میبخشید این اینترنت من کمی مشکلی ایجاد کرده شده است. والله اعلم اگر بمیرد من انشالله بار دیگر میبرایم. کمی یک علامت برآمده شده است. درست است صدا درست است. شیخ حرف بزنید. درست است همه چیز درست. پس اصل در سجده کردن غیر الله این شرک است و راست ایستادن به غیر الله، سرخم کردن به غیر الله، به خاطر بزرگ شمردن یک مخلوق، به خاطر خواری و زاری و به خاطر عبادت، این همه شرک است و این اصل است. اما صدا قطع شد شیخ. صدایتان قطع شد. برادران محترم منتظر بمان ان شاء الله تعالی. شیخ دوباره برمیگرده به خاطر اینترنتشون کدام مشکل پیدا کرد. ان شاء الله دوباره برمیگرده. دوستان محترم لطفا داخل صفحه باشین. بعد از اتمام درس دوستایی که سوالاتی که داشته باشن ان شاء الله میتونن راحت بالا بین سوال خود را ارائه بکنن. قبل از اینکه در کومنتار بعضی چیزا را می نویسن ان شاء الله بعدا درس که خلاص شد بالا بیاین صحبت بکنید یا در کومنتار سوالاتتان ارائه بکنید باذن الله سبحانه و تعالی. دیگر از اینکه نوشته میکنن و ملامت و نقطه گذاری میکنین کاری شایسته نیست دوستای گرامی. و از تمام برادران مخواهش اینم است که لطفا با یکدیگر بدرت نگویین و در نوشتارتان کمی دقت بکنین. ان شاء الله شیخ دوباره برمیگرده باذن الله. یک چند لحظه حوصله بکنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز لایف ترک نکنین و استاد دوباره پس میکنم زن اینترنتش که مشکل پیدا کرده. فقط یک 10 دقیقه بود 5 دقیقه بود پس دوباره می لایف ترک نکنین و لایف شیر کنین. در لایف وارین برادر خواندم که درس خیلی مهم است و اگر ترک کردین درس بود میمونید. جزاک الله خیر. متوجه درس باشین استاد ابو مرام دیگه هستن که مشکل حل بکنن. خواهش نمی است که لایف ترک نکنید برادران عزیز و لایف هم شیر کنید تا برادران دیگه برسن هم بین در مستفید شوند درس استاد. پس بارک الله فیکم برادران و خواهران موحدم. این بود قصه حضرت معاذ بن جبل. قصه حضرت معاذ بن جبل سجده که حضرت گویا که معاذ بن جبل رضی الله عنه به پیامبر صلی الله علیه و سلم کردند. ببینید که هیچ حجیت به جانب مرجعه های زمانه ندارد و از این قصه هیچ
جهل عذر بودنش در شرک اکبر و کفر اکبر گرفته نمی شود و استدلال مرجئه ها غلط است. همیشه اهل بدعت رو خوب دقت بدید، اهل بدعت همیشه و همیشه استدلالشون غلط است. شاید حدیث رو، بعضی حدیث های صحیح رو بیارن همانند ذات و انوات و همانند حدیث ذات و انوات رو که بعضی از علما صحیح گفتند، البته در سند این حدیث هم یعنی ضعف وجود دارد، یا شاید دیگر حدیثی صحیح رو حجت بیارن، یا که آیت قرآن رو حجت بیارن. آیت قرآنی که ما اصلا مجادله نمیکنیم، آیت قرآن رو ما قبول داریم، اما استدلال آنها غلط است. یعنی برداشت مرجئه ها از آیت های قرآن و از احادیث و از اقوال علما غلط است. حالا بیایید بارک الله فیکم و شبهه نوبتی مرجئه نظر میکنیم و شبهه نوبتی مرجئه رو کشف می‌نماییم. شبهه نوبتی مرجئه بارک الله فیکم این حدیث ذات انوات است. انوات یعنی کلمه که یعنی یک درختی که صاحبای شاخه هست، شاخدار، درختی که نوده ها دارد، شاخه ها دارد. بارک الله فیکم ذات انوات یعنی ذات صاحب انوات یعنی شاخه ها. بارک الله فیکم. حدیث را ابی واقد اللیثی روایت می‌کند. حدیث در سنن و مسند روایت شده است، سنن ترمذی و غیره. حدیث اولا باید بگویم که چگونه است. حدیث این چین است که میگویند که کنا حدثاء عهد باسلام فخرجنا مع النبي صلی الله علیه و سلم. ما نو مسلمان شده بودیم، یعنی در جنگ فتح مکه پیامبر وقتی که مکه رو فتح کردن یک مدت در مکه باقی موندند و مشرک هایی که در مکه بودند به نزد پیامبر جماعه می آمدند و ایمان می آوردند. ایمان آوردن مشرکینی که در قریش در فتح مکه شده است آیا ایمان آوردن حقیقی بود یا ایمان آوردنی که مرجع میگن دروغین بود؟ آیا تصور کردن ممکن است که در زمان پیامبر در فتح مکه هزارها انسانی که صحابه گفته میشدند معنای لا اله الا الله رو نفهمیده ایمان آوردند؟ البته تصور کردن ناممکن است. این رو فقط مرجعه های این زمانه یا مرجعه گذشته تصور میکنند. بلکه ما میگوییم که هر کسی که در زمان رسول الله و رسول الله آمد و ایمان آورد ظاهرا 100% معنای لا اله الا الله رو میفهمید. اما جو منافقین بودن در مدینه که ظاهرا معنای لا اله الا الله رو میفهمیدن، ظاهرا خود رو مسلمان، باطنا کفر رو انجام میدن. اما کسانی که در فتح مکه اسلام آوردند معنای لا اله الا الله رو آیا فهمیدن یا نفهمیدن؟ همه اشون فهمیدن. اشون بعد از فهمیدن معنای لا اله الا الله ایمان آورد. حتی ابو جهل معنای لا اله الا الله رو میفهمید، ابو لهب میفهمید، زیرا که ابو جهل رو وقتی که پیامبر دعوت کردن به سوی لا اله الا الله مشرکین قریش رو ابو شیبه ربیعه و ابو لهب و غیره همشون میگفتن که اجعل الالهه الها واحده، آیا محمد اله ها رو همش رو انکار میکنه و میگه که اله یک تا است؟ یعنی معنای لا اله الا الله مشرکین فهمیدن که اگر لا اله الا الله بگویند معنایش رو قبول بکنن معنایش این است که همه اله هایی که غیر الله هست انکار میکنن، هیچ کسی نمیموند بجز الله. در جنگ فتح هم یا که در فتح مکه هم کسانی که اسلام آوردن پیامبر رو دیدند و صحابه شدند اینها معنای لا اله الا الله رو 100% فهمیدن، همه اله های باطل رو انکار کردند و ایمان، اما نه اسلام آورده بود و از بعض مسائل خفی و جزئیات بخبر بود. و بعد از یک چند مدت پیامبر صلی الله علیه و سلم زیاده از 12,000 صحابگانی که مهاجرین بودند، انصار بودند و در جنگ فتح بعد از فتح مکه به اسلام قبول کرده ها بودند، همهشون رو گرفتند و رهبر شدند به طرف حنین، به طرف طائف. جنگ حنین به طرف طائف از مکه تقریبا 80 کیلومتر دورتر است به جانب بحر و غیره. بالعموم در نصف راه ابو قدین اللیثی میگویند که به پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابگان مراجعت کردند که یا رسول الله اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات. ای پیامبر. شیخ با معذرت، همین موضوع خیلی مهم است. دوستان میگن صدا درست نیست،
صدا من گرچه اینجا پلی کردم درست نیست. شما یک کوشش بکنید امرای عمران برادر که از طریق چیز بین، از طریق تلفن بین انشالله. شیخ عزیز بیاید مشورت بکنیم. اینجا همه خیلی بکنیم که من کوشش میکنم، اگر شد نشد کمی دیرتر من بعد از این اومدن کامپیوتر اینو مقصد اینترنت پیوست شدن داخل میشم تا اون شما بتوانید یک نصیحت بکنید. اگر که نشد ما برادران عزیز لایف ترک نکنین، باشین چند دقیقه تا که مشکل رفع شد، مشکل تکنیکی پیش اومد، چند دقیقه صبر بکنین تا که می حل شد مشکل. لایف ترک نکنین که درس آخر است، باز انشالله موضوع را بگیرین. فقط چند دقیقه صبر بکنین. یکان مشکلات تکنیکی پیش میاد لایف. استاذی مایک تنفس، مایک تنفس. بصر جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. برادران محترم، با عرض و معذرت اینترنت شخصی کدام عوارض پیدا کرده. اونا گفتن اگر جور شد خود خدمت شما میاییم، اگر نشد گفت فردا ساعت 6 بجه با وقت جرمنی و 9:30 بجه با وقت افغانستان و 10 بجه 8 بجه ببخشید 8 بجه با وقت ترکیه و مسکو باذن الله سبحانه و تعالی. تقریبا 1.5 ساعت دیگه درس مانده، با طوری که بسیار احادیث است که باید شبهاتی که وجود داره باید جواب داده شود باذن الله سبحانه و تعالی. فقط ما یک چند دقیقه صبر و حوصله میکنیم. اگر جور شد خوب نور الان رو، اگر نشد ان شاء الله فردا باذن الله سبحانه و تعالی ساعت 6 بجه خدمت شما قرار خواهیم گرفت. دوستای گرامی، برادران عزیز، الله سبحانه و تعالی برای همه ما و شما عقل داره. قرآن برای ما میگه افلا تعقلون، افلا تبصرون، چرا از عقل خود کار نمیگیرید؟ چرا با چشم بصیرت نمیبینید؟ حق روشن است، مثل آب باری، حق روشن است. سبحان الله. شما سعی کنین نقطه‌ای که خیلی مهم است، از زمان عیسی علیه السلام تا رسول مقبول صلی الله علیه و سلم تقریبا کم و بیش 600 سال فاصله است. در طول 600 سال شما فکر بکنین در اینجا عیسی علیه السلام دین الهی را به نوع احسن به بنی اسرائیل رساند، دین الهی را پخش کرد، نشر کرد. و اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل اینی رسول الله الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراة و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد. ای بنی اسرائیل، الله عزوجل مرا به طرف شما روان کرد که من تصدیق کننده تورات هستم، که تورات را به شما تصدیق بکنم. و متوجه باشین که 80% او چیزایی که باقی مانده از شریعت الهی، از احکام الهی، او را احمد مجتبی برایتان میاره. متوجه باشین. صلی الله علیه وسلم فلما جاءوا بالبينات قالوا هذا سحر مبين. وقتی که با آیات‌های روشن آمد عیسی علیه السلام گفتن که توی این جادوگر است، نعوذ بالله، حرامی گفتن، نعوذ بالله، با سنگ زدن. چه مشکلاتی نیست که عیسی علیه السلام ندیده باشه. یعنی در این وسط 600 سال میگذره و در اینجا سبحان الله یعنی هیچ کسی نیست که ما بگویم که در بین 600 سال معذورین وجود داره یا اهل فطره وجود داره. حتی علما ذکر میکنن بسیار اندکی بودن در این وقت اهل فطره، میگن بسیار کم بودن، خیلی کم بودن میگن اهل فطره. سبحان الله، بسیار اندکی بودن میگن. این اهل فطره کسی که در بین دو پیامبر از دنیا رفته باشه و احکام بر از او نرسیده باشه، او پیامبر را ندیده باشه، یعنی یا کسی
بر از اینا گفته باشه. سبحان الله. یعنی تقریبا 600 سال الله عزوجل در سوره آل عمران در آیه 103 در شأن اوس و خزرج بیان میکنه. سبحان الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. الله أكبر. یاد بکنید نعمتهای الله سبحانه و تعالی. یاد بکنید مگه نعمت الله سبحانه و تعالی. وقتی که شما با هم دشمن بودین، ای اوس و خزرج، شما دشمن بودین، یک دیگر خود را میکشتین، یک دیگر خود را پاره پاره میکردین. سبحان الله. اما الله عزوجل در دلهای شما سبحان الله چی کرد؟ الفت و مهربانی را آورد. به لطف الله عزوجل چی شدین؟ اخوان شدین، برادر یکدیگر شدین. سبحان الله. شما در اون وقت چی بودین؟ علی شفا حفرت من النار، در لبه جهنم قرار داشتین که در جهنم می افتادین که احمد مجتبی آمد صلی الله علیه وسلم، ای اوس و خزرج، رسول الله وسیله شد و شما را از این حالت نجات داد. فانقذکم منها كذلك يبين الله لكم آیاته لعلكم تهتدون. سبحان الله. یعنی شما از اون نجات داده شدین، از اونها نجات پیدا کردین از این حالت. یعنی در اینجا فکر بکنین که اوس و خزرج در اینجا الله عزوجل ذکر نکرد که شما معذور بودین، شما عذر داشتین، اگر رسول الله نمی آمد خیر شما معذورین بودین. یعنی در طول 600 سال عذری با اونا نبوده. یک شخص نزد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم گفت پدرم کجاست؟ گفت پدر در جهنم است. دید که خفه شد، گفت پدر من در جهنم است. الله اکبر. رسول الله که افضل المخلوقات است، خاتم النبیین است، میگه پدر من در جهنم است. پدر از معذور نبوده، از رسول الله هم کرده بهترین مخلوق هست. او به خاطر کافة للناس آمد. و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین، رحمت بر تمام عالمیان آمد، به انس و جن. سبحان الله. سنگچلهای در دست ابو جهل کلمه شهادتین را بیان میکردن. درخت میآمد پشت رسول الله استاد میشد که مرا تکیه بکن. رسول رحمت که پدرش معذور نیست، میگه پدر من در جهنم است. او ابو طالبی که شبها و روزها به خاطر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زحمت کشید، به خاطر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چقدر مشکلات ها را متحمل شد، بازم از دنیا مشرک رفت. عذر کرد ای کاکا جان بگو یک دفعه لا اله الا الله بگو، حداقل برم نزد الله عزوجل شهادت بده که کاکایم کلمه توحید را بر زبان جاری کرد. لا تهتدی من احببت ولكن الله یهدی من یشاء. ای رسول الله تو کس را هدایت کرده نمیتونی، هدایت از جانب من است. عذر میکرد. با 1000 اصحاب کرام از غزوه برمیگشت، رفت در نزد مادرش، مسلم روایت میکنه، رفت در قبر مادرش استغفار خواست از الله سبحانه و تعالی. الله جا منش کرد. آمینه جگرگوشه رسول الله، مادری رسول الله صلی الله علیه و سلم، 1000 اصحاب کرام به گریان شد، اشک از چشمانشان جاری بود. با مادر رسول الله که عذر نیست، با پدر رسول الله که عذر نیست، ای انسان از او خو 600 سال میگذره، از تو خو 1400 سال میگذره، با تو چه قسم عذر باشه؟ انصاف بکار است، یک کمی عقل شعور بکار است. فلانی نمیداند، فلانی ایرا دارد. 99% اقوال شیخ ابن تیمیه رحمه الله و ابن محمد ابن عبدالوهاب راهی ببینین رد بری کفر شرک است. یک دو قولی که او را پیدا کردن در صفحات دیگه، اما اقوالی که بسیار مهم و اقوالی که خیلی بر رد کفر شرک است او را بیان نمی کنند. فقط دو دان اقوال پیدا کردن، او را علما این شبهات جواب دادن. هی بس دوستای گرامی، شرم از برای ما و شما، ما باید خود بیدار بسازیم.
یک کسی که یک فعل شرک را انجام میده ولی اسلام حالت ظاهری را میبینه، حالت ظاهری و باطن از تو چی میفهمی؟ اصلش مسلمان بوده و اون مسلمان است، حجت بر از قایم است. ما بریم به اشرف غنی حجت قایم کنیم ای اشرف غنی این کار تو نارواست، این کار تو فاقد قرآن و سنت است، دا کار مکوه، دا ظلم ده، دا قرآن و سنت مخالف ده. زغارم حجت تا ته وړاندې کوم، تا ته دلیل وړاندې کوم، غوږ ونیسه. الله اکبر. تو د بیخ گوش از او باز حجت میگی، د بیخ گوش جنرالای از او، جنودی از او باز حجت قایم میکنی، در صورتی که قرآن صاف برای ما و شما بیان میکنه. در خانه هیچ مسلمانی نیست که قرآن نبوده باشه. اما این رقم نکنه که راه کفر و شرک را باز بکنیم. به خاطر از اینکه یعنی فواید تکفیر چیست؟ یک فایدهش همین است که یک کسی که عملی را میبینه که عمل کفر است، اگر ما برم عبادت غیر الله را بکنم، برم با مفتی نعمان نجیس مشرک با او با سجده بکنم، پایای چرکین و پلید از او را ببوسم، برم شرک است. او یک بشر است، او انسان است. چرا از رب از او درخواست نکنم؟ چرا به رب از او رجوع نکنم؟ یک مشرک است، اعلان برائت میکنم از این کافر است، مشرک است، اعلان بکن. تو حجت بالای مفتی نعمان می قبل او میگه که من مفتی استم، مفتی معظم استم میگه. او نمیگه که من جاهل استم، علم ندارم. او میگه من قرآن را خلاص کردیم، مفسر استم، تفسیر نوشته کردیم. تو میگه به من حجت قایم میکنی. شیخ ابن باز، ابن عثیمین، ابن جبرین، صالح الفوزان، یعنی ارچار ازی راجع به بریلوی های صوفی غالی فتوا دادن که اینا مشرک هستند، اینا بالفعل مشرک هستند. افعال شرکی را که انجام میتن اینا در شرک اکبر دچار هستند. چرا که اینا استعانت میجویند به غیر الله سبحانه و تعالی، استغاثه غیر الله میکنن، به قبر رجوع میکنن، از پیرو اما کلان خود مدد و کمک میخواهند. اینا مشرکن بلا شک. حال بگیریم که حالا فلانی موضوع فلانی موضوع است. به خاطر از این سلسله درس ها را ما باز کردیم که همین شک و شبهه‌ای که در ذهن بعضی دوستا از اونمو دور شود. خاص به خاطر از دوستای گرامی، ما انتظار از این داریم که امام مهدی ظهور میکنه باذن الله سبحانه و تعالی. انتظار از این داریم که عیسی علیه السلام میآید. قیامت صغرا با آخر رسیده، ما انتظار قیامت کبرا را داریم. حالی آمده به من فلانی عذر داره، شرم از حیاست. یک چند تا اقوال علما را جمع کردیم، شاید هم عالم در این مسئله خطا کرده باشه. در اینجا که آیات های سری وجود داره، احادیث سری وجود داره، سبحان الله، و او را میگیرن، اما اقوال میارن در ذهن مردم پیشکاری میکنه، مگه این رقم هست. سبحان الله. الله عزوجل حق را همیشه پیروز میگردانه. یعنی فواید تکفیر این همیست که یک شخصی که ما میگیم کسی که نماز نمیخوانه این کفر است. هر 4 ائمه اربعه، امام ابو حنیفه رحمه الله میگه کسی که نماز نمیخوانه آنقدر بزنین از بازوهاش خون سر بکنه، با او هم نمیشه مگه زندانی بکنه تا در زندان تو هلاک شوه تا که توبه بکنه. امام شافعی، امام مالک میگه کسی که نماز نمیخوانه به شکل شرعی میگه او را به قتل برسونید. امام احمد بن حنبل میگه که نه، با او شکل نمیشه با شمشیر گردنش بزنیم. و اصحاب کرام میگه هیچ عملی را ما کفر نمیدانستیم بجز از نماز. و رسول الله میگه من ترک صلاه متعمدا فقد کفر. کسی که اینجا من انکر نگفتم، من ترک، کسی که نماز را ترک بکنه اعمال از او حبیط میشه، او کافر است. قرآن میگه برای ما و شما فان تابوا واقاموا الصلاه واتوا الزکات فاخوانکم فی الدین. وقتی که از فان تابوا، وقتی که از کفر و شرک اینا توبه کردن، نماز را اقامه کردن و زکات را دادن، فاخوانکم فی الدین، اینا در دین برادرای شما هستند. قرآن میگه جنتی ها که میره به طرف جهنمی ها، بریم که حالت جهنمی ها را ببینیم در سوره مدثر.
ما سلککم فی سقر، شما در سقر جهنم چرا میسوزید؟ قالوا لم نکن من المصلین، از نمازگزاران نبود. دوستای گرامی، اگر او شخصی بفهمه که نماز نخواندن کفر است، او از ترس از بیم نماز را ترک نمیکن. اگر تو دروازه را برش باز بکنی، مگه این عمل فسق است، یک عذر برش پیش بکنی، بازو در سلنگاری میکنه، خود دنبال راه گندشکک میگرده که راه گندشکک بر از او خلاص شود. سبحان الله. علتش اینه، ما که بیان میکنیم علتش اینه نیست که ما باید کفر را کفر بگوییم، شرک را شرک بگوییم، توحید را توحید بگوییم، ایمان را ایمان بگوییم، میکس نکنیم. دو چیز هیچ وقت در قلب جای نمیشه. لا یجتمع الکفر والایمان فی قلب امرئ. کفر و ایمان در قلب جای نمیشه هیچ وقت ابدا. یکیش انتخاب میکنی، یا کفر یا کافر مطلق شو، یا مسلمان موحد شو، مذبذب نشو. یک قدر علما در این راه جانای شیرین خود از دست دادن، تا شرق و غرب در تمام جا سبحان الله دین انتشار پیدا کرد. طارق بن زیاد سعی بکنه، عبدالمالک بن مروان نگاه بکنین، عمر بن عبدالعزیز را نگاه بکنین، سلطان صلاح الدین ایوبی را نگاه بکنین، عبدالله بن مبارک را نگاه بکنین. سبحان الله. دین در همه جا انتشار یافته، شرق و غرب شنیده، همه جای شنیده که رسول الله آمده. حالا که ما ایره کسایی که این فعل را انجام میتن اصلش مسلمان است، بلی مسلمان است، با کلمه لا اله الا الله داخل میشه، ولیکن الدخول فی الاسلام، در داخل شدن در اسلام من باب الواحد، از یک دروازه است. ای باب؟ کدام دروازه؟ کلمه لا اله الا الله. با کلمه لا اله الا الله تو داخل اسلام داخل میشه، و وقتی که خارج میشی من ابوابها، با دروازهای مختلف تو خارج میشه از دین اسلام. در تفسیر آیه سوره حجرات در آیه اولش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روانی میکنن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله والرسول واتقوا الله ان الله سمیع علیم. ای مؤمنان، ای بندگان من، در بین الله و رسولش زبان بازی نکنین، پیش دستی نکنین. سبحان الله. الله سمیع هست، علیم است و میشنود. و رسول اکرم صلی الله علیه و در تفسیر از آیه مبارکه یک دایره میکشه، امی تو دایره میکشه، میگه در وسط این شریعت الهی است، احکام الهی است. کسی که از این دایره که بیرون رفت، یعنی با یک دروازه داخل شد، در این جامعه مستحکم شد، او عبارت از کلمه توحید است، ولیکن از زمین دایره خارج شد، او از اسلام خارج است. این است دوست گرامی. ما به خاطر از زمین الله ناخواسته، ما نه تکفیری هستیم، نه خوارج هستیم، نه اون چیزایی که با ما، اون نامهایی را که با ما مسمم میکنیم، ما از او بری هستیم. مبادا که در روز قیامت از یخن شما گرفته، از یخن شما بگیریم، یا از یخن شما گرفته شد اونهایی را که شما به این نام مسمم میسازیم. وقتی که ما مرجئه اهل ارجاء که نام میبریم، هر کسی که در شانش امی فعل باشه زود امور باید برطرف بکنه. این خصلت یک مسلمان است، این صفت یک مؤمن است. وقتی که آیاتای منافقین را که ما میخوانیم و میبینیم در قرآن ذکر میشه، ببین که آیات ها در شأن تو نباشه مسلمان. این است نشانه یک مؤمن، این است نشانه یک موحد. اگر در وجود من صفت خوارج باشه، الله عزوجل مرا از او برحذر بداره، او صفت را نعوذ بالله او از وجود خود دور میکنه. اگر تو مرجئه باشی، اما صفت مرجئه در وجود تو باشه، باید این را اصول. این به این معنا نیست که ما مشخص بگیریم که فلانی را ما مرجئه میگیم. نه، ابدا مرجئه قضا مثل زکام باری در عربستان سعودی و در مصر و در افغانستان و در دیگر کشورهای قدر مرجئه که بیخی پر است. هدف نیست که ما دو سه نفر مسما به این بسازیم فلانی مرجئه و فلانی است. این کلمه عام بر کل است. کسی که همین فعل را داره، کسی همین عقیده را داره و کسی که به همین منوال در حرکت است، ما او را مرجئه میدانیم. چرا اونا اعمال را شامل ایمان نمیدانند؟ اونا عمل بالجوارح ندارن، مگه ایمان ثابت است در قلبت و هر کفر و شرک و هر بد بلای که تو سر میزنه بالاخره ایمان در قلبت است، باخر در جنت میری، خلاص در جنت میری. ما میگیم نه،
این رقم نیست. وقتی که فعل کفری است تو سر میزنه، عمل کفری است تو سر میزنه، چرا که اسلام حالت ظاهری رو میبینه، ظاهر را میبینه. ما با تو اینم اسم را مسما میکنیم. این از دوستای گرامی. بر صورت الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. ان شاء الله فردا ساعت 6 خدمت شما قرار خواهیم گرفت. دوستایی که صحبت دارن عمران برادرم میره چیز بکنیم، بعضی دوستایی که اگر کدام صحبتی دارن بیان بالا تا وقت ان شاء الله. من یادم رفت که میره سفر امیر پین بکنین عمران برادر. ان شاء الله همین قدر کفایت میکنم. ما می امروز خواستیم که در شبهاتی که یادداشت کرده بودیم که امور پاسخ داده شو و همین موضوع را ببندیم که هم شک و شبهه‌ای که وجود داره امورم از ذهن بعضی دوستان دور شوند. بازم از تمام برادران و دعوتگران راه حق الله شما را با عزت داشته باشه. مصعب ابن عمیر برادر بزرگوار، عمران نورستانی برادر، ابو عیسی میاخیل برادر محترم، ابو عمر کاپیتان زاده برادر محترم، ابو معاص برادر بزرگوار ما دیگه، سبحان الله. حال نمای کلتان اگر بگیریم وقت از زیاد در بر میگیره. کلتان به خاطر الله و رسولش دوستتان دارم. الله سبحانه و تعالی شما راضی باشه. آقای مظلومیار سیزدرم تشکر کنم از عزیز برادرم تشکری میکنم که الحمدلله در برنامه اینام بسیار همکاری کردن و آمدن در اینجا. لطف مرحمت الله سبحانه و تعالی هست. دیگه ما شاید تو خانه میگم آخری برنامه من باشه، فقط در حق من دعا بکنین. فقط اون دوستایی که صفحه فیسبوک من را دارن ان شاء الله از طریق فیسبوک ببخشید صفحه فیسبوک من ندارم، صفحه چیز یوتیوب مرا که دارن از اون طریق مرا دنبال بکنن. من خاص به خاطر شما دوستای گرامی من قدر وقت خود صرف کردیم که می بعضی شبهاتی که وجود داره می شبهات برطرف شوه و بتانیم که من حیث یک برادر من حیث یک برادر و من حیث یک مسلمان با هم در تماس باشیم، هم اخوت برادری خود تأمین بکنیم و از کفریات و شرکیات یک دیگر خود بر حذر بداریم. ای از دوستای گرامی الله ناخواسته در این جایی مسئله قشتی پهلوانی نیست که فلانی برد و فلانی باخت. این گپ نیست. ما فقط امو لینک من نفهم عمران برادر امو لینک در چیز که دفتیم بخاطر از همین ما آمدیم که بعضی شبهاتی که وجود داره امونا را بتانیم پاسخ بدیم. الله سبحانه و تعالی همه شما را دعا میکنیم که همیشه سربلند کامیاب سرفراز باشین. این دنیا هست، یکی میایه یکی میره، یکی میایه میره. این مثل چیست؟ مثل که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روانی میکنن مثل مسافر است، مثل یک مانند یک مسافر است دنیا. قسمی که عبدالله ابن عمر تعالی عنه میگه که ای عبدالله کن فی الدنیا کانک غریب و عابر السبیل. ای عبدالله بن عمر در دنیا چنان زندگی کن مثل یک فقیر، مثل یک غریب زندگی بکن. همون قدر توشی بگی که به مقصدت کفایت بکنه. عبدالله ابن عمر میگه که وقتی که شام شد به فکر صبح ما باش، وقتی که صبح شد به فکر شب ما باش. الله از اونها راضی باشه. اونها سردمداران مکتب توحید اسلام بودن، جانای شیرین خدا قربان کردن. اما هیچ یادم نمیره امی قصه صحابی جل قدر بکن بعدا نوبت به برادرها میتم. حشام رضی الله تعالی عنه برادری سعد بن ابی وقاص، یعنی حشام بن وقاص در جنگ با روما سبحان الله وقتی که اینا در تنگی قرار میگیرن در وسط دو کوه و جنگم بسیار به شدت روان است، بعدن دیگه رای وجود نداره. هیچ یگانه رای وجود داره که یک چند نفر در تنگی قرار بگیره و بر کفار حمله بکنه. بعدن حشام بن وقاص برای سعد بن وقاص برای دیگر یارانش میگه که
شما از پشت سر کوه حمله بکنین ما در تنگی قرار میگیریم و میفهمید که در اینجا به شهادت میرسم. اینا انغماسی میگن، اینها صحابه های جان به کف. الله اکبر. و میفهمید که ما به شهادت میرسم. اینا در تنگی قرار گرفت، خدا در تنگی قرار داد و اینا از پشت سر کوه حمله کردن و کفار در تنگی حمله کردن. فکر کردن کلشان در جمع است. آنقدر هشام بن وقاص را تیرباران کردن، آنقدر با تیر نیزه زدن، آمدن با اسبهای خود لگدمال کردن، تیکه تیکه کردن، اونا از پشت سر حمله کردن، کفار شکست دادن. سبحان الله. بوجی، یک بوجی در دست سعد بن ابی وقاص است و در جان اشک میریزه و گریان میکنه. پارچه های گوشتی برادرش جگر گوشش هشام بن وقاص را جمع میکنه. مگه ای وقاص ای هشام میگه چرا این کار را کردی؟ الله اکبر. پارچه گوشتایش گرفته در داخل بوجی مینداخته. اونا این قسم اسلام را برای من و تو آورده. امروز عقیده راسخه که الله به تو داده، ایره مفت رایگان نفروش، مفت رایگان از دست ندی. الله اکبر. اونا ای تو صحابه های جان به کف بودن. بوجی در دستش و اشک میریخت، بگفت ای هشام چرا این کار را کردی؟ چرا؟ ای دستی که اسب کفار لگدمال کرده بود، سبحان الله، نه صورتش دیده میشد و نه بدن یزو دیده می، همین تو پاره پاره کرده بودن. سبحان الله. همون قسمی که شیخ دین محمد میگفت یا الله دست مرگ را ترک، دست مرگ را ترک، زما جنازی هیچ بشر هیچ آدم اونی کی یا الله مرغان راوړه چې دغه مرغان راشي زما دغه ټول غوښه وخوري او د قیامت پر ورځ کې دغه مرغان شهادت ورکړي یا الله دغه شیخ دین محمد ستا په لاره کې ځان قربان کړ او زما جنازه د ملائکه وکړي، هیچ انسانان ونی. اینا این رقم بودن. ولی آمدیم سبحان الله دنبال اشخاص ما گپ میزنیم که سبحان خاک در خاک پای از ما رسیده نمیتونیم. دنبال اشخاص ما گپ میزنیم که جان و مال خود را فدا کردن. دنبال اشخاص ما گپ میزنیم سبحان الله شب و روزشان بچه مشکلات سپری میکنن. حیف است، حیف است. هی دوست گرامی، هی کسایی که صدای بنده را میشنوین، قبول بکنین مرگ سراغ من و شما آمدنی است. امروز یا فردا، شاید ما فردا نباشم، ولیکن در توبه باز است. لطفاً از این بدرد، از این بدگویی، از این چیزا دست برداریم. و دیگر از تمام برادران خواهش من است که لطفاً این در شریعت جایز نیست. لطفاً عکسای یکدیگر را نشر کردن و او را بدرد گفتن در شأن مسلمان نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم را منع کرده. رسول الله صلی الله علیه و سلم اینا منع کرده. این نص قرآن است. لا تستوی الحسنة ولا السیئة ادفع بالتي هي احسن. ای رسول الله بفهم که نیکی و بدی اگر رقم نیست، بدی را به بدی جواب ندی. سبحان الله. بدی را به نیکی جواب بدی. دوستای گرامی، هر کسی که به تو جاهل گفت، به تو بدرد گفت، هیچ وقت در مقابلش جبهه گیری نکن. به الله بسپارش، بگذار. و کسی که جهل و جهالت در وجودش باشه مخالف را به می شکل خطاب میکنه. هیچ هرگز خفه نشین در این باب، هیچ وقت خفه نشین. ولو که بالای ما بدرت هست، بالای ما هزارها نام گذاشتن، صدها نام را گذاشتن، اما الحمدلله هیچ نه حراسی دارم، نه کدام یعنی قلب ما تنگی میگیره. الحمدلله میگم یا رب لک ها بر شکرت است که الحمدلله که به می عقیده مرا استوار ساختی. دوستای گرامی، این کار را نکنین. خواهش من این است که این کار را نکنین که این خلاف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. وقتی که رسول الله رفت، حمزه سید الشهدا را دید، بینیش بریده بردن، مسلک کرده بود، گوشایش بریده و قلبش را شکافته بودن. قلبش را آنقدر گریان کرد، آنقدر گریان کرد. صفیه امیش پشت سرش گفت ای صفیه، گفت حمزه را نبین که، حمزه را حالتش نبین که آرام نمیتونی خود را آرام بسازی. اما رسول الله امر کرد که شما مثل از این کار را نکنید، مثل از این کار را نکنید. دوستای گرامی، لطفاً خواهش می‌کنم است که این شیوه دعوت نیست. فقط وظیفه ما و ما علینا الا البلاغ المبین، وظیفه ما ابلاغ روشن است. ما باید نمونه و الگو باشیم برای مردم. اخلاق یک مسلمان این است که باید به نوع احسن، به شیوه خوب، ادعو الی سبیل ربک بالحکمه، با حکمت باید ما شما پیش بریم. دوستای گرامی، این یک نصیحت برادرانه ما خدمت شما بود.
الله نکنه که هیچ وقت من کدام بدرت یا کدام حرفی غلط در مقابل شما، خاطر الله و رسولش همه شما را من دوست دارم. لطفا این چیزا را از بین. الحمدلله مسئله عذر بالجهل الحمدلله بیان شد، چیزی که شبهاتی که بود کم و بیش بیان شد، اما بعضی چند احادیثی که ذات عنوات و امثال از چند احادیث دیگه ای مانده، ان شاء الله راجع به فردا شیخ با تفصیل صحبت میکنه. اما شیخ ابو محمد المدنی حفظه الله اما شخصی برادر عمران امیر چیز شخصی عالم هست، جوان است، تشویقش بکنین، ترغیبش بکنین، تشویق بکنین، جوان است. اما چند تا مرجعه غلاتی که در تاجیکستان چوچه های امام علی رحمانوف آمده بالا از بدرت نگه و ای افغان و تو هم گپای اونمو کسایی که زیر حکومتی امام علی رحمانوف چوکی داره در اوجا امامت میکنه، اون بالا از رد و بدل میگه و تو هم ویدیو از او را نشر میکنی. فرق بین تو چی است؟ خب تو هم چوچه رحمانوف هستی دیگه. اونا این تو اشخاصی هستن که در مقابل از تاخت تاز میکنن، در مقابل ابو عمر تاخت تاز نمیکنن. سبحان الله. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. برادر محترم مظلومیار خوش آمدین. بارز معذرت که کمی احساسات گرچه احساساتی نیست، شیوه هم صحبت با میره بگم تا برادرم میگه که ابو عمر برادر بیقی شمشیر در دست است، این شیوه سخن ما نمیره قمز دیگه. مظلومیار برادر مهربانی که اگر بگویم که ما نمیدانستیم برادران محترم خلاص دیگه یک خوابم میزنی، یک نیم ساعت خواب مرغی واقع نمیفهمی که آدم چی گفت. رسول الله این تو صحبت میکردن، حدیث صحیح مسلم است، رگای گردنشان سرخ میشد. صحابه فکر میکردن در جنگ است، ما امر میکنن. مهربانی مظلوم مرسی. به تمام خواهران و برادران موحد و بالخصوص به شما السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چه کسانی که در استودیو حضور دارن و چه کسانی که بیرون از استودیو ما را دارن تماشا میکنن، سخنان شما را گوش کردن و سخنان شیخ ابو محمد مدنی را قبلا گوش کردن. امیدوار هستیم که در شب بعدی حضور پیدا بکنن و ادامه درس را به ما بیان بکنن تا تمام برادران و خواهران موحد مستفید شوند. البته ما خیلی مستفید شدیم و خیلی چیزهایی که در ذهن ما در قلب ما بود از او آگاهی پیدا کردیم و همچنان به زبان ازبکی ببخشن دیگه برادرها ما به شما بگم که siz ketamandan gapirmang degan men yangi yaqinlayapman sizga, siz qachyapsiz, qachmang, men kelaysiz bizga shogirdlik qilaysizga. Allah razı olsun. Ya siz bizi ustazımızsınız. Hiç vakt bana siz bakılmayın ki elhamdülillah men sizde şagirdinizman. Yani kabul kılın, Allah Teala size umr versin, Allah Teala size tevfik versin. Yani bu sizde lütfen merhametiniz ama biz sizi şagirdinizmiz. Mehrabanlık siz. به هر حال امیدوار هستم که برادران و خواهران ما این مطلب عذر به جهل را تا جای فهمیده باشند و مطلق کلامی که باید گفته شود این است که برادر ابو عمر هم فرمودند که شریعت ظاهر پسند است و ظاهر را می‌بیند، اگرچه در قلبش ایمان هم باشد و عملی که انجام میدهد او عمل شرکی باشد او را ما مشرک میگیم و کافر خواهیم گفت. به هر حال امیدوار هستم تمام برادران و خواهران موحد از عقیده ایشان تا جایی با خبر شده باشند. به هر حال این قابل ذکر است که همگی ما صاحب ایمان هستیم، به الله و رسولش به یوم القیامه ایمان داریم و خواهری در روی مسیج ها نوشته بودن، در روی اسکرین نوشته بودن که ما یک فرزند دارم و بدون سرپرست هستم، امیدوار هستم که ما کمک بکنیم، ما هم یک انسان هستم. خصلت مسلمان این هست که صدقه بدهد و دست کسانی که محتاج هستن او را بگیرن تا جایی که اگر امکان داره، اگر در لایف حضور داشتین تمام خواهران و برادران اگر کامل نشه خوانده باشین، امیدوار هستم که اگر وسع توانتان بوده باشد به این خواهر ما کمک بکنین. و سوالی که زیادی اکثریت کسانی که در لایف ها میآیند این را میپرسن که شما که در خارج زندگی میکنین آیا در خارج زندگی کردن، در بلاد کفر زندگی کردن جایز هست که شما در اونجا زندگی میکنین؟ همین را میخواهیم که از زبان شما برادر بشنویم، همین را هم جواب بدین. خیلی ها میپرسن.
جزاک الله خیرا. گرچه را راجع به این سوال شیخ ابو محمد المدنی ایرا جواب دادن با تفصیل. همین سوال فکر کنم شما کرده بودین یا ابو طلحه برادر کرده بود فکر کنم. این سوال کرده بودن. دوست گرامی، این چیزا معلوم هست، یعنی در کشورهای غیر اسلامی زندگی کردن. حال ما و شما سوال مادری است که همین کشور اسلامی در کجا هست؟ در کجا هست همین کشور اسلامی؟ در کشورهای اروپایی زندگی کردن 4 شرط داره. اولش یکی تو باید علم حاصل بکنی و موقتا دائمینه. دوم دعوت الی الحق و موقتا دائمینه. و نقطه سوم تجارت و موقتا دائمینه. و چهارم کسی که مریض باشن، کسی که مریض باشن و تداویشان اوجا نشه و در اینجا سفر بکنن و تداویشان بکنن. اگر این 4 چیز در وجود شخص بود زندگی بکنه، اینطوری که قرار بشن اینجا دوده پلاو و همون دوده خور. گفته شیخ متوکل الله سبحانه و تعالی زندان آزادش بکنه، غیر هم دوده خور میگفت. گفت مثلا نه که شب رو دوده خورده بکنه. این است. اگر امی رقم این 4 چیز را این میتونه، بسم الله ایتونه که باز بهم چی میگه، ما میگه هجرت میکنیم. سبحان هجرت این لله و انا. برادر بیخی خدا نشوه هجرت نزیده ای طرف هجرت کردن با گل سبز سرخ براتون نشان داده. سبحان الله. میگه داخلش ما را کشت، بیرونش شما را. الله ما سیر شدیم از اینجا، اینقدر سیر شدیم که الحمدلله بس از دیگه بالاتر از 20 سال شد که در اینجا افتادیم. بر صورت ان شاء الله همین 4 چیز اگر در وجود یک شخص باشه، از این 4 چیز میتونه که استفاده بکنن و میتونه که موقتا برای دائم. بله متوجه، انشالله که برادران و خواهران موحد متوجه شده باشن. بعضی ها از علما هم، بعضی از علما البته بعضی خیلی نادر هست، اینها حدیث هجرت صحابه را در این قیاس میکنن، میگن کسی که در زمان رسول الله صلی الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کردن صحابه را که به طرف حبشه هجرت بکنین. این را دلیل میگیرن، میگن مشکلی ندارد، همگی چیز برمیگردد به انما الاعمال بالنیات، به این برمیگردد. میگن این را هم کمی توضیح بدین، خیلی ممنونتون. او اصلا 11 صحابی که به طرف حبشه رفت، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت کجا پادشاه عادل است. و در یک روایت نجاشی میخواست که با رسول اکرم صلی الله علیه و بیعت بکنه و اسلام خود اظهار بکنه. در سفر از دنیا رفته، در سفر، یعنی به طرف رسول الله می آمد، در سفر از دنیا رفته. و دوم ایمان خود پنهان میکرد به خاطر قومش، به خاطر مردمش که کدام گدودی در اینجا روح نده، خاص به خاطر از این. اما رسول اکرم صلی الله علیه و پیغمبر بود. یکی وحی خفی داریم، یکی وحی جلی داریم. ما وحی خفی از جانب الهی است که سنت رسول الله گفتار قولی و فعلیش است، و وحی جلی وحی آشکار است که از طرف الله عزوجل به رسول ملک، از رسول ملک به رسول زمین. حالی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم او پیغمبر بود، او رسول بود، او نبی بود و همه چیز را میدانست و از جانب الله سبحانه و تعالی برش وحی میشد. متوجه شدین؟ اما رسول اکرم صلی الله علیه و علم غیب نداشت که بگه که در فلان جا برین که نجاشی پادشاه عادل است و در اونجا شما هجرت بکنین در اونجا. اما این حجت و دلیل شده نمیتونه که شما از این دلیل بگیرین که یعنی نجاشی کافر نبوده، نجاشی مسلمان بوده و رسول اکرم صلی الله علیه و پشت نماز جنازه خواندگی است. و این نقطه هم در نظر بگیرین که اونا همین الله عزوجل هدایت بکنه. بعضی ما که مرجئه برش میگیم، همین مرجئه بازی استدلال میکنن، میگه این همین دلیل است، میگه که ما میتونیم که در اینجا زندگی خود بس. نه، این رقم نیست. اما نجاشی به این شکل کافر و بیدین نبود، اما اهل کتاب بود به دین عیسی علیه السلام و بعدن که او میخواست به رسول اکرم صلی الله علیه و بیعت بکنه و در فوت میکنه میره. ان شاء الله اینقدر کفایت بکنه. خیلی ممنون هستم. باز هم از تمام برادران که در استودیو هستن خیلی معذرت میکنم که وقتتون گرفتیم. تفصیل داره، این بسیار تفصیل کار داره، وقت از این است که ما درباره بحث بکنیم ان شاء الله اینقدر. بله، میگن که ما مستضعفین در ارض خود، یعنی در زمین خود، در کشور خود هستیم و در اونجا احتمال قتل ما هست، احتمال کشته شدن ما هست و ما مجبور هستیم که به خاطر حفظ مال و اولاد خود از اون سرزمین هجرت بکنیم، گرچه سرزمین خودمان سرزمین اسلامی باشد.
هجرت بکنیم به طرف بلاد کفر و نیت ما نیت ابلاغ اسلامی باشد و این که کسی رو دعوت بتوانیم بکنیم به این نیت، اگر حق نه به نیت یافتن مال و آسوده زندگی کردن، فقط به نیت از این که خاص به خاطر رضای الله و دعوت به طرف اسلام دیگران را، اگر به این نیت از کشور خود سفر بکنین مشکلی ندارد میگن. خب به هر حال این تفصیل زیادی دارد باید گفته شود و خیلی ممنون هستم از شما و از تمام برادران و خواهران محدث موحد. امیدوار هستم که شما وزمت کنی کتمین دیگه می اقلیات مسئولیت بعد وقت از کتاب من انشالله گپشم siz o'shaga turing boshqa do'stlar gapirsin. برادران دیگه نوبت آصف نظری برادر بزرگوار مهربانی کنین بخیر رقل است. آصف نظری وروره همین سری توحید برادر، توحید پنجشیر و پشتو رو باید یاد باید تو باید پشتو باید ازده که توحید بر نظری زمین و آقای توحیدی رو نما تا پشتو رو یاد نگیره در روم نمیمانیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صدای مرا میشنوی حتما؟ صدا است برادر. صدا است. ابو عمر عزیز جزاکم الله خیر برادر موحد و اخلاق‌پرست. الله متعال شما را عمر طولانی و تن سالم نصیب کنه و این بزرگوار دیگه استاد ابو محمد عبدالمدنی که آوردین ماشاءالله آدم با علم، الله سبحانه و تعالی در علمشان بیفزاید. واقعا در حقیقت یکی خود تقلید است، مقلدین است. اکثریت ما مقلدین هستیم، در این شک نیست. اکثریت ما خودم یکی از جمله هستم که کتاب بسیار اندک خواندیم، ولی زمانی که از صحبت‌های از یکتاپرستا میشنوی استادای مثل شما و از ابو محمد المدنی ماشاءالله، واقعا این کلامایی که شما میگین این جنبنده است واقعا، یعنی این بیدار کننده است. تمام کلمات اینا هرچند مخالفین اونایی که در دام شیاطین هستن و در صحبت قبلیان گفت اینا مخالفت های خود نشون میدن، کامنت های منفی خود نشون میدن. و در یکی از صحبت هایی که من سری دفعه دوم است که من صحبت میکنم در برنامه همش گوش میکنم، گوش گرفتن این که آدم زیاد یاد میگیره. بعد دو تا حدیثی که آدم خواندم یا چند تا کتابی که از علمای دانشمند ما، از علمای مثل احمد ابن حنبل و امثال از شیخ بن باز که آدم خوانده، مقایسه میکنه با صحبت های شما که واقعا دین الهی او دین راسخ و دین پاک محمدی او دین است که فقط هر آنچه که ما نیاز داریم از خالق متعال میخوایم، نه از بندش. و این را شما در بارها برنامه داشتین، در برنامه‌تان ماشاءالله این را توضیح دادین بسیار با دلایل با نص قرآن و حدیث. جزاکم الله خیر. و این هر کسی که یک کلمه از نظری باید با شما را باید جریمه باید بکنیم. من برای شما گفتم صراحتاً که همین کلمه استاد استعمال نکنید. نه بله من جریمه را میپذیرم. ما جریمه را میپذیرم. بسیار ببخشید. یک بنده من قرضدار هستم. یک قرضدار برای شما دیگه. به برادران یکی از توصیه برادرانه من خواهش من بود که هر کسی که کامنت منفی داد در مقابل از او کامنت منفی ننویسین خواهشاً، چون جواب یک نفری که مثلا در راه در دام شیطان افتاده شما با اون مقایسه کردن، یعنی خود در پولی از او کنار از او قرار دادن، به نظر خودی نظر شخصی مثلا من این کار نمیکنم. و از حدیث رسول سلام بر ما صراحتاً مانست که شما احسان کنین، نیک و اخلاق باشین، اخلاق نیک داشته باشین. با او خاطر مقایسه کردن با کسایی که کامنت های منفی میتن داو میزنه، آدم فقط برنامه را گوش کنه. من خودم این کارا میکنم، دلیل نیست که دلیل دارم، دلیلای فراوان. به او خاطر آدم باید اخلاق بسیار حمیده داشته باشه. ماشاءالله شما و کسی که مشرک است، کافری که بیخی بیدین است، یهودی است، نصرانی است، به ما میگه برنامه باز بیا نظرت بگو برادر. اگر بحث داری، صحبت داری، بیا دلیل داری. و هیچ کس نمیگه که نه تو در این برنامه نباید، تو عقیده نداری، تو جزء موحدین نیستی، جزء برادر خواهر ما نیستی. نه، و همه این برنامه باز است. یکی از برنامه‌ای که ما واقعا قلبم وابسته‌اش است برنامه برادر ابو عمر است، به خاطر که شما به همه اجازه دادین که بیاد این برنامه اظهار نظر کنن، به همه کسا. و در اکثریت برنامه هم که اجازه را برات نمیدم. بفهمه که تو از خط این از یا پیروی نمی‌کنی، دیگه خداحافظ خطت میکنه، دیگه نیاز نیست که برات کس صحبت کنه. به او خاطر برنامه شما یکی از پیشرفت ماشاءالله برادرایی که شنیدن، اگر یک نفر هم در هفته برای حق به کلام حق بپیوندن، حق باطل فرق کرده بتونن ان شاء الله که جزای عزیز نزد الله سبحانه و تعالی
فراوان است. خداوند پاک شما را فامیلی در دنیا و آخرت سرخوری داشته باشه ابو عمر عزیز. و این برادر ابو مدنی هم که آمد ماشاءالله آدم با علم باوش، با تمام صحبت هایشان، با تمام آیت ها و احادیث صریح رسول سلام که بیان کردن و فتوای علمای مثلا بسیار مشهور، علمای ماشاءالله زبده که در اسلام هستن، با اونا گفتن که فتوای او هم اعلان کرد، خوانده شد که بجز الله سبحانه و تعالی کسی ما را کمک کرده نمیتونه، نه بر ما به داد ما کس رسیده میتونه، نه خیر از جانب کسی بر ما رسیده میتونه بجز الله سبحانه و تعالی، و شر هم اگر برسه کسی دفع کرده نمیتونه جز الله سبحانه و تعالی. الله شما را خیر دنیوی و اخروی نصیب کنه ابو عمر عزیز. من صحبت های اینجا پایان بتون به برادران میگم چیز برسه، من قرضدار شما هستم. جزاکم الله خیر. موفق باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. موفق باشید. خیلی آصف نظر یک چیز یادتان نرو که ما به خاطر از همون مسئله یک کنیم 2000 ما کمبودی میکنیم، به خاطر از همون ما پسان اعلانم میکنم برای برادر. الحمدلله تقریبا 90% کار ما پیش را، فقط 10% کار ما مونده. ان شاء الله میرم یک جمعاری بکنیم که ان شاء الله مو به اتمام برسه. حتما ان شاء الله توانی که در دسترس ما باشه دریغ نمیکنه. ما عزیزان در خدمت هستیم ان شاء الله. سلام علیکم، موفق باشید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آقای مظلومه برادر، بعد از آصف نظری کی بود نوبتی برادر خراسانی است که عمر مجاهد است؟ علی توحیدی برادر است. علی توحیدی برادر مجاهد است. عمر مجاهد. عمر مجاهد مهربانی کنید. عمر برادر هستیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. برای همه برادران موحدم، خدا کنه همگیتون جور صحتمند باشید. موفق باشیم برادر محترم. استاد عزیز، از شما بسیار خوشحال هستیم که حق را برای ما بیان میکنید و انشالله حق مثل آفتاب روشن است. همگی ما فهمیدیم در همین موضوع. الله سبحانه و تعالی برای شما توفیق نصیب بکنه. آمین آمین. استاد عزیز، چند تا سوال دارم که مختصرا بگم. آقای مجاهد همین سعی کنید با نام ابو عمر از اینجا ابو عمر شش نشسته، فقط همون اسم مرا بگیرید کفایت میکنه. مهربانی میشنم از شما. استاد عزیز، امی خوردن دانه های که ما برش بنگ میگیم دیگه، شما سبحان الله به زبان فارسی را نمیدانم، امی بنگ میگیم، همین دانه های چیز اگر متوجه شده باشه این چطور است خوردنشون؟ بنگ چی است؟ یک کدام موش است چی است؟ همین دانه های تریاک میگن فکر کنم. بنگ همون ساز نشاور است و تریاک است. همون چیزا نه صبر که چی هستی؟ این پان است. نه این دانه های چیز است، همی از گلشون که همی حشیش همون تریاک است. نه جایز نیست چیزی که مضر است کنین، چیزی که مضر است، چیزی که ضرر داره مثل سیگریت، نسوار و امثال اینا نه استاد عزیز، همین چیز بعد قشنگ بشناسی. همین چیزی را که من میگم، همین یک دانه هست که از چیز گل چرس به بیرون میشنه. نه آدم چی میکنه؟ یا آدم نشه میکنه، آدم گنگس میکنه؟ نه این خوردنی است. همین چی خورده میشه؟ ما اگر بخواین توضیح میتونم برادر مجاهد، دانه چرس و دانه تریاک چون در مناطق ما خیلی کشت میشوه، ما اینا رو خوب میشناسیم. دانه چرس و دانه تریاک هسته و اینها که هست که نشه هم نمیکنه برادر ابو عمر، فقط خورده میشه و اگر وقتی که گل کرد اینا از گل از اونا مثل از دانه چرس وقتی که گل کرد یک چرس نشه آور از او درست میکنن، داخل سیگرت پر میکنن و میکشن. و همچنان تریاک را قبل از پخته شد، بعد از پخته شدنش شیرهش را که گرفتن او نشه آور است و خود دانه نشه آور نیسته. حالا امورا چرا میخورین؟ یک چیز دیگه بخورین. حالا چی است؟ حالا مثلا کسی میگه بیری بی الکل، مثل قضیه بیری بی الکل و ریزیم. بیر است مت الکل نداره، شرکت از همون شرکت بیر است.
دی میگه الکل نداره و حتمی داخلش 1% و نیم فیصد نه استاد انشالله این چیز ولی نشان فایده از چی است؟ من نفهمیدم فایدهش چی فایده میرسونه برای آدم. حالا شما تو سوالای میکنید من او چی است؟ من خودم نه دیدم نه چیز کردم هیچ والله حالا مو آدم با پرسان کردم یعنی که آدم گنگس میکنه آدم نیشه میکنه و آدم چی میگه دعوا پرواز میته یا که میپرانه کدام سو چی میکنه آدم او باید یک علت باید داشته باشه یا شکم آدم خوب میکنه یا چی میکنه این باید یک علت باید هیچ داشته باشه. نمیکنه استاد از این خوردنی است مثل خب اگر ضرر نداشته باشه اگر بخورین نه که باطری که کیف بکنین بیا که کمی کلم گنگساک شو باز جایز این نیست. مثل مانند میوه است. خب مانند میوه باشه بخورین ما او را ندیدیم دیگه ما چی بگم دیگه این مانند میوه خشک است استاد عزیز. برادر مجاهد دانه خشک مثل همین تخمه ور یک چیزی است ولی استاد اگر کاشته شود فکر کنم خشخاش بله میگه برادر همو سلمان انداخته میشه چهار تا میگن شما با چرس و تریاک تیر نکنین دیگه. سوال دوم بکنین در این باره من معلومات ندارم باز از کسی دیگه والله عالم ولی ما چی بگم که ندیدیم ما چی بگم دیگه او را بیارین ما بخورم ببینیم چه رقم است. استاد البته برادر استفاده کرده نه فقط همین را ان شاء الله اگون چیز نداره فقط خوردنی است. نیشاور نباشه مثلا خسته آدم اینا خراب نکنه فرق نمیکنه. نیشاور نباشه برای کدام دردی بگه چیز باشه استفاده کنین فرق نمیکنه. متن نیشاور نباشه که او را بخورین نیشش ما او چیز من ندیدم چیزی که شما سوال کردید. برادر ابو عمر یه چیز است وقتی که دانه کاشته میشه گفتم که در مناطق ما زیاد کاشته میشه و بعد از او از گل از او از یک دو رقم دانه چرس دانه تریاک او که کاشته شد بعد از او از چرس نشه آور یک موادی درست میکنه از گرد از او میگیرن و چرس نشه میکنه و بعد از دانه تریاک وقتی که کاشته شد او را کش کردن شیره از شیره تریاک درست میشه و نشه آور است و مضر است ولی دانه از او دانه چرس و تریاک را چیکار میکنن میگیرن بعدن از او روغن تولید میکنن و روغنش را در برنج و در دیگه مواد غذایی استفاده میکنن. نشه آور در کل نشه آور تخمش نشه آور نیست ولی شیره از او نشه آور است. خب والله عالم به خاطر از که بسیار جالب است یعنی داو چرا شما چسبیدین و را بخورین یک چیز دیگه بخورین خاصه تخم یک چیز دیگه بگیرین رفتین در جان چسبیدین بخین بر صورت اگر خب سوال دومتان چی است؟ استاد عزیز اینترنت ما کم ضعیف است اما جواب شما را دوباره درست نمیفهمم. انشالله اگر موقع دیگه دفعه شد وقت پیدا کردیم با دیگه سوالا را میگیریم و شما استادان را اولا به خاطر الله بسیار بسیار دوست می‌داریم. اگر قبلا ما یگان چیزی گفته باشیم و شما معذرت می‌خواهیم چون مخالف بودیم هرچی بودیم مخالف بودیم و شما را دوست می‌داریم. همه موحدین همه برادران را دوست می‌داریم به خاطر الله. الله با شما الله شما راضی باشه موفق باشین. خواه انسان قسمی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میرا میکنه کل ابن آدم خطاون خیر الخطائین التوابون. تمام نسل بنی آدم خطا میکنه اشتباه میکنه. ما خطا داریم اشتباه داریم سبحان الله. مؤمن و کسی است که اشتباه برادر خدا بازگو میکنه ای است اما اینی که آدم پشت سر یک کسی غیبت و جرا تهدید بکنه. الله شما راضی باشه موفق باشین آقای عمر مجاهد. جزاک الله خیرا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و برکاته. برادر علی توحیدی برادر محترم مهربانی کنین. شاید نمی علی توحیدی برادر بشناسم بنگ منگه مهربانی. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادرم. و علیکم السلام و جمله برادرایی که در استودیو هستند و بینندگان خوب و موحد مؤمن مسلمان شما الحمدلله سنگ از چور تازه سیاتون شدی است ان شاء الله. ماشاءالله بازم ان شاء الله تاسو خبرې کوي پښتو خبرې کوي ماشاءالله ماشاءالله یعنی بخی پشتو قوی ما برو آقای برهانی را خود زیر کردی دیگه برو دیگه. دیگه همون یک ضرور مثل بود استاد میگفتم که چیز از نه چرسیستم نه بنگی نه تریاکی این هم دمو جمله میهست همین بنگی هم که در جمله چرسی ها میهست بحثا علمی سوالات دینی باشه انشاءالله. همون شیرک چیز از شیرک تریاک است شیرک یا چرس است همون شیرک است دیگه دمو جمله از نشتوب می نشاور است این حرام است واقعا.
دیگه بازم جزاکم الله خیر از این برنامه بسیار زیبایتان. الحمدلله بازم میآموزیم. برادر اصلی ما خودت هستی که ما را بیدار میسازی، ما را تکان میدی، ما را هوشیار میسازی، ما را هوشدار میدی. اینی برادرای اصلی است که برادر در آخرت است. چرا که زندگی دنیا موقت است، بسیار بسیار کم زندگی ما و شما داریم. 70 80 سال عمر نیست. حال دمو هم نمیرسیم. بیخی در 50 و 40 اکتاپوسا سکته قلبی امروز بیخی به اوج خود رسیده، سرطانا به اوج خود رسیده، عمر کم شده. امروز عمر بسیار کم است. این برادرای اصلی ما است که ما و شما رو هوشیار و بیدار میکنن، تکان میدن که متوجه باشه که ما و شما آخرت داریم پیش روی. آخرت رفتنی استیم. برادرها خواهش میکنم که اینمی گپای حرفای برادرها را بشنوند، خصوصا از ابو محمد المدنی را که بسیار زحمات زیاد میکشند، بسیار تکلیف میکشند، بسیار این مواد و این مضامین را یا حاضر میکنند یا شب و روز تحقیق میکنند تا که مواد برابر میشه. این با آسانی با سهولت به دست نمیاد. اینا خاری و زحمت میکشند، در نزد الله متعال یا مؤاخذه میشن یا میفهمند این مسئولیت خدا، اما دین خدا الحمدلله ادا میکنند. دیگه بازم جزاکم الله خیرا. یک دو سوال داشتم. یک دو حدیثی است که این حدیث ها ضعیف است یا قوی، به شما بهتر معلوم است برادر ابو مرجان، که امی یک کسی به نام یک زن بوده به نام روسپی بوده یا من نمیفهم که کدام بیرا و گمراه بوده. این با کفش خود آب کشیده به یک سگ تشنه و گشنه داده. یعنی به این خاطر از این گفته این در جنت رفته. من نمیفهم که آیا این تشریح نشده که این مسلمان بوده، این مؤمن بوده، این چه کاره بوده که به یک آب کشیدن به سگ این رفته در جنت. این حدیث نمیفهم که تا چه قدر این تضعیف است، ضعیف است، چقدر این قوی است. به شما بهتر معلوم است. سوال دوم، چرا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم همیشه وقتی از یک خانه گذر میکرد همیشه یک زن یهودی بود یا نصرانی بود سر از این به اصطلاح بیادبی ما کثافت انداخته. این هم روزه، یعنی امروزه چه رقمی عقل انسانی را کار نمیکنه که امروزه چطوری زنی کار میکرد، با کدام وجدان و با کدام حیا و شرمی که داشته و سر محمد صلی الله علیه و سلم چیزای چتل و مردار انداخته و بالاخره مسلمان میشه. همین دو حدیث اگر توضیح و تشریح بدن بازم جزاکم الله خیر. دیگه ما میشتیم الحمدلله بسیار برنامه جالب است. این برنامه هر کدام از یا گوهر نایاب است. برادرای ما با شوق و ذوق و بسیار و اخلاصی که دارن این برنامه را بشنوند ان شاء الله تعالی. ما در استودیو هستیم، ان شاء الله دیگه برادران میتونن صحبت کنن. ما انتظار هستیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تویدی دوست گرامی، در باب فضایلات این بسیار خیلی مهم است که باید تذکر بتیم. او خانمی که میایه سر چاه میخواد آب بگیره، سگی را میبینه که حک حک میکنه، تشنه است و موزه خود پایین میکنه و بر از آب میته و زانی بود. الله عزوجل وقت ترحم از این میبینه گناهانش را میبخشه. به خاطر که الله سبحانه و تعالی در اینجا سعی کنین توصیه میشه برای حتی عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه به حیوانات ترحم میکردن. حتی اونا کوشش میکنن که رمه گوسفندی از رمه جدا نشه، یک قدر اونا چیز میکردن. سبحان الله. در روز قیامت به خاطر که اینمی حیواناتی که ما و شما در دنیا میبینیم، در روز قیامت الله سبحانه و تعالی حیوانات میاره. اونایی که در حق ظلم کردن و شاخ زدن چیز کردن حق از او را میگیرن. بعد از ما خاک شد تمام حیوانات خاک میشه. وقتی که کفار نظاره میکنه میبینه کاش که ما مثل از این حیوان میبودیم، انسان نمیبودیم. و یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، کاش میگه که ما خاک میبودیم، مثل حیوان میبودیم، انسان نمیبودیم، ما عذاب نمیدید. این در باب فضایلات است. به خاطر از این ترحم برای حیوانات است، چون که سبحان الله برای حیوانات بسیار ظلم میشه، خصوصا برای خر. با عرض معذرت مرکب ما و شما میگیم خر که مو اصطلاح وطنی است دیگه. چقدر ظلم در بالای گاوا چقدر ظلم میشه، بالای گوسفندا چقدر ظلم میشه، بالای بز و امثال چقدر حیواناتی که در افغان ظلم میشه. بنا به خاطر در باب ترحم هستی. سبحان الله. الله عزوجل از گناه از بندش میگذره. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گرچه حدیث بعضی علمای را ضعیف میدانن، یک شبی به طرف خانه نیم شب از طوفان است، دروازه ابوجهل تق تق میشه. بعد از او ابوجهل برای خانمش میگه برو که کدام مستمندی یا کدام مسافر آمده باشه چیزی برای او بدی. بعدا دروازه را خودش میره دروازه را باز میکنه که رسول الله صلی الله علیه و آله قل یا ابا الحکم لا اله الا الله تفلح. ای میگه پدر حکمت ها بگو که لا اله الا الله تو کامیاب میشی، تو کامیاب میشی.
میگه ای ابو جهل، ای رسول الله، میگه ای محمد، میگه من تو را نگفتم که طرف خانه منه، مگر تو گفتی که از طرف روز نه، به خاطر از من از طرف شب آمدم. الله اکبر. این رسول الله هم دلش میسوخت که ابو جهل داخل جهنم نشه. متوجه؟ این در باب فضایلات علما یا حدیث ذکر میکنن، چون حدیث ضعیف است، در باب فضایلات این ذکر میکنن که این اخلاق نبی صلی الله علیه و بوده، سیرت رسول الله صلی الله علیه و بوده. مثلا مالک بن دینار است از جمله دوستای الله سبحانه و تعالی بوده. یک خانم یهودی همیش میاد در منبر ازی هم چتلی مینداختن، همیش باز این میرفت پاک میکرد، بعدن باز میرن. یک روز یه خانم برای مالک بن دینار میگه تو چرا این کار را میکنی؟ به خاطر چی؟ میره پاک میکنی، تو مرا نه دشنام میتی نه مرا میزنی. میگه الله عز و جل دست داره دوباره پاکش میکنه. سبحان الله، دست داره دوباره پاکش میکنه. میگه دینتان همیز، میگه باز اون کلمه شهادتن بیان میکنه، همیز نص قرآن میگه لا تستوی الحسنه ولا السیئه. ای رسول الله هیچ وقت نیکی و بدی اگر رقم نیست. ادفع بالتي احسن، میگه که میگه تو نیکی را بدی را به نیکی جواب بده. اگر دشمنی تو دشمنت باشه او برادر دینی تو میشه. متوجه هستید؟ این با باید مخیر باشیم در این باب. وقتی که ما در شیوه دعوت هستیم باید میشه. اینا میشه بعضی دوستا از ما انتقاد میکنه، میگم ابو عمر اخلاق نداره. ما خودم چون میگم یا رب ما کسی را دو زدیم، دشنام زدیم، کسی را بدرد گفتیم، من خودم تعجب میمونم یا رب همین چیزا را از دهن ما شنیدین همین دوستا؟ اگر کسی شنیده بگه. ما کسی را بدرد نگفتیم، اما در باب عقیده قلبایم بله احساسات ایمانی است، احساسات ایمانی است. بله دین ما دوست دارم، رزمندگان اسلام را دوست دارم، از خودم کده بیشتر دوست دارم اونا را. بله اونا برادرای واقعی من دوست، به خاطر سرحدات اسلام میکشن، برادرای دینی ما اونا دوست دارم و از اونا دفاع میکنم. بله تا آخر، تا که مرگ سراغم بیاد. اونا برادر حقیقی ماست، این نص قرآن است. انما المؤمنون اخوه، و برادرای ما و شما است. اگر شما ایره میگین بی ادبی، خب مسئله جداست. این الله عز و جل رحم بکنه. بنا به خاطر از در باب فضایلات ما که یعنی ما و شما کمی مخیر باشیم که با حیوانات، با انسان ها، اینمی اخلاق نیکی ماست که خانم ها یا مثلا دیگران مسلمان میشه. حتی ابراهیم ادهم رحمت الله علیه آمد در شهر و یک یهودی همیش دنبال از این میگشت که کوشش میکرد که بدنام بکنه. امام وقتی که مردم جمع میشه میگه یا شیخ ابراهیم ادهم رحمه الله را، میگه یا شیخ، اون استقبالشان میکنه، میاین در اونجا و بعدن در بالا میشن. بعد از او ببینه که امی یهودی، امی بچه یهودی کیست، میگه که بیا که امی وقتی خوب وقت است که میره بیابش بکنم. میگه ای ابراهیم ادهم، میگه دم به سگ ما بهتر است یا ریشی تو؟ ابراهیم ادهم نمیگه با سگ نمیزنه، برش میگه اگر ریش ما به خاطر سنت نبوی صلی الله علیه و سلم گذاشته شده باشه، اگر ریش ما واقعا ریش محمدی باشه، واقعا این ریش اصیل اسلام بوده باشه، این ریش ما از دنبی سگ تو بهتر است. اگر این ریش ما به خاطر ریا، به خاطر خودستانی، به خاطر نشان دادن برای مردم باشه، دنبی سگ تو از ریش ما بهتر است. یکی جوان یهودی حالت میبینه در اونجا کلمه شهادتن به زبان میاره، مسلمان میشه. بسیار مثالای ما و شما بسیار مثالا داریم. این از جمله علمای در فضایلات بیان میکنه که اما اخلاق حمیدی خود چی بکنیم؟ استوار و ثابت قدم بسازیم. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و با کفار شدید بود، بسیار شدید بود با کفار. سبحان الله. یعنی بعضی وقت میشد که در جنگ خودش شمشیر به دست در مقابل کفار میجنگید، مثل در غزوه احد لبای مبارک آنقدر خون میریخت، با سنگ در دهان رسول الله زدن، دو دندانش شهید ساختن، از دانش خون فواره میزد. سبحان الله. چهار طرفش طلحه بن عبید الله و سیدنا ابوبکر صدیق و دیگه سعد بن ابی وقاص احاطه کرده بودن که گزند به این نرسد و رویاش غبار آلود. این تو قهرمان بودن، بلی، اما در جایی میرسید که تو بسیار مهربان بودن. بر صورت هر چیز از یک موقعیت خاص و چیز خاص خدا داره. موفق باشین آقای توحیدی صاحب. جزاکم الله خیرا کثیرا برادر عزیزم. خب آقای خراسانی صاحب مهربانی کنید. بله سلام علیکم. خب همینجا بارز معذرت هم یک حدیث ابو هریره تعالی عنه صلی الله علیه و سلم بین ما کلم خواه ترجمهش بیان شده که مسلم روایت کرده در حالی که سگ اطراف چای در میز نزدیک بود که تشنگی او را از بین برد. ناگهان یک از زنان فاحشه بنی اسرائیل چشمش به آن سگ افتاد و آن زن کفش خود را بیرون آورد و آن
بله بله گفتم که در باب فضایلات بسیار علمای را ذکر میکنن، یعنی ترحم برای حیوانات. مهربانی آقای خراسانی، مهربانی با معرضت. بله سلام علیکم برادران موحدم، دوستان کسایی که شنونده شما هستن، خوب هستین انشالله؟ الحمدلله. محمد المدنی، الحمدلله مدنی صاحبم توحیدی هستین. تشکر استاد ببارزی توحید بیان کردید، به جهل گفتین که این گذشته ها کسایی که بودن در گذشته هیچ ظاهرا هیچ کس برای ما بیان نمیکرد، یعنی مردم در محالت شرک و کفر مانده بودن، توحید بیان نمیکردن. شما حق رو بیان کردین و این مرجع هایی که هستن اینا مردم فقط بین قسم برشان گپای که آزاد مردم میدن و مردم میمونن در حالت کفر و شرک که در اون حالت بمیرن و دیگه اینا نمیفهم که بر الله چی جواب خود گفتن که مردم در حالت بد قرار میتن و تماما چیز که شرک است، کفر است، یعنی بدعت است، خرافات، همه چیز برشان عذر قائل هستن. دیگه الله تعالی شما را اجر نصیب کنه که شما همه چیز با مو تماما ثبوت و سند همه چیز بیان کردین و ما بیننده های شما هستیم و شنونده های شما هستیم که ما الحمدلله به تحقیق هستیم که ما یک راه درست انتخاب کنیم، راهی که الله و رسولش برای ما بیان کرده و شما بزرگوارا برای ما حق را بیان میکنیم. ما دیگه پشت این نگردیم که فلانی عالم از این چند تا شنیده بودم باید این میره از این میره بشنوم و خلاص. ما باید کسایی که حق را بیان میکنن، اون کسایی که چیزی که الله و رسولش گفته برای ما بیان میکنن باید پشت اونمون بگردیم. استاد مسلمیار و اونها دیگر استادایی که بودن ما مشنویدیم. البته که ما از زمان اول که ما در گمراهی بسیار قرار داشتیم از اینا شنویدیم، اما نمیشه که ما نعوذ بالله اینا رو رب خود قرار بدیم. اگر خوبم گفت این زمیارا بشنویم، اگر بدم گفت ما از شما هم شنیدیم، از اونا هم مشنویم و چیزی که حق است ما پشت حق میگردیم. ما باید خود فامیل خدا و دوستا و دیگه پشت حق میگردیم. استاد بزرگوار ما گفتنی زیاد دارم، خب خیر دو سوال داشتم. شما صحبت بکنین. دوست گرامی طور است که در اینجا جبهه گیری نیست که ما تانگا عیار بکنیم و طرف توپ بالای ما عیار بکنن، این نیست. هیچ مسلمان برتری از یک دیگر نداره بجز از تقوا، فقط در تقوا. چرا که قرآن میگه اتقاکم، او با تقوا ترین شما هست است. ولیکن ما بعضی مشکلاتی که برادرها بیان کردن، بعضی صحبتایی را که اونا اظهار کردن و ما خواستیم که به خاطر روشن شدن همین مسئله عذر بالجهل همین پروگرام با ما به دوش گرفتم و دوستان زحمات زیاد کشیدن و الحمدلله چقدر ما و شما علم حاصل گرفتیم. یک گپ بانه شد. چقدر علم حاصل گرفتیم، چقدر ماشاءالله از اقوال علما بیان شد. یعنی گپ به این نیست که ما دیگران را خواباندیم و ما میدان بردیم، نعوذ بالله. این در طول تاریخ همین نص قرآن است. قرآن میگه، بعدا شما راحت صحبت بکنید. قرآن برای ما میگه که و ما علینا الا البلاغ المبین، وظیفه ما ابلاغ روشن است برای مردم، فقط ما بیان میکنیم، این وظیفه ماست. متوجه هستین؟ اگر الله نخواسته ما دروازه کفر و شرک را برای مردم باز بکنیم و هر کس بیا نماز نمیخوانه، روزه نمیگیره، میرن در با طواغیت یک جای شده در مقابل مسلمانان میجنگن، یا مثلا میره به قبر سجده میکنن، میرن در زیارت ها از اونا استعانت میجوین، اونا اینی بیدار کردن اینهاست که ای خواهر، ای برادر، ای کسی که خود را مسما به مسلمان بودن میدانی، این عملی فعلی که تو که انجام میدی این شرک است. الله نخواسته از دنیا مشرک میری. یعنی عقیده اهل سنت و الجماعت همیست که حتی تو یک کافر را که میبینیم تو بر از اون گفتن میتونه که تو جهنمیستی. اگر او کافر هم قوت فعل کفرش میبینی یا مشرک فعل شرکش میبینی، تو میگی چی میگی؟ میگی اگر تو با می فعلی که تو داری از دنیا بری تو اهل جهنم هستی. اگر این تو بگویی که تو در جهنم میسوزی، نعوذ بالله تو در قدرت الهی شریک هستی. این بسیار خطرناک است. ما امیر میگیم عقیده اهل سنت و الجماعت یعنی نیست که ای برادر، ای مسلمان، این عمل شرکیانه ای که تو انجام میدی، این
انسان از دایره اسلام بیرون میکشه. این بسیار خطرناک است، این نص قرآن است فلان است. وقتی که او فهمید برای برش اظهار کرده که اوه این مسئله کفر است، اگر برم خب هلاک میشم، اگر نماز که نخوانم این مسئله کفر است، اگر این کارا نکنم خب اگر نماز که نخوانم کافر میشم. چرا مفترگان کافر شوم؟ این عملا به خود ناپسند میدانه. اگر برای یک دروازه باز بکنیم، خیر از نماز نخواندی فاسق میشه، باز برو فردا توبه کن، یا مثلا برو الله مرا میبخش، هزار میگه لک بخش است. این یک مثال ما و شما داریم. یا مثلا میریم در قبر از او استعانت میجوییم، بگیم برو خیر این فعل را انجام شاید یک ثمری داشته باشه، یک فایده داشته باشه، شاید امو به درد ما بخوره. سبحان الله. متوجه هستین؟ اگر او فعل را بفهمه که فعل شرک است و مشرک میشم، او هیچ وقت نزدیک نمیشه. وقتی که یعنی گپای دیگران را که شنیدن که مثلا در اینجا دروازه شرک و کفر باز است تا که حجت بر از قایم میکنه، او را معلم دین به عالم ما بریم علی توحیدی را از کانادا بیاریم، علی توحیدی را زنگ بزنیم پرواز کنه بیا الک یک دونه مشرک دیگه است به حجت بالاش قایم بکن، بعدا ایرا دکلش با سوته بزن. این عقلی هیچ اصلا نه عقل کار میکنه نه اصلا. یعنی چی براتون بگویم؟ هدف ما اینمی بود که وقتی که ما فعلی یک کس را ما میبینیم در صورتی که همه امکانات برایش فراهم است، همه امکانات برایش فراهم است و میره در جنود و طواغیت، میره در عسکر طاغوت میشه، جند طاغوت میشه، در مقابل مسلمان میجنگه. خب ما او را صدا بکنیم ای فلانی این رای تو غلط است، ای بچه کاکا رای تو غلط است، او با توپ آمده زده رئیس، تو میگه رای تو غلط است. آیا عقل منطقی را کار میکنه؟ تو چه قسم حجت بالاز قایم میکنه؟ او پیسه را خوب میشناسه، دنیا را خوب میشناسه، خوب میفهمه، ولیکن در مسئله دین بلا زدش. بسیار مثال ساده براتون میدم. یعنی قبول کنین همین قانونی که در اروپا است، اما بی سوادترین، اما از قریه‌ای که هیچ اصلا براتون بگم که پایین ترین و پسترین قریه در افغانستان، مثلا امو شخص در اروپا آمده، این سواد نداره اما متروانی یاد داره، وقتی که چراغ قرمز می بریک میگیرن و تمام قوانین اروپایی را خوب یاد گرفته. اگر این کارا بکنم جریمه میشم، این کارا بکنم جریمه میشم. اما این بدبختی را یاد نگرفت که رب ما قانونی که گذاشته، او قانون را که آورده که یخ ابدی من در جهنم میسم، چرا این کار را بکنم؟ سگ متوجه میشین؟ حالا در این اشخاص ما رو میتونیم عذر بر از اینا قائل شیم. مهربانی کنین صدا شما رو میشنم. استاد بزرگوار، اینا خب جهل بر مردم عذر میدانه. گفته خودت که همه چیز فراهم میسازه. یعنی یک شخصی که میتونه گیم بزنه تا نیمه های شب تا دم های صبح، یک شخصی که میتونه کرکت بازی کنه، فوتبال بازی کنه و رقص و پایکوبی شب تا صبح رو بگم موسیقی بشنوه و لعب دیگه، به اینا وقت داره، عذر نداره و به خاطر مسائل دین و به خاطر توحید اینا عذر داره. اینا هزار کفر که انجام میتن که چی برای قبور سجده میکنن یا مثل از دیگر، اینا به اینا عذر دارن و به مسائل دین فقط عناد میکنن. مسائل دین اصلا هیچ نمی قصهش نیستن. یا اگر دین بگویی درباره توحید بگویی فکر میکنه اگر من دینم فهمیدم، من رفتم به عقب، من ماندم به عقب دیگه کلگی پیشرفت میکنم، من پسرفت میکنم. یعنی دین سبب عقب ماندگی میکنه. اینایی که برای اینا دلیل میده، اینا کلش در کفر کلگی را مشغول میسازه. استاد بزرگوار مثل خودتان استادای بزرگوار دیگه بودن که مثل استاد یاسر که ما از اونها بسیار چیزا را آموختیم و استاد اسلمیار که الله تعالی شهادتش قبول کنه، مثل استاد ترکیب نعلی، ابو عایشه مریوانی، اینا استادایی بودن که ما از اونها بسیار کتاباشون هم مطالعه کردیم و هم صوتیش و تصویرانش شنیدیم و یگانه شخصی که شما را من تعقیب کردم دیدم که شما چیزی که اونا میگفتن حق البته میگفتین، شما میگین و مردم از کارهای شریک کفری یعنی از طاغوت برحذر میدارین. یعنی نمیال مردم، اکثریت مردم پشت طاغوت روان است. چی میره شرکت برش میکنه، چی برش کمپاین میکنه، چی از نگاه مادی مکشان میکنه، چی از نگاه خودشان که حساب پشتیبانی زبانی و لفظی و هر قسم، یعنی از اونها پشتیبانی میکنن. آیا برای همه اینا عذر جهل عذر است؟
همه اینا میفهمه همه چیز، بازم پشت اونا روان است. به خاطر 500 یا 1 لقمه نان میبره ایمان خودم مفروشه، به خاطر بیادر 2 روپه 2 قران میره ایمان خودم مفروشه. ما برای اینا عذر قائل شیم. کسایی که در افغانستان، تنها افغانستان میگم، دیگر را خود چی میکنی که اینا به وطنیت هستن، وطن میپرستن، وطن پرست میگن، اینا به سرود ملی و اینا تعظیم میکنن، اینا بیادر دشمن قرآن و حدیث است. نمیمانند کسایی که از قرآن و حدیث گپ بزنن و میگیرن زندانی میکنن، و کسایی که به نفع خودشان بر اونا بیان کنه، اونو را بیادر آزاد از برش امکانات میته، همه چیز فراهم میکنه، میگه برو بیادر آزاد هستی، نماز بخون، روزیتان بگی، تمام امور فقط اون شرک و کفر که از مقصد ما رو مشروعیت بده. اینو کسایی هستن که اینو را مشروعیت میتن. ازش سوال میشه که اینو طاغوت گفته میشه، میگه ما حالتش میبینیم. کدام حالتش میبینی؟ دین معطل کردن، چیزی که الله میگه اونو تحکیم نکرده. و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. الله تعالی برشان گفته تو را من کار میکنی. حدود شرعی که هست، دوز میگه دست شب بار، مثال قاتل قصاص کو، زانی است شلاق بزن و رجم کو، مثال شراب خور است، شراب آشکار است دیگه، سود در بانک ها رواج داره، تماما فسادی که در دنیا هست اینو انجام میده. باز هم اینا رو حضور میدانه برشان. کافر در پالیش استاد است، موحدین مسلمان ها را مجاهدین میزنند، به شهادت میرسانند. اینا دشمن الله و دشمن رسولش است. اینا رو باز هم مشروعیت برشان میده. از کدام دلیل تو مشروعیت میدی؟ وقتی که باز میگه ما رازیری، میگه خاطری نیست. چیستی؟ خود طاغوت هستی، خودت هم طاغوت میشی. وقتی که تو از طاغوت دفاع کردی، طاغوت که مشروعیت دادی، وقتی که کسایی که حکم به انزل الله نمیکنه مشروعیت دادی، خودت هم طاغوت میشی، حکم طاغوت میگیری. وقتی که حکم طاغوت گرفتی، خود هم از دایره اسلام برآمدی دیگه. اینا کسایی هستند که اینا مردم هم به انحراف میبرن، مردم هم به گمراهی میبرن، اینا مردم هم به بسیار بد جایگاه قرار دادن. اینا خداوند شما را، الله تعالی شما را اجر عظیم نصیب کنه. شما هستین که برای ما حق بیان میکنه. ما باید دنبال حق باشیم، ولو که خود ما کوشش نکنیم حق بفهمیم. هیچ کس ما را فهمانده نمیتونه، او که هدایت پروردگار باشه، هدایت پروردگار باشه و کسایی که حق بیان میکنه مثل شما، الله تعالی شما را اجر نصیب کنه. ابو محمد المدنی را الله تعالی اجر نصیب کنه. ما صوتی هایش از تلگرام گرفتیم، میشنوم، آنقدر به فصاحت و بلاغت واضح بر ما همه چیز بیان میکنه که به اندازه خوب دیگه ما را از شرک، از کفر به حذر میداره. گفتی خودت که وقتی که ما بیادر شرک نفهمیم، کفر نفهمیم، همه چیز نادیده میگیریم، برو نماز نمیخوانیم، خیر باز دیگه وقت میخوانیم، برو بیادر به قبر سجده میکنیم، برو به وسیله میگیریم، واسطه میگیریم به حضور پروردگار، همه چیز. در حالی که الله تعالی ما وقتی که نماز میخوانیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، وقتی که میخوانیم اصلا نمیفهمیم چی میگه، باز میریم در کفر شرک، باز میریم در حالت دیگه. برای ما همه چیز آمده، پیامبر آمده، کتاب آمده. داوود خانی گفتی خودتان نیست که قرآن نباشه، داوود خانی نیست که حدیث نباشه، داوود خانی نیست که کامپیوتر نباشه، داوود خانی نیست که گفتی این مردم ها دانشمندان نباشه، کلش در فاکولته ها، در مکتب ها میرن درس میخوانند، کتاب های للن و دیگر هم میخوانند، شب و روز در گمراهی هستند، اما درس های اسلامی رو نمیخوانند و اسلام سبب عقب ماندگی میدونن و اینا رو باز زور برشان میده. اینمیو سبب بدبختی و جهنمی بودن جوان ها و مسلمان ها میشه. اینمی هستن که مردم به انحراف و به بردگاه انداختن، اینمی هستن که خلافت اسلامی را از بین بردن، اینمی هستن که تماما مسلمان ها را به بدبختی و هلاکت کشیدن. ببخشید که استاد گپ زدم و یک دو سوال هم دارم. همین گفتم اساکر که امرای تواقید کار میکنن، اینا مثال بازنشسته میشن، اینا که بازنشسته میشن مثال اینا توبه نمیکنن، توبه میکنن در دیگه چیزها، اما نماز میخوانن. آیا اینها که وقتی که از دنیا میرن مثال 10 سال بعد، 20 سال بعد، یا هر وقتی که اجلش رسید، آیا با ایمان میره یا بی ایمان میره؟ بازنشسته را برات میگم. و دیگه ببخش مهربانی و دیگه یک سوال دیگه این است که همین علمایی که کتمان حق میکنن اما
درباره تواقیت چیز نمیکنن، تواقیت بد میبینن، اما حق بیان نمیکنن. یعنی برای خود یک چیز میگه که مثال من عذر دارم، یعنی مشکل دارم، اگر من حق بیان کنم اینجا من بندی میشم یا این میشم. آیا این حالت اینمی چیزی که کتمان حق میکنه که در حالی که ما مکلفیت داریم که باید حق بیان کنیم به مردم، ما بسازیم، اگر ما حق بیان نکنیم اینمی مردم به گمراهی و انحراف روان است. آیا این عذر برش میشه؟ اگر عذر میشه خیلی پس این مردمی که در گمراهی میره چی میشه؟ اینمی هم سوال دوم است در باره زمین. جزاک الله خیرا برادر بزرگوار. گرچه سوال اول و دومتون هم تفصیل کار داره. او کسی که در یک نظام طاغوتی عسکر بوده و تقاعد میکنه و از این، چرا که در اینجا مهم عقیده هست، ما فقط عقیده را در نظر میگیریم و در روز قیامت ما با عمل محاسبه نمیشیم، با عقیده محاسبه میشیم. اگر در اعمال ما شرکی باشه هلاک هستیم. عقیده اگر درست بود، اگر خطا و گناهایی که از ما سر زده باشه امید است الله عزوجل ما را میبخشه. اما در عقیده ما شرک و کفر باشه بسیار خطرناک است، چرا که الله سبحانه و تعالی بجز از شرک هر گناهی که باشه میبخشه. اما این شخصی که توبه نکرده و تمام امورات زندگی خود به طاغوت صرف کرده و از دنیا مشرک میره، تا که از فعلش از عقاید پلیدش توبه نکرده باشه، به الله رجوع نکرده باشه، اگر در این حالت بمره چیست؟ انما الاعمال بالخواتم است، هم اعمال به مخاتمه تعلق داره. حدیث صحیح مسلم است، رسول الله صلی الله علیه و سلم میروانی میکنن یک کسی کار جنتی را میکنه میره، همین یک وجب میمونه که این در داخل جنت بر آدم یک وجب ماندن، کار جهنمی را میره در جهنم. و یک شخصی است که کار جهنمی را انجام میده یک وجب میمونه که در داخل جهنم شود، هم یک وجب ماندن یا آدم توبه میکنه در حضور الله سبحانه و تعالی داخل جنت میره. به خاطر از است که ما باید مخیر باشیم به اعمال خود، باید متوجه باشیم به اعمال خود. الله ناخواسته کاری نکنیم که از دنیا با کفر و شرک بریم. و کسی که تقاعد است و عمل شرکی که داره و عقیده از این است که قانون وضعی دست ساخته بشر این بهتر است و اعلی و همین نظامی که اما بوده و چقدر امورات خود در این دولت سپری کرده باشه با مو عقیدهش در روز قیامت حشر میشه. با مو چرا که حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله هر کس با مو دوست خودش حشر میشه. کسی هر کس و کسی اگر کافر باشه با کافر، مشرک باشه با مشرک، مسلمان با مسلمان، هر کس با مو بر ردیف خود حشر میشه. و این عالمی که در وقتی اکراه هست، در اکراه در اینجا علمایی که در حکومت طاغوتی موجود هستن و دعوت میکنن و مشکلاتی که دارن اونا استثناست، اونا رو ما در اکراه میگیریم. اما او کسی که در اساسنامه در قانون اساسی دست دارن و برای حکومت یک چمچه هست و اینا حکومت رشد میتن، اینا رو ما از جمله معذورین نمیدانیم. اینا از جمله چی است؟ از جمله تواقیت است، از جمله امونا است. فهو منهم است، یعنی از امونا هست. من تشبه بقوم فهو منهم. هر کسی که از هر قومی، از هر گروهی، از هر حزبی متشابهت بکنه از آن اوست. متوجه هستین؟ از آن اوست. به خاطر از اینکه این مسئله خیلی مهم است، اما بیشتری کسایی را درک نمیکنن، بیشتر کسایی را تعقل نمیکنن. سبحان الله. اما علمایی که امروز در اردوی ملی بینیم چقدر علما در اونجا سبق میته، درس میته به اردو، چقدر تعلیم میته در اونجا. سبحان الله. متوجه هستین؟ در اینجا شیخ الاسلام سعی کنین قول بسیار معروف است، خیلی این در نظر دزین داشته باشین. در مجمع فتاوا در جلد 35 در صفحه 372 یادداشت بگیریم، در جلد 35 در صفحه 372 و 73 اینجا چه خب در راجع به علماست، اینجا بیان میکنه. او شیخ مهربانی میکنن عالمی که سبحان الله یعنی علمی از او به خود از او سود نداشته باشه، آن چیزی که از قرآن و حدیث یاد گرفته و مخالف قرآن و حدیث به خاطر مقام و قدرت و جا و ثروت در اونجا هست، حلال را حرام میکنه و حرام را حلال میکنه، یا از حاکمی که او طاغوت است از او اطاعت میکنه، یعنی آموخته های خود سبحان الله چیزی که از قرآن و سنت گرفته او را ترک میکنه،
از حاکم پیروی میکنه مخالف حکم الله سبحانه و تعالی و پیامبرش است. سبحان الله. این شخص مرتد است، کافر است، این سزاوار جهنم است. در دنیا و آخرت الله جل خار ذلیل میسازد. و اونا دلیل میارن از سوره اعراف از آیه 2: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دون اولیاء قلیلا ما تذکرون. در اینجا بیان میکنه سبحان الله این از آیاتی که از جانب الله سبحانه و تعالی بر شما نازل شده پیروی بکنین از دوستان باطل، از حاکم باطل، با یاران که غیر از او پیروی نکنین. مگه سبحان الله. یعنی از حکام باطل، از دوستان باطل پیروی نکنین. بسیار اندک مردم است که چی است اینا پن میگیرن. سبحان الله بسیار کم است. با شیخ میگه که عالمی که در زندان انداخته میشه و شکنجه میبینه به شیوه های گوناگون میگه از شریعت الله سبحانه و تعالی و رسولش که این واجب است سبحانه باید صبر داشته باشه و به حکم غیر الله سر را خم نکنه، به اطاعت الله و رسولش چی بکنه؟ پابند باشه. برای از واجب است میگه چرا در راه الله جل مشقت هست، مشکلات هست، باشه که باشه. با دلیل میاره از سوره عنکبوت از آیه 2: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. سبحان الله. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الله عزوجل مهربانی میکنه. آیا مردم فکر میکنن که همین که میگن که لا اله الا الله این ایمان آوردیم آیا اونها رها میشن؟ این امتحان نمیشن اونها؟ براستی که یعنی پیش از آنان، یعنی پیش از تو بودن رسول الله، اونا رو ما امتحان کردیم. ما عیسی علیه السلام ما امتحان کردیم، قوم رو امتحان کردیم، موسی علیه السلام امتحان کردیم، قوم رو امتحان کردیم، اصحاب اخدود امتحان کردیم، قوم صالح و عاد اینا رو کلشون امتحان کردیم، ابراهیم علیه السلام رو امتحان کردیم، پیش از اینها رو ما آزمودیم، امتحان کردیم. سبحان به طور قطع الله سبحانه راستگویان و دروغگویان را مشخص میکنه. این نص قرآن است. شیخ الاسلام این ذکر میکنه. سبحان الله. فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. الله میخواد که صادق و کاذب چی بکنه؟ اصلا جدا بکنه، معلوم بکنه کی صادق است کی کاذب است. یعنی منظور شیخ الاسلام است که عالمی که امورات زندگی خود از صرف حکومت طاغوتی میکنه او مرتد است و کافر است و خارج عن المله است، خارج از اسلام. متوجه شدین؟ این فتوای شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله است. استاد بزرگوار گفتم همین عوامی که عوام مثال مردم عوام است این میان خراسانی دوست گرامی خواهی شما چند دقیقه منتظر باشین که همین دوست ذکر ان شاء الله بعدا باز وقتی همون چی میگن ما یک عادت دارم، ما دوست دارم میمونم هر چقدر صحبت میکنم اما خودتان قضاوت بکنید دیگه، ما چیزی نمیگم. درست باشه. باید کوشش کنیم که وقتی برنامه سعی کنیم چند ساعت میشه ایرم در نظر بگیرین. ما میتونیم تا هر وقتی که صحبت اما خودتان قضاوت بکنید. ما طرز من نمیخوایم که الله نخواسته قلب شما رنجیده شه و بگین که به پایین شو بالا شو پایین شو. از ما پایین شدن بالا شدن نیست، بین همینجا بشینید قرار بستریتون پرت بشینید تا صبح صحبت بکنید اما خودتان یک ذره چیز بکنید. سید زکریا برادر با عرض معذرت که شما خیلی انتظار ماندید، مهربانی دوست گرامی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چی حال احوال؟ ساعتان خوب است ان شاء الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الحمدلله شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ یک ساعت پاکستان هستم، نه چای نه نانی نه چیزی دیگه. با خدا اینا صبر که برات اینا بگی چای پرتم کاش داخل از چای داخل شد پرت میگیری. تشکر، بنده و سلامت باشه خداوند شما را و تمام معاهدین در حفظ پناه خود داشته باشه. باذن الله ان شاء الله در جنت ان شاء الله با دوجا بهترین چیزا را میخوریم ان شاء الله. در اوجا یک جای میشیم باذن الله. در اوجا حتی در حدیث میآیم رسول اکرم صلی الله علیه و آله مهربانی میکنن که حتی یک دوست خانه دوست خود میبینه میگه اون خانه نظری، اون خانه آمینه، اون خانه سید زکریا، اون خانه مظلومیار، اون خانه جمشید مزاری، اون خانه خراسانی، اون خانه فلانی، اون خانه فلان. ایت با انگشت. اما اینجا خب مثلا
جمشید مزاری در آلاسکا زندگی میکنه، مثلا سید زکریا بگیم که در آمریکا و کانادا زندگی میکنه، مثلا مظلومیار ببینید که در طرف در چین، اما در آخرت در جنت رقم نیست. ما با اشاره دست خانه فلان است. الله عز وجل ما شما رو در یک جای گرد بیاره و موجه مجالس داشته باشیم ان شاء الله تعالی. به این شکل ما امیر شکل مجالس می داشته باشیم، هر چیزی که اشتیا داشته باشیم در اونجا هست باذن الله. اوجا مسئله پیکنیک و مسئله هر چیزی که در دل ما بگرد الله برای ما مهیا میشه باذن الله. امید دارم از الله عز وجل بندگان الله هستیم مهربانی است. بخشش باشه. پیشتر یک برادر متول کردن در خدمت بنگدانه بود، چی بود همین یک قصه در یاد با من گفتم باشم برنامه کمی تغییر پیدا کنه بچه شاید نه برنامه را برنامه علمی است، علمی است. ولی به طرف نبرید چیزا را من ندیدم، همونا را یک سوال دینی بکنید درباره مسئله سوال دینی. پس سر موضوع میایم. اول یک چیزی چشم دید خودم میگم زیاد جالب است. ما در افغانستان فکر کنید شما مزمو کدام دودمود زدین البته. نه از بنگدانه نیست، یک چیز دیگه بود که قصه بسیار جالب است. شاید بعضی دوستا در افغانستان پیران رواج داشته باشن یا نداشته باشن. قصه از این قرار است که در دوران جهاد من خرد بودم، خیلی خرد بودم دیگه. منطقه ما به حساب یک منطقه زیر تسلط حزب اسلامی افغانستان بود. وقتی جنگ روس بود بعضی برادرای عربا می آمدن مثلا اینجا ما دوشاو میتاختیم. دوشاو مثلا شما میفهمید دوشاو چی است یا نیست؟ دوشاو این دوشاو ذکر باشه. امیر راز محمد برادر شما ببخشید یک دقیقه، راز محمد برادر چندی دفعه شما آمدین نوت کانکت هستین، باز معذرت باشه که می ذکر قطعا این برادر ما بسیار زیاد آمدن و رفتن. سبحان الله. با من یک امیر ما یک نشان بودم که در دلشان چیزی نگرده که یعنی تقریبا بیش از 10 بار برادر ما آمدن. یعنی سعی کنیم برادر کجا شدن خو رفت. راز محمد دوست گرامی یعنی شما تقریبا 10 دفعه است که میاین بالا نوت کانکت هستین. شما در جای برید که اینترنت شما کار بته. با معذرت مهربانی کنین سید زکریا. از انگور دوشاب میتاختن. مثلا دوشاب رقمی است که ایره به حساب کس نمیفهمید. در قوم و حتی قریه ما به حساب آدمای باسواد بودن، درس خوانده بودن، مجاهد بودن، پدر و مادر، پدرم کاکایم دیگه. با وجود دیگه یا امیر درک نمیکنن که این مواد نشاور داره. حتی امکان شراب اثر انگور جور میشه دیگه. اینا بیره به حساب منطقه به حساب انگور خیز بود، یاد انگور داشت دیگه. به این خاطر او را دوشاو جور میکنن. این برادرای عرب که آمدن گفتن والا این چیزی که شما جور آوردن به حساب میمان آمدن دیگه. با میمان که مدرم پذیرایی میکنه چیز خوبم پیش میبره که یک چیز خوب و وطنی باشه. این دوشاو به یا پیش کردن که بخورن. دوشاو هم به حساب آبی انگور به حساب که اینا به حساب زیاد وقت میموندن دیگه. وایرید ما تو وقت نمیفهمیدیم که والا به حساب اما که ما شرابی بوده شرابی دیگه. به حساب ما که خورد بودم دیگه. یادم هم تو میاد که باز ایره گفتن که پرسان کردن که یا چی جور شده تحقیقات کردن دیگه. گفتن والا یه چی هست ایش که شراب هست، شما که شراب میخوره همین گپ که دادن. بعد از اون ممنوع شد دیگه ما او را نخوردیم. و تو صرف بعض چیزا هست که باید که تحقیق کنه، پرسان کنه دوستا و علما چی نشه. مثل یادی که ما نادانسته به حساب شاید سالای سال از او دوشاب یا به حساب شرابی ساختگی به حساب جور میکنه. انگور مثلا پیش از که ما زیاد انگور داشتیم و اون انگور وقت زیاد که میشد باید یکمش در بین آب مینداختم من شده خمین میکنن دیگه. یادم خورد بودم دیگه، یادم صحیح نیست دیگه. این طرف به خاطر تغییر برنامه بود. پس طرف موضوع میایم استاد محترم. از استاد که شما بعد میبرن من میخواستم یک کمک معلومات داشته باشم که فرق بین یک مفتی و یک نفر عادی چی است؟ مثلا مفتی تا چی صلاحیت حق داره، یک نفر عادی تا چقدر صلاحیت داره که یک نفر به حساب محکوم به حساب
حکم تکفیر بده یا چی بده. این میره طرف سوال ما بود. بس خلاص. جزاک الله خیرا. خداوند همه شما را در حفظ پناه خود داشته باشه. موفق باشن. دوست گرامی، الله عزوجل در کلامش مهربانی میکنه که کسی که میدانن نمیدانن یکسان نیست. او کسی که اهل علم است مقامش بالا است و قرآن برای ما میگه که فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. مگه شما چیزی را که نمیفهمین از اهل علم پرسان بکنید. یک کسی تلاش میکنه به یک مرتبه به درجه علم میرسه و مثلا مفتی میشه یا مجتهد میشه یا علامه میشه، به یک درجه علمی میرسه، او استثناست. اما در مسائلی که مثلا یک کسی که مرتکب یک فعل شرکی را که میبینی و مرتکب میشه و حالت اسلام حالت ظاهری را بیان میکنه برای ما، او همین فعل بالا از او تحقق پیدا میکنه. همین فعلی که او داره متوجه هستین، ولو که هر کسی بوده باشه این است. اما موضوع میمونه مثلا یک کسی که در فعل شرک گرفتار میشه، حکومت اسلامی باشه، بازو را میاره محکمه، قاضی با سر از حکم میکنه، یا او آدم توبه میکنه از این کاری کرده، یا مثلا پاره شخ کرده میگه اینمی راه هست، بازو را همون مفتی در این باره چی میکنن، همون کس قاضی با در این باره رای خود میده، قضاوت خود در اوجا میکنه. متوجه؟ اما ما من حیث مسلمان امی فعلی که او آدم انجام میده برش میگیم که تو مشرک کسی کافر هستی. متوجه هستین؟ این است. اما حکم میمونیم برای قاضی. اما تو حق نداری که تو بری و بگویی که حالا تو قبر پرستش کردی خلاص گردن چت بزن برو. یک قسم نیست، به این شکل نیست. اون به قاضی میگذاری. اما عاقبت از این که در آخرت چی مؤاخذه میشه با این، او را به الله میسپاریم. اما ما فقط همون اسم شرک برازو میدیم. متوجه شدین سید زکریا دوست گرامی؟ این است موضوع. تشکر استاد. برای از یک سوال دیگه میشه ما شما را زیاد شاید شما مرا بشناسید یا ما شما زیاد صحبت کردیم دیگه، به خاطر که بعض برادرها یک معلومات کافی داشته باشه در قسمت سوانه تحصیلی تان مثلا چی را در کجا خواندین، این میره به دوستا معرفی کو که به حساب یا بتانن که یا قضاوت درست داشته باشن در مقابل شما. باش من سوال ما آخر کنم استاد محترم. ایتو بنام شیخ گوگل و چیزا بعد مردم ها چیزایی نوشته میکنن دیگه، اینا میره خوبتر است که از زبان خودتان ما بشنویم که این موضوعات توی تفاهمی که وجود داره بین بعض برادرها اینمی حل شود. دوست گرامی، حالی در اروپا زندگی میکنید، در اینجا من اینترویو برازیا میتینی، برای میگی که مثلا میگی که از فلان ولایت از فلان جا هستیم، باز برازو میگی که ما در فلان جا درس خواندم، در اینجا بعضی مشکلات هایی که مثلا ما داریم در کشورهای اروپایی را شما میفهمید، ما میفهمیم. متوجه هستین؟ و بعضی چیزا را که در اینجا ما اظهار نمیکنیم، بیان نمیکنیم، بیانگر از این است که ابو عمر بی سواد جاهل آمده برای شما دین برای شما میآگاهانه. نعوذ بالله. متوجه هستین؟ وقتی که یک شخص را با محرکاتش، ما 18 سال است که در میدیا هستم، 18 سال پروگرام تلویزیونی داشتم، در اون پروگرام‌های تلویزیونی که من داشتم، در اونجا برنامه‌های اسلامی من داشتم، اینا نبودن. این کسایی که تو میگی اینا نبودن، اصلا در میدیا نبود. علی توحیدی برادر کجاست؟ یعنی یک شاهد علی توحیدی برادر، زیاد برادرش دیده باشه، اینا نبودن در میدیا در اون وقت. متوجه بودین؟ این دعوت جریان داشت، دوام داشت، الحمدلله تا به حال جریان داره. اما ما به خاطر که بعضی مسائل امنیتی، بعضی مسائل سیاسی، بعضی مسائل شورا ما مطرح نمیکنیم، بنا به خاطر از اینکه اما حالتی که ما قرار داریم، اما حالت تقاضا از این نمیکنه که را بیان بکنیم. دوست گرامی آقای سید زکریا، عاقل باشید. شما در اروپا زندگی میکنید، مسائل شما میفهمید، اما کسی در افغانستان را نمیفهمه. شما باید بفهمید چیزا. نه مثلا به خاطر که عمومیت بعضی کسا ما هدف ما خیر است، ما سر به خاطر اطلاعاتی که مردم باید چیزی که میخواین از تهمت‌های ناق جلوگیری شود. خداوند شما را حفظ پناه خود داشته باشه. دوست گرامی، من 3 تا سرتیفیکات دارم، 3 دانه سرتیفیکات دارم، 3 تا، یک تا نه 3 دانه هست. اما او را برای شما اظهار کردن نمیتونم که در کجا، در کدام نقطه در کجا. یه را متوجه باشید. جزاک الله خیرا. استاد من کنم شما به حساب توی تفاهم نشده باشه که اترا چی شما میخواید که هویت من را ثابت بکنه که تو هویت تو چی است. استاد
کنین این پاکولا میبینین، این پاکول است، این ریش است، این واسکت ما است، پیران ما است، این قواریم است. خوب سعی کنین اگر کجی کوری داشته باشه امور راست بکنین. این همی است هویت یک مسلمان. متوجه هستین؟ اما اگر قلب مرا میگین او باز او مربوط غیب است، بسیار خطرناک است دیگه. او را باز الله میداند. شما حالت ظاهری رو میگید. دیگه جزاک الله خیر. داخل از حدیث هم میگم، مفهوم حدیث هم میگم، باید خداحافظی میکنم که به خاطر که برادران زیاد منتظر بودن. کسایی که در برنامه به هدف نیت خیر استاد شدن، گوش کردن، مفهوم حدیث رقمی است که میگه ملائک همیشه در گردش هست. میبینه که یک گروهی از مسلمین میخواهند که علم یاد بگیرن و یا ملائک در گرد دیو علقه میزنه اون تو گردش کردن میره و در جریان دیو پرسان میشه که این بنده های خداوند جل جلاله دیو پرسان میکنه، چون حدیث قدسی است، پرسان میکنه که رفتن چی را دیدین در زمین. میگه یک گروه از بنده های دیدیم که یا به نیت خیر گوش میکنن سخنان علمی دینی را که میخواستن درباره دین یاد بگیرن. بعد میگه یا چی میخواستن، یا میگن بهشت میخوان. میگه آیا یا بهشت دیدن؟ میگه نه خیر. میگه اگر میدیدن یا چی میخواستن، بعدا چی احساسشان میبود. بسیار عجله داشتن و بسیار زیاد میخواستن دیگه، همیشه برنامه دینی را تعقیب میکردن دیگه، یعنی اصرار زیادتر میکردن. بعد میگه از چی دیگه از چی پناه میبردن؟ گفتن یا از آتش دوزخ پناه میبردن دیگه. گفت اگر یا میدیدن همی گروه مسلمین، همی گروهی که به حساب به هدف خیر سخن علمی دینی را یاد میگرفتن، چی توقع داشتن؟ میگه توقعشان این بود که بیشتر از آتش دوزخ زیادتر میترسیدن و دیگه هیچ وقت خدا به حساب به هدر نمیدادن. و در آخر میگه دیگه چی میخواستن؟ میگه دیدار تو را میخواستن. میگه خلاصه میگه از خودت آمردش میخواستن. ببخشید استاد محترم. دیگه گفت آمردش میگه بفهم که من اینمی گروهی که به خاطر هدف خیر گرد با هم جمع شده بودن و میخواستن که علم بیاموزن، علم دینه، من یار تمامش بخشیدم. بعد از این میگه این ملائکه دوباره به خداوند عرض میکنه بین گروه بعد کسایی بود که همون تو آمدن به حساب یک کلک کردن و داخل پروگرام شدن به حساب یا چی میخواستن همون تو آمده بودن. گفت به خاطر که به خاطر این مقدر مؤمنینی که در بین یا بودن به هدف خیر و اخلاص جمع شده بودن، امیارم بخشیدم دیگه. جزاک الله خیرا دیگه. این حدیث اگه شما خوبتر بیان کنید که من به خاطر که لفظ عربی شما فراموشم شده بود دیگه، به این خاطر خوبتر توضیح دادم. موافق باشین آقای سید زکریا، تشکر. موافق باشین. جزاک الله. موافق باشین. آقای جمشید مزاری خوش آمدین برادر محترم. آقای جمشید مزاری. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ابو عمر و دوستایی که داخل صفحه هستن. من یک سوال داشتم درباره بجل. جناب ابو عمر، شما مردم عوام هم گفتن که به حساب تکفیر کردن. ببینین ما خودم در شهر مزار شریف زندگی میکردم. در شهر مزار شریف در امی زیارت روزه که میگن که چیز حضرت علی است، میگن خود شما شنیدن یا دیدن رفتن در اوجا؟ رفتیم اوجا. بله ها. ما در چیز در کودبر ما درس خواندیم اوجا. خب بسیار خوب. ما در مساجد در وقتش که می رفتیم به خاطر تدریس درس قرآن، هیچ وقت برای ما همین ملا چیزی در این باره نگفته بود که در اینجا نرین و زیارت نکنین و این گپ و سخن و وضع. در 20 چند ساله که ما در اوجا سنم بود هیچ از کسی نشنیدم این گپا. یک دوم دیگه، شما میفهمین مردم افغانستان اکثریتشون تقریبا بی سواد سواد ندارن و در خود روزم که میری کلگی ایشانا که
که کلشان قاری قرآن هستند، حافظ قرآن هستند و لنگی های سفید زدگی هستند، قرآن ها پیش رویشان قرآن شریف ماندگی هستند. میری میگه برو این نمیجا زیارت کو، هیچ برای تو نمیگه که او آدم ای کار شرک است، ای غلط است، یا ایتوس یا اوتوس. دیگه اینا نمیگن، علما نمیگن، در مکاتب گفته نمیشه، در مساجد گفته نمیشه. دیگه گناه مردم چی است جناب ابو عمر که شما مردم عوام هم تکفیر میکنن؟ آقای جمشید مزاری الله جل توفیق عمل نصیب بکنه. امی گفتار شما کی است که مردم را شما چرا تکفیر میکنین؟ امی خودش ضد و نقیض است. ما میگیم که کسی که امی فعل را انجام بده دچار امی عمل شوه، او امو اسم شرک را میبره، او مشرک است. حالا مثلا من شما یک سوال بکنم. بله. یک کسی میره از زیارت سخی میگه یا سخی یا شای مردان دل ما را مچم شاد کو فلان بکو. بله. از او استعانت میجویم. خب یک کسی که ندای غیر الله بکنه و قرآن میگه که فلا تدعوا مع الله احد، میگه در مقابل الله کسی را ندا نکنید، و در اینجا شما امی شخص را چی میگویید؟ کسی که نافهم باشه نفهمه شما ایره چی میگن؟ نه سعی کنین. نه خیر، ببینین جناب ابو عمر سعی کنین یکی کسی که میدانه ای علایده است، خطش علایده است، گپتان درست است. کسی که نمیفهمه شما چی میگن؟ ما 4 کس را رسول اکرم صلی الله علیه و آله استثناء کرده است. 4 کس. حدیث نسائی، امام احمد، ابو داود ایرا روایت میکنه. یکی در صحبت ما ذکر کردیم که دیوانه، احمق، و دوم طفل نابالغ، شیخ فانی و اهل فتره که در بین دو پیامبر. در غیر از او استثناء، در غیر از او دیگه هیچ کس عذر ما نمیتیم. چرا؟ اون شخصی مزاری سه بگذار. بله. اون شخصی که میگه که نمیدانه، ولیکن همون شخص را ببینین، پرسان بکنین، در مسائل دین، در مسائل دنیا خوب آگاهی مکمل داره، اما به خاطر دین این تلاش نکرده. سعی کنین در اینجا الله سبحانه و تعالی در سوره احزاب آیه 67 و 68 چی میگه؟ خوب متوجه باشید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا اطعنا الله واطعنا الرسول وقالوا ربنا ان اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. روزی که میگه که چرایی که سیاه شده در آتش جهنم دگرگون هست، چرایشان هم سیاه شده، اونا میگه کاش که ما الله و رسولش اطاعت میکردیم. متوجه سین؟ مگه یا رب ما از رؤسای خود، از علمای خود، از بزرگای خود مگه ما اطاعت و فرمانبرداری کردیم؟ الله عزوجل میگه پس آنها یعنی ما را از راه راست گمراه منحرف کرد. همین کسی صوفیای مشرکی که در سخی وجود داشت. متوجه سین؟ ما را گمراه منحرف کردن. یعنی 2 برابر عذاب بر اونها بده. میگه برامو کسی که معالمی که ایرا که درای شرک دعوت کردن چی میگن؟ میگه که فاضلون سبیل ربنا آتیهم ضعفین من العذاب. یا الله میگه که بینا 2 برابر عذاب بر از اینا عطا بکن. میگه لعن ولعنهم، یعنی لعنت بزرگ بینا بکو یا الله مهربان، لعنا کبیرا، یعنی لعنی بزرگ. متوجهین؟ بله. یعنی جناب ابو عمر ببینید سعی کنید این منصفانه نیست. این منصفانه نیست که شما میگن او مردم درباره دیگه چیز میفهمه، درباره دین نه. او برادر ما برات میگم در مکتب یادت نمیته، در مسجد یادت نمیته، در داخل روضه میری اوجم لنگی سفیدا شیشتگی است، قاری قرآن است، قرآن هم داده می رویش است، و هم برات میگه بکو هم عمله. و خودت میگی خودت از کجا، از چطور خودت از غیب میفهمی که مردم میفهمن نمیکنن این عمله؟ دوست گرامی، امی که نمیفهمه عذر نمیشد. اگر تو بگی که نمیفهمه کسی نافهم، گوش کنین، این عقیده شماست، این فهم شماست، این به نظر شما این رقم هست، ولیکن امی یک مثال براتون میگم. خب شما از شما غیب یک مثال ساده براتون میگم. یک مثال ساده بسیار ساده براتون میگم. یک شخصی که دزدی میکنه، مرتکب دزدی میشه، میره خانه کسی را میزنه. آدمی است که سواد نداره، بی سواد است. خب
دزد گرفتار میشه، شریعت در اینجا چی حکم میکنه؟ خب این مسئله دزدی رو به حساب چی شما ربط میتن؟ ما شما سوال کردم که شریعت را چی حکم میکنه؟ خب شریعت حکم میکنه، میبینه که دزدی کرده میبره محکمه برش جزایش میته. محکمه جزایش میته؟ خب محکمه سرش همون چیزی که در اسلامی هست اونم جزایش حکومت میته برای محکمه سرش دایر میشه. اینال این شخصی که دزدی کرده، این شخصی که با عقیدتاً عملا این کار انجام داده و دزدی کرده، یا آدم بی سواد گفت شما که این نمیفهمیده که دزدی کرده و چیز کرده، حالی در اینجا شریعت با باطن حکم میکنه با ظاهر حکم میکنه؟ سعی کنین جناب ابو عمر، شما سعی کنین، این سوال است. دزدی را شما که یک چیز دیگه ربط نداره. به خاطر ما براتون میگم ملا، مولوی، آخوند، عالم کلگیش برات نمیگه و تو عام هستی در داخل هم روزه میری ملا شیشتا لنگی سفید قرآن شریف پیش است میگه بکو، آلی بی سواد آدم که نخونده این چی گناه داره؟ آله گوش کو دوست گرامی، او شخصی که امی فعل شرک که از او سر میزنه، اسلام حالت ظاهریش میبینه، میگه که نمی شخص میره غیر ندای غیر نص قرآن است. قرآن برات میگه فلا تدعوا الله احد، فلا تدعوا مع الله احد. قرآن میگه که برات میگه که به نام الله عزوجل بغیر از الله کسی را ندا و صدا نکو، و تو میری کسی دیگر را صدا میکنی. قرآن اینطور منع میکنه، تو میگی که او عوام است. حالا گپ الله را بگیریم، گپ الله را که سعی کنن قرآن شریف کلگی نمیفهمه جناب ابو عمر، خودت هم میفهمی 99% مردم معنایش نمیفهمه در افغانستان. نه اینه که چند سال شد که ترجمه شد، در دوران که بود ترجمه قرآن دمو دوران. آقای جمشیدی نظر شما، آقای ابو عمر، از اسلام 1400 سال کم و بیش میگذره، امکانات برای ما فراهم است. برای ما یک کلمه فارسی ترجمهش نمیگه، تنها عربی را یاد میداد. شما چرا میگه میزنین؟ ما هم مسجد خواندیم، رفتیم در افغانستان، در شهر زندگی میکردیم، در کدام دیو قشلاق هم نه، با سواد هم بودیم، ولی برای ما عالم نمیگفت، مولا نمیگفت، مولوی نمیگفت، اونم شرک میکردیم. گناه ما چی بود که من نافهم بودم؟ قرآن براتون می بیان میکنه و قرآن میره براتون میگه عذر برای شما نیست، و در روز قیامت اینمینا صدا میکنه که میگه اوه شما چرا مردم عوام تکفیر میکنن؟ دوست گرامی، هر کسی که همی فعل شرک را که عوام و غیر عوام و هر کسی که بوده باشه دمی فعل شرک را که انجام میده، ما برش اسم شرک را برش میتیم، اما ایرا عقاب از ایرا به الله در آخرت میگذاریم که ایرا آیا گوش یک دقیقه آقای جمشید مزاری، آقای جمشید مزاری، ایرا عقاب از ایرا در آخرت میگذاریم به الله سبحانه و تعالی که مورد امتحان قرار میده یا مورد بخشش قرار میده. اما اسلام در حالت ظاهری را بیان میکنه. شما چرا میکنین؟ ولی مشکل در کجاست؟ آقای جمشید مزاری مشکل امی بین اینمی کسی که در کارته سخی یک هندو میره در مو زیارتگاه خود میره، فرق بین از او چی است؟ اون دوره ما کش دوارهتون بحث ندارم. ما دواره هندو میگه که لا اله الا الله، سکنین هندو میگه که لا اله الا الله، هندو میگه ما الله را قبول دارم. باره اون دو معلومات ندارم، مال چی ناقص که شما ابو محمد این آقا بر دقیقه صبر کنید. برادر جمشید مزاری شریف، خیلی السلام علیکم، خیلی من معذرت میخوایم. شما گفتین که عالم ها برای ما نگفت، همون ملا هایی که در مزار شریف نشستن برای ما ابلاغ نکردن، نگفتن که همین شرک است. این یک من. آیا شما در طول زندگیتان دنبال تجارت رفتین یا نرفتین؟ خب کاروبار زندگی خدا میکردیم. آفرین. دنبال تجارت وقتی که رفتین، شما فهمیدین که همین تجارت به خاطر از این است که یک رزق روزی حلال کسب کنم و برای خانواده خود بدهم. خب این را خوب فهمیدین. یک موضوع. آفرین. موضوع دیگر این است، اول این که ما همو عالم ها را مقصر میدانیم. این به این مطلب نیست که ما او را مقصر ندانیم، مقصر هستن که در هنگام طفولیت برای شما نگفتن که این عمل شرکی هست، چه در مکتب باشد چه در مدرسه یا مسجد باشد که امامان درس میدادن. این یک مطلب، ما او را مقصر میدانیم، 100% مقصر میدانیم. همچنان خود را
مقصر می‌داریم که در مقابل حکام جائر یعنی حکام ظالم بر نخستیم و حقیقت را بیان نکردیم بنابر دلایلی که خود ما داشتیم. این همچنین باز هم خود را مقصر میدانیم. ولی اینجا عوام الناس چه تقصیری دارن؟ گفته شد که عوام الناس باید چیکار میکردن؟ تحقیق چنانچه که در پشت رزق روزی حلال در تجارت میدویدن، باید از عقیده خود و از مذهب خود هم به این سمت هم کمی تلاش میکردن، در حالی که قرآن میفرماید علم فرض است، احادیث میفرماید علم فرض است، امامان مذاهب میفرمایند علم فرض است. وقتی که علم فرض است در روز در همین زندگانی که حالی که داریم، سن ما 30 سال است یا 20 سال است یا 40 سال است، میتوانیم بعد از همین مناظره شما میتونین روزانه 1 ساعت را چه از طریق موبایل و چه از طریق مدارسی که در کنارتان هست علم کسب کنید. و الله تبارک و تعالی در اینجا چی میفرماید؟ فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. الله میفرماید پرسان بکنین از اهل علم اگر شما چیزی را نمیدانید. ما گفتیم که مقصر میدن، ولی ظاهر حقیقت این هست که اگر شما در تلاش علم دینی خود، عقیده خود، مذهب خود، تقلید خود نباشین، باز هم شما مقصر میشوین، چنانچه که در پشت تجارت رفتین. موضوع اینجاست، شریعت ما و شما در ظاهر قضاوت میکند و عقوبت عذاب را به الله میسپارد. عزیز ما مطلب شما را گرفتم دوست گرامی، سعی کنین ما فعلا که حالا این امکانات دارم به می پشت از این میگردم، تحقیقات دارم، گپتان درست است، ولی در افغانستان دمی قدر وقت سعی کنین، مردم امکانات ندارن، مردم بی سواد است. یک کسی که سواد نداشته باشد پیش مولا رفت اینمی را یاد داد، پیش عالم رفت امی را یاد داد، در حوزه رفت اونجا مولا شیشته که قرآن شریف امی را یاد داد. خب اینمی خودش برادر قند. استاد اجازه این نظر شماست، این نظر شما شما همین تو احساس همین تو فکر میکنین که اگر یک کسی که به این فعل دچار شد، مایکتون خاموش کنین دوستان، کیف سر همین فعلی که او شخصی که به این فعل دچار میشه او اسم شرک را میبره، ولو که هر کسی بوده باشه. اگر شما این را بگین که او عوام است و چیزی را نمیفهم، به این شکل او در جهل خود باقی میمونه، او راه برش باز میشه، دروازه برش باز میشه. و اگر بگم که فعل شرک است، ابو عمر ببینید سعی کنین از دوری میکن. آقای مزاری یک دقیقه شما سعی کنین. آقای مزاری، آقای مزاری یک چیز میگم اتاد از حکومت‌های کفری رو اوچو کنین، حکومت‌های کمونیستی رو اوچو کنین، حکومت‌های دیگر. همین دلیل شما چیست؟ کنین دلیل شما از قرآن و سنت برای ما بیارین که می عقیده قرآن و سنت برای ما بیارین که اینا معذور است. ما براتون دلیل میگم. حکومت اسلامی آمد امیر اوچو نکرد، حکومت طالب آمد امیر اوچو نکرد. گناه مردم چی است؟ شما ربطی با حکومت اسلامی هیچ چیزی نداره. حکومت اسلامی تطبیق میکنه سر مردم یا دیگه؟ حکومت طالب بسته کرده بود حوزه را. بله؟ قلف کتن انداخته بود مگر در حوزه؟ در کجاش قلف کتن انداخته بود؟ خودت نبودی؟ خودت چی وقت از افغانستان برآمدی هالند رفتی؟ در دورانی که آخری طالب. آخر طالب بود دیگر رفتی عزیز من؟ نه در دورانی که ما بودم طالب دو دفعه کدام دوران خودت رفتی؟ اروپا کدام دوران آمدی عزیز؟ من میگم آخرش در 2 دورهش ما بودم. ما خود خدا 2 دوره طالب هم بودی؟ بله. یک سوال جمشید جان عزیز، الله متعال تو را به خاطر چی خلق کرده در دنیا؟ زندگی کردن دیگه بدون از او چیزی که فرض است سر ما، چیزی که خداوند فرض کرده. آیا قرآن مختن بالای فرض است یا نیست؟ 100% فرض است. فهمیدن قرآن سرت فرض است یا نه؟ 100%. آیا کوشش کردی که این فرض ادا بکنی یا نه؟ تا جایی که اونم مولای ما یاد داشت برای ما یاد داده. نه اول را بگذار، مولا را بگذار، فعلی را کوشش کردی بالای؟ هر روز کوشش دارم. اتمام موجد بالای تا شتال قبول داری که قبول دارم. ما حال را میفهمم که صبر جمشید جان، حال میفهمی زیارت پرستی کس که بره به قبر سجده بکنه شرکت؟ بله. آفرین. اینا رو دکار کنی، نمیگه برو به مردم که خدا میره در اون مزار برو به مردم بفهمو. خب مدام مزار که برو میفهمم چرا نه مگر برو دیگه. حالا ما کجا برم اینجا خانه و زن اولاد خود اینا کنم؟ خب در مزار مگر فامیلت نیست عزیز، من خو میشناسمت. خب از فامیل ما خو برای اونها بیاین بگم میشه. آقای جمشید مزاری، آقای جمشید مزاری،
استاد من عزیز جان نمیگیرم. تشکر ابو عمر، تشکر که وقت دادی. من شنونده هستم. باز دیگه دفعه باز دیگه سوالای خودم میکنم ان شاء الله. نه شما باشین جای نرم دوستان صحبت بکنن ان شاء الله. بعدا شما باشین. هستیم. برادر محترم بعد از جمشید مزاری کی بود اینجا؟ برادرای قندم کسایی که حرفاش پایین برید. استاد عزیز با معذرت در اینجا استاد استودیو فول شده. برادرای کسایی که گپ نمیزنن من میرم. این تشکر از شما. من میرم پایان. جمشید جان شما باشین. هدف ما شما نبوده. عمران جان من دیگه چیز دارم، کار دارم. خیر. نه سوالات بپرس عزیزم. سوالات بپرس. خیر نه، من دیگه سوال فعلا ندارم. شما دوستای دیگه را برین. من شنونده هستم. باز چی دیگه درست است. کدام سوال بود بعد دوباره خیر باشه. تشکر. سلامت باشین. قابلیت نداره. سلام علیکم. آقای مظلومیار مهربانی کنین. السلام علیکم و رحمت الله. به برادرای دیگه وقت میتم. یک چیزی هست که کسانی که علم شرعی را خوب نمیفهمن و درک نمیکنن، حقیقتش ای است که به عوام الناس اجازه سوال هست ولی اجازه اعتراض نیست. زمانی میتوانین اعتراض بکنین که دلیل و حجت بیارین که رد کلام ما باشد. ما از پیش خود چیزی رو نمیگوییم، از قرآن و سنت و علمای سلف بیان میکنیم. خواهش ما ای است. ما قرآن را روخانی کردیم، در ملاها پیش ملاها رفتیم قرآنی روخانی کردیم، او را به طریقه تجویدش خوانده یاد نگرفتیم و میگن که ما قرآن را یاد داریم. خود تو چی رقم یاد داری؟ بس خواهش ما ای است از برادران که اگر اعتراض میکنن با دلیل و حجت بیاین و از علمای سلف اقوالی را بیارن که ما هم از اونها علم یاد بگیریم. اگر استودیو پور هستم ما پایین میروم، با برادر دیگری وقت خواهیم داد. موفق باشین. برادر عبدالله رب الله مهربانی کنید. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. استاذ أبي میخواستم تحصیل کنم، اما گفتم اگم پیشنهاد میکردید کجا رفته تحصیل کنم؟ یا برادر تاجیک زبان. اگر امکان داره نیجریه برین. در نیجریه آفریقا، نیجریه خوب است. در اوجا دوستای ما رفتن اوجا خوب است، یعنی ماشاءالله اگر امکانات داشته باشین. اوجا مصارف خیلی کم است. یا در نیجریه برین یا در سودان. با طوری که در کشورهای خلیج مشکل است. کشورهای خلیج بسیار ویزا گرفتن، مثلا پول بسیار گزاف آقا. در کشورها خوب است، خیلی درس هم خوب است و خیلی دوستا رفتن اونجا برای تحصیل. در نزد شما یا در شهر شما، در جای شما یگان مدارس یگان نه در اینجا در اروپا نداریم. همچین چیزی ما نداریم در اروپا نیست در شرایط فعلی. من خودم در ترکیه تحصیل میکنم. خواستم در ترکیه هستین شما؟ بله. در ترکیه کی هستین؟ سبحان الله. در استانبول هستین؟ بله. عمران برادر چه قسم یک شما در صفحه دعوتگاران دارین پیش نزدتان؟ بله در فیسبوک. بله. اموج یک پیام مسیج بگذارید بگویید که من عبدالله رب الله هستم، من شماره تلفنتون رو بگذارید، من شما رو راهنمایی میکنم ان شاء الله. جزاک الله خیر. موفق باشید. آقای ابو عمر کتوادی سه بهانه غواړم تاسو بده. موفق باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. خدای دې وکړي ټول ورو زموږ غږ واوري او څوک زموږ اوري او ګوري هغو ته مو دې سلام ورسیږي. خپرونه خو ډېره ښه خپرونه ده، بسیار یک برنامه خوبی الحمدلله به خاطر آگاهی مردم. همیشه من از برنامه های خوب شما البته من تشکری میکنم. انسان به خطا و به اشتباه نمی باشه. این برنامه امروزی شما هم پیشتر یک برادر به اسم مزاری صاحب امرای شما یک اندازه بحث داشت. یک اندازه برادرای عزیز من امرای مزاری صاحب یک اندازه موافق هستم، به خاطر موافق هستم که او هم قبول کرد که امروز میرسه به ما دین. الحمدلله امروز یکی
همین شرایط بسیار خوب مساعد شده و میرسه. در غیر از او در حکومت‌های قبلی چی اسلامیش چی غیر اسلامیش همگیش غیر اسلامی بوده، قدر چندان اسلامی هم نبوده، حالتهای بدی بوده. و در پهلوی از او شما ببینین امی شرک در افغانستان اکثرش از طرف رافیزیا برای ما مانده و آمده رایی است و ما هم تقلید از اونا میکنیم. مثلا امی یک مثال کوچک شمی جنده بالا کردن و بوسیدن از و بمی قبران میخ زدن و اینا از طرف رافیزیا برای ما رواج شد، از طرف از اونا برای ما آمد و ما هم الحمدلله خود مسلمان گفته و پشت اونا را گرفته. و حتی شما باور بکنین در افغانستان ما مقبره های را به شما نشان میتم که از رافیزیا هسته. اگر کسی در شهر کابل، ما از دیگه ولایت بر شما زیاد نمیگم، تنها از کابل و هرات میتونم بحث کنم. شما در کابل به نام میر کابلی آقا، شاید بعضی دوستا دیده باشن یا شنیده باشن، برین به طرف چلستون به سرکنه و تکنیکوم نارسیده دستراست ببینین میر کابلی آقا مطلق رافیزی است و تاریخش هم بخوانین و در زیر پای از او امرو حتی خودم ما رفتیم، خودم در طفولیت تقریبا شاید 8 ساله 9 ساله بوده باشم، اونجا رفتیم به خاطر زخی در دست یک انسانی که زخ یا یک بخار چیزی که بیرون میشد، باز میگفت قلوخ از زیر بگیرین و از زیر پایش شتت میبگیرین، از بالای سرش هم نگیرین، از زیر پایش بگیرین که بسیار مبارک آدم است و به دستایتان بزنین و او خوب میشه دستای شما. دیگه ما آمدم سر ازی که ببینین اینجا یک اندازه علما را هم مقصر نه یا ما یک نقد اینجا دارم. شما ببینین قسمی که بیشتر همین مزاری صاحب گفت یک چیزی را بیان کرد که اونجا کسایی که شیشتن در همین مزار شریف یا ولایت بلخ در همون روزه شیشتن، اونا خود اینقدر به سنت آراسته ساختن که حتی انسان نابلد اگر برود شاید دستای از اونا را ببوسه. اینقدر خدا آماده ساختن و آراسته ساختن و حتی علمای را یا علما بگویم هر چیزی، ولی ما خودم شخصا که میشناسم علم دین دارن. گپ مزاری رو دوباره تکرار میکنین، ببخشید گپتان باطل که وقت بیخی چیز شد. خلاص میکنم. یک نکته را خدمتتون عرض بکنم. امی یک کسی که در مزار هست، بله، شما برش یک زنگ یا ما زنگ بزنم برین امو کسایی که امو در اسلام موشو مدا برش میگیم نه در اون دور بری مقبره هست، امو مزار که هست در دور برش قرار دارن اونا رو بگی همین فیل تو شرکی است، همون فیل تو یا فلان از قبول بکن که اولین کاری که میکنه چی میگه برات میگه خودتون بگین. بله بله من موافق هستم با حرفتون موافق چی میگه برات؟ نه چی میگه برات؟ میگن اول ما شما گفتم دین پیش نمیبریم فرهنگ پیش میبریم. میگه وهابی. بله بله ما ایره موافق هستم. ما هم گفتیم و دیگه برادران بینا این حجت چطور قایم میکنی سعی کنین. الله سبحانه و تعالی در سوره بقره در آیه 11 و 12 سعی کنین در شأن مسلمان منافق است. چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. اگر با اونا بگویی که بر روی زمین فساد نکنیم، در جواب که ما اصلاحگریم، ما اصلاح میکنیم. یه کفر شرکی که ما داریم با از طریق قضیه مردم اصلاح میکنیم. اونا میگن اونا مفسد بدکار هستن در حالی که خودشان درک نمیکنن. متوجه هستید؟ بله بله. در اینجا در الله سبحانه و تعالی مهربانی میکنن که یعنی اونا فکر میکنن امی اعمالی که ما کس این اعمال ما شایسته است، اعمال خوبی داریم، این اعمال برای ما نفع میرسانه. متوجه هستین؟ این اعمال برای ما نفع میرسانه، همین کار ما شایسته است، کار ما خوب است، اما بر از اون میری آیه و حدیث برش میگو در مقابل تاخت و تاز میکنه. الله عزوجل در سوره کهف آیه 105 و 103 مهربانی میکنن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا. سبحان الله. ای رسول الله بگو آیا میخواین که شما را از زیانکارترین مردم با خبر نکنم؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون. سبحان الله. وهم يحسنون انهم يحسنون صنعا.
الله در اینجا مهربان، آنهایی که سعی میکنن تلاش میکنن زندگی دنیا، یعنی در زندگی مردمی که زندگی دنیا تباه گشت و با گمان خود فکر کردن که کار نیک انجام میتن، این نص قرآن است. انهم یحسنون صنعا، فکر میکنن که با گمان خود کار نیک است. اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا. سبحان الله. الله عزوجل مهربانی میکنه کسایی که با آیات الله عزوجل و دیدار الله عزوجل کافر شدن، اعمالشان نابود میشه و در روز قیامت هیچ وزنی برای اعمالشان نیست، وجود نداره. در اینجا ابن جریر تبری در تفسیر در تحت از این آیه، اونا در جامع البیان در جلد 16 در صفحه 34 چه خوب مهربانی میکنن، میگه الله عزوجل در اینجا در این آیه مبارک میگه یقول هم الذين لم يكن عملهم الذي عملوا في حياتهم الدنيا على هدى و استقامه والاخر القول. میگه الله در این آیه میگه مهربانی میکنن این افراد کسایی هستن که اعمالی که در طول زندگی انجام داده بر طریق هدایت و مستقیم نبوده، میگه بلکه برای گمراهی بوده، میگه و این اعمال اونها برای کفر به غیر از آنچه که الله عزوجل نازل کرده. سبحان الله. در حالی که اینا با گمان خود تو فکر میکنن کار نیک انجام داده. این نص قرآن است. خب این حالی که آیات ها گفته میشه و کسی که در فکر خودش کمال خوب من در صورت عمل شرکی است، خب اینا رو شما چی فکر میکنید؟ این به خاطر اینالی ما یک نکته دیگه، به خاطر است که همون شخصی که فعل را که انجام میده وقتی که تو در مقابلش ایستادگی میکنی و حق را برش بیان میکنی و برش میگی که برادر این فلان این مشکل تو در این نقطه ای است، این شرک است، کفر است، تو از دایره اسلام بیرون میکشه. وقتی که یک ذره آگاهی پیدا کرد این عمل شرک که مر از دایره اسلام بیرون میکشه، وقتی که آیات قرآن همه چیزا که بر از او میبری او چیز میکنی و خودش از همین چیز دفع میکنه. اگر تو بر از او بگویی که این عذر داره دروازه شرک برش باز کنی، خب بدتر از این، خب بدتر چیز میشه. برو میگه خب عذر دارم دیگه، عذر جهل است، خلاص دیگه نمی آغشته میشم. این نقطه بیان ما در این نیست که ما میگیم که اشخاصی که همین فعل را انجام میده اسم شرک را میبره، اما ایرا در روز قیامت الله عزوجل یا امتحان میکنه یا ایرا میبخشه، الله او را به الله میسپاریم عقوبت از ایرا در آخرت به الله سبحانه و تعالی. جناب ابو عمر ما ختم میکنم. ببینین ما موافق هستم. شما دلیلی که برای ما آوردین میره، یعنی اکثر مسلمان ها، اکثر افغانایی که خواندن یک اندازه ایره میفهمن، مطمئن هستم انشالله. ولی کدام رای را ما بگیریم؟ ببینین امی افغانستان امروزی فعلی که ما شما به نام اسلام یک مملکت اسلامی زندگی میکنیم، ای برای مدتهای خیلی طولانی ای در اینجا نام از اسلام بوده، ولی در حقیقت فرهنگ و کلتور برشان معتبرتر بوده. امروز اگر تو بر یک کسی بگویی که من مطمئن هستم اگر بگویی که نوروز حرام، خوب مطلق میفهمن که حرام است. میگن پدرای ما کرده، زردشت کرده و فلانی کرده و این کارا رو میکنن. حال ما کدام راه را بگیریم که این ملت از این جهل، با وجودی که ما در پیش روی خود بسیار رافیزیا را داریم در بین، اونا به این آماده نیستن. حتی ما یک مثال کوچک میتونم خبرهای خود ختم میکنم. مسجد جور میشد در همین تپه نادرخان که یک مسجد بسیار بزرگی جور میشد. شما باور بکنین که رافیزیا و حتی ایران در مقابلش برای امی حامد کرزی ممانعت کرد که نه، شما اینجا مسجد جور نکنین. و در پالویش به نام خاتم النبیین یک جایی که جور کردن در توسط ایران و همچنان یک اندازه از پول دیگه کسایی بود که نامایشان نمیگیرم جور شد. اونا به این چیزا کار میکنن، به می فرهنگ کار میکنن که فرهنگ شرک و کفری در افغانستان خاتمه نیابه. تعداد کسایی که از شرک دفاع میکنن تقریبا اگر براتون بگم 20% بالاتر است در افغانستان با تعداد کسایی که اونا شرک بد میبرند در افغانستان. ما و شما در مقابل ازی برای ملت ما چی مسئولیت داریم؟ آیا برای ما فرهنگ مهم است یا زبان یا یکی دین اسلام؟ اینی را چی رقم برسانیم؟ و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و از کدام را برسانیم؟
جزاک الله خیر. حالا الحمدلله کتوایس ولی خوب است. ولی الحمدلله دعوت بسیار به صورت رفته رئیس در مزار، در تخار، مثلا در قندوز، در بغلان، در کنر، در اکثری ولایت افغانستان الحمدلله علمای اهل سلف، علمایی که واقعا اهل توحید هستند الحمدلله، یعنی شرایط کنونی برتان مدارس وجود داره. دعوت به صورت روان است. فقط دعا بکنه الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. مثل سابق وارینی سوال هم مردم هوشیار شدن، بیدار شدن. حال زیارات ها مؤسسه از بین رفته رئیس در ولایت و در ولسوالی ها. امید داریم که الله عزوجل بیشتر جوانای ما را توفیق بده. حتی در قریجات الحمدلله هیچ فعلا نه کدام زیارتی نه کدام چیز الحمدلله سابقا بود. حالی یک کسی به من زنگ زد تقریبا 6 سال پیش، گفت که با ازبکی گفت که خانم مرا گرفت، گفت که بجر لگا وهابو تا بلبته بو بالا وهابو تا وهابلر قط خوشلیده کندیم. باز براش گفت که دمیجا گفت وهابی پیدا شد. تو خو مالتون در کجاست وهابی؟ گفت جا مسجد دارن. ما تمر الحمدلله که الله عزوجل برادر توفیق بده ان شاء الله کفر و شرک از اینجا دور میشه. واقعا امور رقم شد، تلاش کردن، مهنت کردن. بر شما معلوم است که در قریه که بری بگی دا استا کار شرک دا فلان قبول کو که راکت سر راست میکنه. با ما حالت هم الحمدلله اونا مبارزه میکنن ان شاء الله. یعنی ابو عمر عزیز یک پیشنهادم دارم به شما اگر مرا وقت بدین. یک پیشنهاد دارم امی درباره وهابی هم یک روز یک پروگرام شما جور کنین که نامای دروغی که سر مسلمان ها گذاشته میشه از طرف از امیر حافظیا امیر اگه تشریح کنین که اصلا امی عبدالوهاب اصلا اینا چندین بار تشریح داده. ما شما که در چندین صحبت ها گفتیم دوستا اگر ورا دارن امور قیچی کنن پخش بکنن. اگر فرصت بود ان شاء الله ما چیز میکنم بیان میکنم ان شاء الله. تشکر کتوایس. ابو عمر برادر خوش آمدید. ابو عمر برادر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و خدای و برکاته. بارز معذرت باشین که اینطور است که همون یک بسیار بکنم. بعضی برادرها یک مطل است که میگه افغان ما چم سلام دادی 100 تنگ توان دادی میگن. یک مطلعی دارن همیتون دیگه. الله عزوجل عفو کنه دیگه برادرای چیز رای رقم هست. یعنی منظور این بود که دیگه ما برادرها رو میگم که اختصار بکنین، صحبت جامع بکنین، سوال بکنین. چی کنم دیگه؟ من 5 دقیقه 10 دقیقه می پروگرام وقتش میگیرن. اما الحمدلله به خاطر از اینکه کل از یارا من دوست دارم، الله جل اینا رو حفظ کنه، الله جل هدایتشان بکنه. دعا میکنم در حقشان، اونا در حق ما دعا کنه الله جل مرا هدایت بکنه. یس این جای خودتان است، اما او قضاوت در دست خودتان است. باز مزد که شما را خیر منتظر ساختیم. مهربان. آره ان شاء الله. برادر یک حدیث هم می‌خواستم ذکر کنم تو که برادر آگاهی شوند. پیامبر در یک حدیث صحیح فرموده است که طلب العلم فریضة على كل مسلم. یعنی طلب علم فرض هست برای هر یک مسلمان. اگر ما در همین حدیث یعنی قول علما را نظر کنیم، امام خطیب البغدادی چی میگه؟ یعنی طلب التوحید چی میگه؟ طلب التوحید فرض هست برای هر یک مسلمان عاقل، یعنی انسانی که عقل دارد. یعنی هر وقتی که ما در آیات ها و قرآن و حدیث نظر میکنیم عذر نیست. یعنی حدیث خودش واضح هست که طلب العلم فریضة على كل مسلم. وقتی که ما سلف نگاه میکنیم چی طور حدیث شرح داده، یعنی طلب التوحید. همچنین امام ابو حنیفه ذکر میکنه که یعنی طلب توحید چی است؟ فرض هست برای هر یک مسلمان. پس چی به یعنی افغانستان، تاجیکستان، مثلا ازبکستان ترک کرده هستن اصل رو. یعنی یک انسان فرضی که یعنی از همه یعنی طلب توحید از همه درجهش بالا است، شناختن الله و شناختن شرک، اینا ترک میکنه. میان امروز چیکار میکنن؟ عذر میدن. یا ما اگر سوره غافر نظر کنیم آیت 48 است والله اعلم، کسایی که مثلا چیکار میکنن؟ کرونا تقلید میکنن، یعنی پیروی میکنن از مثلا همون رؤساشون، کلانتراشون. خیلی که خطیب بغدادی ذکر میکنه که از ابن مسعود که چی میگه؟ تقلید کردن جایز نیست. میگه در توحید تقلید منع. و همچنین سوره غافر اگر ما نظر کنیم الله چی میگه؟ و اذ یتحاجون فی النار فیقول الضعفاء للذین استكبروا إن كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار الى آخر آیه. یعنی در روز قیامت در درون دوزخ کسایی که پیروی میکردن از رؤساشون، کورکورانه تقلید میکردن، یعنی چیکار میکنن؟ کشمکشی میکنن که
آیا امروز شما ما یعنی همو انسان‌های جاهل سنی رؤساشان میگن آیا شما امروز گناه‌های ما را عذاب ما را سبکتر میکنین؟ یعنی آیت خودش واضح است. سبحان الله وقتی که مؤمن مسلمان نظر کند آیت واضح است که یعنی جهال پیروی میکردن از رؤساشان یعنی کلانتراشان کورکورانه تقلید میکردن هرچند در درون دوزخ هستند. باقی آیت چی میگه؟ یعنی رؤساشان یعنی همو چیشون میگن با افغانی و فارسی یعنی هم کلانتراشان جواب میدن که آیا نمیبینین که الله بین ما و شما حکم کرده است یعنی در دوزخ هستیم. قول ابن مسعوده که میگه تقلید جایز نیست. یک انسان امام بیاره امام بیاره انسان کافر شد کافر میشه جایز نیست. و این حدیث ها و زیاد هستند آیات قرآن زیاد هستند. سبحان الله امروز میان چیکار میکنن یک سیگار یک انسان مثلا نگاه کنید عرق مینوشه شراب عرق مینوشه میگن عرق نوش میگن یا زنا میکنه زناکارش میگن چی به انسان حکم یعنی چخل بگم یعنی وصف میتونش که عرق نوش زناکن دزدی کار میگن این دزدای عرق نوشین میگن چی هست شراب نوش است. پس چی به شرک میکنه مشرک گفتش نمیتونی. بله اسم میگیره مشرک است. از دوست از همین بخاطر من سوال کردم اگه دزدی میکنه او را چی حکم میکنی در او؟ بله حکم میگیرد مشرک شد اما دعوتش میکنی دعوتش میکنی که تو مشرک شدی غیر الله عبادت کردی یعنی توبه بکن یعنی طلب علم فرض است. هر روزه والله اگر هر یک مسلمان روزه که 10 دقیقه 15 دقیقه طلب علم کنه والله همه چیز چیکار میکنه یعنی حق مییابد. اما خیلی که مثلا در آسیا هستیم مثلا تاجیکستان دیگه جاها یعنی نمیکنن طلب علم. خیلی که برادر بیان کرد وقتی که میگوی چیکار که توحید ابو آموز حکم میکنن با همه چی حکم میکنن تو خیلی تو خیلی اعوذ بالله. یعنی خلاصه گپ همین بود که برادر یعنی حدیث میخواستم بیان کنم که طلب العلم فریضه علی كل مسلم یعنی علمای سلف میگن چی طلب التوحید یعنی فرض است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و الله و برکاته. جزاک الله خیرا. آقای عبدالله برادر شما چندین دفعه آمدین رفتین عبدالله رفتن. خراسانی برادر مهربانی میکنین که همین لایف هم دیگه اساسا میبندیم فقط یک 10 دقیقه دیگه هستیم باز لایف هم بسته میکنیم باذن الله. تشکر استاد محترم که باز هم بر ما وقت دادین. استاد بزرگوار ما در گپای می دوست ما که مزاری بود من چیز گپا دارم اینا میگه که به خاطر مردمی که برشان حضور میته ما برات میگم که فعلا مسابقه هم بود حالا مردم در قبال دین نمیگردن پشت دین نمیگردن همگی پشت دنیا پشت هر چیز دنیا باشه اگر بوی که بیادر یعنی میجه برو تو را پیسه میته اینی کتاب بخوان خب با خدا قسم است والله قسم که آن رقم میخونه که حتی حفظش میکنن بگو اینجا بیادر روز $2 میته 200 میمونه 100 میمونه پشت از این چیزا میگردن. مثلا پشت دین کس نمیگرده که بگوی دنیا خراب میشه و میگه او را کی میفهمه که دنیا خراب مثال آخرت خراب میشه نمیشه پشت از اون نمیگردن دیگه. ما نمیتونیم هر کس را برش حضور بدیم و چیزی که حال تو برش میگی که اینی قرآن است اینی چیز میگه الله تعالی اینی حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله میگن نه ما این را چی کنیم؟ الله برش که حضور نداد ما کی هستیم؟ ما خو آن چیزی که الله بیان کرده و رسول الله صلی الله علیه و آله بیان کرده ما بر مردم میگیم بازگو میکنیم. این که خودش که عناد میکنه نمیشنوه و برای کسی که بگویی آن چیزی که بگویی قبر پرستش نکن میگه ای وهابیست. اگر بگویی این شرک اعمال شرکی انجام ندی میگه وهابیست. اگر بگویی حکام طاغوت است میگه وهابیستی. مثال عناد میکنه گپ زدن نمیمونه تا ردت میکنه که گپ نمیزنه دیگه گپت نمیشنوه دیگه اینا را کی بفهمانه؟ وقتی که بگویی یک عالم میگه اینی عالم میگه گپ میزنه میگه نه کمش که وهابی است او تو را گمراه میسازه در حالی که او عالم از همه حقایق مردم بیان میکنه او را رد میکنن. وقتی که کنه دیگه کدام جهل بر از حضور میشه خودشان عالمی که حق میگه او را رد میکنه اون عالمی که او را میگه برو تو قبر پرستش کو برو استغاثه کو برو با طاغوت یک جا شو و مجاهد کافر جور میکنه کافر مجاهد جور میکنه دیگه. اینی مردم الله تعالی هدایتشون کنه. و دیگه من یک سوال داشتم که عوام الناس کسایی که
مجاهدین بد میگن، کسایی که مجاهدین رد میکنن، توهین میکنن، دشمن میدن و دیگه طاغوت تعریف میکنن، از طاغوت دفاع میکنن، عوام برد میگن. اینا حکم از چی هست؟ دوست گرامی، این مسئله هیچ ربط به این عوام و غیر عوام نداره. اولشی که او کسایی که در حکومت طاغوتی هست و کسایی که از او حمایه میکنه و کسایی که در رأس از او قرار داره، بارها برای را ذکر کردیم و اینا. مشمک سوال بکنم، امی در طول 30 سال امی جنگ و کشمکش و بگیرنمانی که فعلا در افغانستان با 40 سال ببخشید وجود داره؟ بله. فرق بین دکتر نجیب و اشرف غنی فرقش چی است؟ یک نقطه رو میخوام اشاره بکنم. هیچ فرق نداره، این نظر من است. البته اونام طاغوت بود، دکتر نجیب هم اینام طاغوت بود، کمونیست بود، این سیکولار است. فرق داره. دکتر نجیب کی بود؟ یعنی از این کلمرخ کده، هوشیار، با تجربه، یگان حدیث و سوره قرآن هم تلاوت میکرد، بیان میکرد، از حدیث خوب خبر داشت، حدیث میفهمید و علما را در گرد گوشه جمع کرده بود. این ما عقیدهش گپ نمیزنیم، فقط اونمو در این مورد میخوام یک نقطه را اشاره بکنم با نسبت به سوال شما. سعی کنین دکتر نجیب هم به اینا میگفت که ای افدان رهبر، براتان کرسی میتم، جا میتم، مقام میتم، پول میتم، پاسپورت روسی براتان میگیرم، امکانات براتان میتم، بهترین دخترها را در خدمتتان میگذارم، در پالویتان بخوابه، خلاص عیش و نوشتان بکنید. دلتان که یک روز اروپا میرین، یک روز آسیا میرین، هر جا میرین، امکانات براتان فراهم میکنم، به هیچ مشکلی ندارین، راحت بین در این حکومت. اینا گرفتن که جهاد فرض عین است، گفته که افغانستان تیکه تیکه کردن، بالاتر از 2 میلیون ما کشته دادم، حتی تا چبراسی نجیب امر شد که باید بکشن. چبراسی که زنگ که میزنن، نه زنگ تفریح که میزنن. ما که در مکتب یاد ما چه زنگ تفریح یا مثلا مضمون که تبدیل میشد. تا چبراستی اینا چی کردن؟ امر کردن که تا چبراستی بکشن، از بین ببرین. کلشون گرفتن از بین بردن. ببخشید استاد، البته منظور من اون مجاهدینه که به خاطر مقام منصب بود، ببخشید که اینا نیستن، اینا کسایی که سیکولار شده فعلا. من مجاهدین فعلا که بر حق به خاطر الله می جنگن، نه اونایی که به خاطر قومیت عصبیت. نه منظور تو من گوش ما چی میگم، من یک دفعه متوجه باشید. خب اینا زرن تا عوام از بین برد، تا چبراسی از بین بردن که خلقی پرچمی است. خب او هم میگفت آلی فرق بین از اوی چی است؟ آمدن این خوب بدتر از او است. و دقل خوب فصاحت و بلاغت زبان داشت، پشتو خوب گپ میزد، فارسی خوب گپ میزد. او رسول الله میگفت صلی الله علیه و سلم خود میگفت. نجیب کافر بود، بیدین بود، بیدیانت بود، کمونیست بود، اما شما زرین وطن تیکه تیکه کردن به خاطری که ما جهاد کردیم حکومت اسلامی بیاید. انالی گرفتی آمده در آغوش از این داخل شدی، تمام مردم را در داخل آغوش از این داخل کردی و 40 تا مملکت موارد درجه در واقع یک تا بود، ولی 40 تا موارد درجه داخل کردی همگیش. و اینمی احزابی که در افغانستان وجود داره، از الف تا یا چیز بی چی جمعیتی چی هر چیزی که بوده باشه، و اینا کی است در ردیف از چقدر عوام وجود داره و از اینا حمایه میکنه. اینمی جا هست. اگر اینا از این رهبر پرستی امی عوام دست نکشن، از حکومت طاغوتی دست نکشن، قسمی که الله سبحانه و تعالی در سوره انعام آیه 111 مهربانی میکنن، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولو اننا نزلنا الیهم الملائکه وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا الا ان يشاء الله ولكن اكثرهم يجهلون. اگر ملائکه را به سوی اینا ما نازل بکنیم، بیاریم ملائکه از آسمان بیاید، یا مردگان را با اونها، یعنی مردگان با اونها سخن بگوید، گپ بزنه، از قبر بخیزه گپ بزنه، باز ایمان نمیارن مگر به مشیت الله عزوجل. اما اکثر اونها جاهل و نادان است. آنها جاهل و نادان به خاطر چی؟ به خاطر عنادشان است.
باطل سرکشیشان است. وقتی که تو میگی که اشرف غنی کافر و بیدین است، تو در حکومت شریک نشو، او در مقابل چی میکنه؟ میگه تو یا داعشیستی یا طالب هستی یا یک تاپه دیگه هم سرت میزنه. متوجه است؟ این دو تا را میبره. اما در مسائل دنیا اینقدر هوشیار است که ببینی که حرج و مرج است. دکان دارن، تجارت دارن، همه چیز دارن. این مشکل داره. دوست گرامی، این عوامی که از این تواقع دفاع میکنن و سپورت میکنن و بر از یار رای میتن و اینا در داخل از این است. میریم به قول شیخ ابن کثیر رحمه الله. یاسق پادشاه بغداد بود. یاسق گفت که یهودا را جمع کرد، یهود و نصارا را گفت که بیا یک ذره قانون از تو میگیم که وا راضی شود، و قوم خود جمع کرد. مغولا را گفت از یا قانون ازی بگیریم یا خفه نشد، و همچنین نصارا را جمع کردن که بیا که یک چیز ازی بگیریم اینا خفه نشد. گفت بیا مسلمانا را بطلبیم. مسلمانا را طلبیس. خود چی میگی؟ ما از یهود هم گرفتیم، از نصارا هم گرفتیم، از قوم خودم گرفتن مغولام. این میسه ولی که از شما ماندگی است که با شما یک چیز قانون بگیریم که کل ما متفق باشیم. گفت ما یک شیخ داریم برام ابن کثیر، بریم او چی جواب میده. رفت پیش شیخ ابن کثیر رحمه الله، گفت که کسی که در حکومت شرکت میکنه کافر، امضا میکنه کافر، تقویه میکنه کافر، کار میکنه او را به خاطر تقویه کردن حکومت کافر، ده کفر بالای ازی صادر میکنه ابن کثیر رحمه الله. فکر بکنید، ده کفر. به خاطر از است که ما میگیم که ما باید از این فعل شرکی و کفری برحذر باشیم، از این باید دوری بکنیم. حتی ما خودم در افغانستان برای قوم خود در خشای خودی گپا را براشون زدیم. ما برادر، شما به دوستم رای میدون، دوستم یک مشرک یک مرتد است، شما میریم با او رای میدون که بیا که مثلا از ازبکات دفاع میکنه. شما برین در منطقه دوستم در مقام خود چیزی نکرده، به تو چی میکنه؟ و لوکس میگرده. یک بیدین آورده در رأس قدرت و مردم از دفاع میکنن. عوام مردم که الله نخواسته که حشرتان با می دوستو بشه در روز قیامت. شما یه بفهمین، خودتان خوب میفهمین که این آدم چوچه کمونیست است، این آدم بیدین بیدیانت است، خود میفهمین. اما باز میریم به این رای میدیم، خوب میفهمین. باطل چی؟ به خاطر یک چند تا پولی ناچیز. گفت بله این کارو میکنه. خب این کاری میکنه، عملتان کفر است، این خطرناک است. تو خود اما ایمان در مقابل دنیا فروختی، بسیار خطرناک است. همین عوام به شما گپ میذارم، دیگران رو عوام براتون گپ میزنم، اما آدم عادی را اینا را در میمخانه شاندم براشون گفتم، بعدن گفتن که الله ما را عفو کنه، ما این چیزا را ما نمیفهمیم. گفتم بله، تو یک بیادبی ما یک مرکب لنگ در خانه نداری، تو میری او را سپورت میکنی. متوجه هستین؟ اینا به خاطر از دوست گرامی، اگر این ملت گوسفندی نمی بودن، اینا بیدار می بودن و اینا واقعا استقامت می داشتن، قبول کنین که اینا مثل گرد خاک گم میشد میرفت. یعنی چند تا قماندانچه هایی که در قریاجات و در ولسوالی وجود داره و اونا مربوط یک هیچ قریه ای نیست که مربوط یک تنظیم نباشد. در هر نقاط افغانستان هست، حزبی است، جمعیتی است، اتحاد است، معاذ است، هر چیز وجود داره. متوجه هستین؟ و این قماندان مربوط یک حزب است، مربوط یک تنظیم است و اینا را از همون جایگاه مثل که سازمان ملل پیسه میته، آمریکا پیسه میته، فقط در یک میلیارد پیسه میاد در جیب این 5-6 نفر میره. این 5-6 نفر هم به چوکرایش هم تقسیم میکنه. ملت اینمی تو فقط اینا در دام گرفتار کردن. اصل قضیه در این دوست گرام اینا معذور نیست. دوست گرام خلاصه که معذور نیست. بله ببخشید استاد، یک چیز برات میگفتم که ما در فیسبوک هستم، مرا بلاک ساختی استاد، از بلاک مرا وسط بکش. ما یک چند وقت خودم بلاک شده بودم، کامنت لایک و چیزا نمیتونستم. ما فیسبوک ندارم، ما شما را بلاک در کجا بلاک کردم؟ ما در فیسبوک خب حتما به نام خودت کس دیگه هستم. با کدام نام شما؟ در موضوعتان از این صفحه است؟ صفحه فیسبوک به نام ابو عمر صلاح الدین است. مرا فیسبوک مرا پراندن بیخی یه چیز دوباره. من تلفن سابقه داشتم او را تبدیل کرد، او خودش فیسبوک باز کردن نمیتونستم. تلفن دیگه گرفتم ایران بند کردن، دیگه فیسبوک جو کردم دیگه بند کردن. بدبختا هیچ الله عفو کنه دیگه در می صفم دیگه نمی آمده. خب به هر صورت یک کسی سوال کرد که امیر خراسانی صاحب ببخشید که وقت ما کم است، باید ما مرخص شم. همین یک دوست ما سوال کردن به نام
چی هستم اینجا، گفت که ابو عمر تو از کجا هستی؟ و از افغانستان هستی؟ از چیز از ازبکستان؟ سعی کنین اصلیت ما کی است؟ ما اصل از بخارا از اونجا آمدیم. یعنی بخارا از همون سمت ما آمدیم. یعنی بسیار چندین صد سال پیش دیگه در اصطلاح اجداد بابایمون تو مانده و میتونه نسل در نسل تقریبا بالاتر از 10 میلیون ترک تبرها در افغانستان زندگی میکنن. بالاتر از 10 میلیون. یعنی در مناطق تخار، بدخشان، قندوز، بغلان، سمنگان، مثلا مزار، فاریاب، جوزجان، سرپول، اینجا اکثری ازبک نشین است. ازبک ها در اینجا زیاد است. یعنی اصل از اونجا، یعنی اکثریشون از اونجا سرچشمه گرفتن آمدن اونجا ماندن. بعد دیگه سوال کرده که خب برادر ابو عمر خراسانی چی گفته؟ ابو عبدالرحمن خراسانی. السلام علیکم و برکاته. ابو عمر سعودی برادر محترم، ان شاء الله که خوب باشید. الله متعال شما را خیلی زیاد زحمت میکشید، ان شاء الله که متعال شما را هم در این دنیا و آخرت پیروز بگذاره. الله جل شما راضی باشه. برادرای محترم ببخشید من کامنتارا را هیچ سعی نکردم. دوستای جا بعضی سوالاتی کردن با عرض و معذرت فقط امیر مرور کنم باز بعدن. خب در کابل با نام 40 ما کاپیتان زاده برادرم نوشته کردن. خب دیگه برادر کاپیتان بسم الله الرحمن الرحیم و العصر. این خب دیگه سوالات نیست. خب بر صورت الله جل شما راضی باشه. دیگه مظلومی خراسانی سے ان شاء الله که صحبتتان خاتمه یافته باشه. به مظلومی سے وقت میتونه 2 دقیقه اونا صحبت کنن، 2 دقیقه توضیح. استاد با امید از که بخیر این برنامه غیر از دیگه برنامه داشته باشیم که قطع نکنیم. یعنی برنامهشان آنقدر مفید است که به اندازه آنقدر مردم اینمی که یک نفر گفته دوستا که در چند روز گفت که یک نفر هدایت بیافته، الله تعالی شما را عجب نصیب کنه. یک نفر بسیار چیز است. ایده ای که شما را میلیون ها بیننده حال پیدا میکنین و ان شاء الله پیدا خواهد کردین. یعنی حق بیان میکنین. اینمی بسیار یعنی کمک بزرگ است برای تمام مسلمانان که شما اینمی رو بیان میکنین، بالخصوص برای فارسی زبانایی که مثال به زبان عربی و دیگر زبان ها نمیدانن که برن بشنون. دایی صاحب از من خواهش کردن و دیگر دوستا علما از ما خواهش کردن که به زبان ازبکی ما برنامه داشته باشیم. دایی صاحب بسیار تاکید کرد که همین برنامه ازبکی تا شروع بکنم. ما چندین برنامه تا در فاریاب روان کردیم و ان شاء الله مظلوم صاحب امروز ما ممکن باشه ان شاء الله. و الحمدلله همه چیز امکانات هست، استودیو داریم، همه امکانات هست. برادر از کار میکنن در ترکیه است ماشاءالله، فیلم ها را میسازن. در آمریکا است فیلم ها را دوستان الله خیرشون بده. برادر بارگزه الله جنت ها را نصیب بکنه براتون. و دیگه ابو محمد برادر عمران نورستانی برادر ماشاءالله بسیار دوستا همه فیلم ها را جور میکنن، تنظیم میکنن. یک فیلم های دایی و استاد معروف راسخ از دیگر علما را الحمدلله و استودیو را مینام با ماشاءالله خیرشون بده پیش میبرن. یعنی همین دلم است که این به خاطر از این برنامه خود ما بسیار ویدیوها زیاد از اونها تنظیم بکنیم. به خاطر این برنامه ما میخوایم که ویدیو ثبت بکنیم و این را نشر بکنیم باذن الله. ویدیو ثبت این را نشر بکنیم و شاید ما در استودیو در چیز بر پخش مستقیم شاید ما کم بیایم. دیگه ان شاء الله ما کوشش میکنیم که ابو محمد المدنی براتون پروگرامش جور بکنم و امرای عمران برادر دیگه همه شو در خدمت شما. دیگه چی میخواید؟ ابو محمد مدنی در خدمت شما است، عمران برادر هست. دیگه خلق دیگه چی میخواین؟ ما با یک پروگرام با اونها جور میکنیم باذن الله سبحانه و تعالی. دیگه شیخ ابو محمد مدنی عالم است. حتی ما در حساب طالب علم از او ما نمیاییم. متوجهی؟ یعنی علمش بالاست، علم برش داده الله جل شما ما یعنی حتی طالب علم از او ما نمیاییم. دیگه چی بسا که دیگه چی براتون بگم. اور الحمد شخصیتی بزرگی است، جوان است، افتخار ما است. او را تشویق و ترغیب بکنیم. و ایره که بعضی دوستا کلا که یک الفاظی بد استفاده میکنن که ملکی ماشم آب مدنی و فلان و سبحان الله. الله از الله حیا بکنین، بشرمین نگذره سبحان الله. یک کسی که از قرآن حدیث می گپ میزنه، آره مشکل در چیست؟ ما تا حال ما چوب میزنیم که ای کسایی مرض دارین مشکل در چیست. همین برادر نه برای شما توحید از علمش استفاده بکنید. خواهی نمیره همین خراسانی و مظلومی را توحیدی است بیارین. دمی 35 میلیون نفوس افغانستان در شبکه‌های مجازی ما چند تا دعوتگر داریم؟ توحیدی سه برسیتان برین نام بگین برادران نوشته بکنید چند تا دعوتگر ما شما داریم بگین بسم الله. این ما رفتم، مدنی هم رفت، خب برو رفت.
استاد بزرگوار شدیم از فقط استاد معروف راسخ و استاد ابو عبیدالله متوکل و استاد ظاهر دایی که اینا حق بیان میکنن، دیگرها خود کفر شک و عذر به جهل بر مردم دروازه شواز کرده و هر کس هر کار کرد مشکل نیست. کافر آمد، مسلمان آمد، کلی با هم برادر است، یک چیز جور کردن. میگم بیادر بگو مثل این حکومت به نام وحدت ملی که اینا که یکی از سربازای اینا میام هستن دیگه. الحمدلله که شما حق بیان میکنید و ما به خاطر الله شما رو دوست داریم. خودت استاد ابو محمد مدنی را تمام به صوتی هایش گرفتیم و از خودتان دیده میرم از طریق یوتیوب. یعنی بسیار چیزا از شما آموختیم و الله تعالی رحمت کنه استاد ترکی بن علی که شاید به نامش آشنایی داشته باشین که کتابا بسیار تالیف کرده. یعنی همین چیزی که شما خیلی رو بیان میکنید و کتابا ما در خانه میمانم دارم شما را بله بخشش باشه دیگه. ما بخشش باشه دیگه، شما رو به الله می سپاریم دیگه. انشالله که همین را ادامه بدین. ما منتظر دیگه برنامه های بعدیتون هستیم انشالله. خب موفق باشید. همین دوست من سوال کردن که کدام تفسیر بهتر است، کدامش کجاست؟ این برادر ما بیاریم که تفسیر و ترجمه جواب پول روسی. خب این برادر ما میگه کی بودن میگه سبحان الله. دوست گرامی بالای لینک نه بالای لینک فشار بتون میتونین راحت بالا بین. خب آقای مظلومیار خواهش شما یک خائنه خالد چیز است نامش خالد شریفی. السلام علیکم و علیکم محترم، کتاب ترجمه و تفسیر معتبر مورد تایید علما باشد. دوست گرامی برای شما توصیه ای است که این تفسیر انوار القرآن که 6 جلد چاپ شده در کتابخانه قلم هم هست، در عقیده.com هم در اونجا نوشته بکنیم، در اونجا هست. این برای شما این بهتر است. و اگر تفسیری اگر در افغانستان باشه، چرا که در اینترنت اظهر البیان از شیخ مولوی صاحب اکرام الدین رحمه الله بهترین تفسیر است. سبحان الله. یعنی اگر شما او را به دست بیارین، اونا از وطندارای ما بودن، الله عزوجل غریق رحمت بکن، اگر او را به دست بیارین او خوب است. اظهر البیان از مولوی صاحب اکرام الدین در کتابخانه کابل پیدا میشه. اگر در اینترنت فعلا تفسیر انوار القرآن 6 جلد است، خوب تفسیر است، از تفسیر فتح القدیر و ابن کثیر و تفسیر شوکانی گرفته شده، خوب تفسیر است. اگر اونمو توصیه برای شما ای است. خب آقای استاد عزیز اگر میخوای سیاسی شود تفسیر فیض‌الله. آفرین. اگر تفسیر مثلا خوب زیاد کرد، اگر تفسیر سیاسی میخواین او خوب، اگر با سیاست آگاهی پیدا بکنین، تفسیر فیض‌الله القرآن خوب کتاب است. یا مثلا تفسیر تفهیم القرآن از مودودی خوب تفسیر است، خوب تفسیر نظام سیاسی را بیان کرده، خوب تفسیر است. اگر دو مراجعه بکنیم با پشتو باشه با فارسی است یعنی، اما فیض‌الله القرآن با فارسی است، من دارم پیشم از با زبان فارسی. فیض‌الله القرآن از سید قطب رحمه الله او است. اما برای کسایی که برادرایی که مثلا تازه مطالعه میکنن، فقط توصیه من تفسیر انوار القرآن است که 6 جلد است، خوب تفسیر کرده میتونه. فیض‌الله القرآن باید انسان کمک بکنه دیگه تفسیرش کنه. اونجا بیشتر حدیثای ضعیف و مستدل شده، باید چیزا رو تدقیق کرده و بتونن جدا کرده بتونن. نه برای جا برای کسایی که همون تفسیر همون گفتیم بهتر است. اما صفی الرحمن مبارک پوری باز تحصیل کرده تفسیر میکثیر. خب هر صورت سید مطهر برادر مظلومیار مهربانی کنین، باز بعدن آخر با عمران برادر وقت خوب دلشان یخ کنن، باز من میرم، باز مهربانی کنین. بسم الله الرحمن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. میخوایم کمی به ازبکی، فقط 2 دقیقه کمی ازبکی کمی هم به فارسی بگوییم. برادران و خواهران موحد خوب گوش کنین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اینالی امو دلایلی که برادر جمشید مزاری و کسانی که گفتن خوب متوجه باشین. اینجا الله تبارک و تعالی چی میفرماید؟ واقیموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میفرماید؟ من ترک الصلاة متعمدا فقط کفر. صدق الله العظیم. برادران عزیز من، در خانه دختر داری، پسر داری، نماز نمیخواند، روزه را نمیگیرد،
به کار میفرستی، به مکتب میفرستی، از او درآمد پولی جمع میکنی، مال دنیا را از او استفاده میکنی، ولی به خاطر الله او را از خانه به نماز تشویق بچه از خیر است، مشکلی ندارد، میخوانه، کلان شد میخوانه، در حالی که الله میفرماید که فرق بین مشرک و کافر مسلمان نماز است. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید کسی که نماز را ترک کنه کافر میشود. تو اینا را هیچ وقت در نظر نمیگیری، نماز را یک جزئی چیز میدانی و به او را ترغیب به دانشگاه و مکتب خواندن و به پرچم افغانستان بالا کردن و اینا رو افتخار آوردن، اینا رو خوب یادش میتی، ولی وقتی که مثل خنزیر در خانه خواب میشود و او را بیدار نمیکنی برای نماز صبح، به نماز تشویق نمیکنی، پس وقتی که شخص ما اگر بخواهم بگم که همین فرد کافر هست، یقین مرا میگیری و بر دهان من میذاری، بر علیه ما گفته این مرتبه قد علم میکنی. این را به فارسی گفتم، خوب متوجه باشه. باید بگویی که فردم کافر هستی، باید او را ترغیب بکنی، در 7 سالگی در 10 سالگی بزنی او را از خانه بیرونش کنی. به درد تو نمیخوره، نه به آخرت نه به دنیا به درد نمیخوره. تو فقط مال دنیای از او را دوست داری و در چنگ میگیری، ولی دیگه به آخرتش اصلا فکر نمیکنی. عزیزلرم، برادرlar, inog'alarim, qarindoshlarim, ko'p quloq solinglar. Qaranglar, kattarin fitna bizda sizlarga nimada? Avlodlarimizni molimizni. Bizlar ularga hech narsa demaymiz, vaqtiki namoz o'qimasalar bizlar ularga hech narsa demaymiz. Nima uchun? Avlodimizni. Qo'rqamiz siyoldonlikdan ki mardum menga kuladi. Qo'rqamiz ki mardum aytmadi ki mana o'g'lini chiqardi, namoz hay o'qiydi, kattakon bo'lsa o'qiydi. Buni chiqaramiz. Buni pulini yaxshi ko'ramiz, molini yaxshi ko'ramiz. Ironga yebaramiz, Turkiyaga yebaramiz, menga dollar yebarsin, Avropaga yebarsin, dollar yebarsin. Bunisini yaxshi ko'ramiz, vali oxiratini tatib quloq solib ishimiz ham yo'qdi. Yana meni dek nafar topilsa, Abu Umar dek nafar topilsa, aytsa inog'am, xoharim, onam, qizim, agar siz shu namozni o'qimasang, seni avloding shu namozni tark qilsa, qasddan tark qilsa, Allohning aytganidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aytganidan kofir bo'ladi desam, sen meni yaqin tutasan, undan nari meni aytasanki, sen nima uchun meni o'g'limni, qizimni kofir deding? Bu ko'p katta gapdi. Bu buni kichkina hisoblamaylar inog'larim, xoharlarim. پس الله تبارک و تعالی همگی ما و شما را توفیق عنایت بده، به صراط المستقیم هدایت بفرماید. کسانی که در استودیو هستند، کسانی که صدای ما را میشنوند، الله همگی ما و شما را هدایت بفرماید. در روز قیامت از جمله صلحا و در قطار صلحا و شهدا و شما را حشر بگرداند. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ساق از ابو عمر و برادر نورستانی که در پشت پرده هستند، خیلی ممنون هستم که این برنامه ها را ترتیب و تنظیم میکنن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جزاک الله خیرا آقای مظلومیار، الله شما رو با عزت داشته باشه. ان شاء الله دوستای گرامی، به زبان ازبکی شروط توحید الحمد ما 2 شروط ذکر کردیم، 5 شروط توحید مانده. او را که تمام کردیم ان شاء الله درسای عقیدتی ما شروع میشه. خیلی مهم است. ان شاء الله اونا رو ما فیلمش جور میکنیم، برای دوستا میفرستیم و کوشش کنیم که اونا رو باز گرچه از طریق صفحه دعوتگران ان شاء الله به نشر میرسانیم. دیگر الله سبحانه و تعالی توفیق عمل برای همه ما شما نصیب بکنه. آقای علی توحیدی مهربانی کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر عزیزم، جزاکم الله خیر از این صبر و استقامتی که الله متعال به شما داده. بازم دعا میکنم الله متعال صبر و استقامت و پایداری فراوان به شما نصیب بگردانه. برادر مسلمیار، برادر نورستانی صاحب، تمام کسانی که در این عرصه زحمت میکشند، کوشش میکنند، برادر ما ابو محمد المدنی، به هر برادری که کوشش سعی میکنند. دیگه منظور مازی بود که برادر عزیزم اینا خوب شو گفتی برنامه ازبکی را من میخواستم این برنامه رو ان شاء الله ادامه بدین، چرا که در ازبکستان، در خود افغانستان، در بسیار 3-4-5 ولایت ازبکای ما الحمدلله هستند. دیگه اینا میشنوند، بسیار موثر واقع میشه. دیگه یک چیز من خاطر نشان برای شما بسازم که پیشتر برادر ما مزاری صاحب گفت که مردم درست از مردم عوام گپ میشنوند، باز تا جای قناعت هم دارند، اما متاسفانه بدبختانه ما از سمی تحصیل کرده بیخی بعضا هستیم. همین تحصیل کرده بسیار کبر و جهل دارند، انجینیر هستند، دکتر هستند، پروفسور هستند. وقتی که میگیشون مثلا یک بچه مامای است، باور کنه عربی رو میفهمه، قرآن تفسیر و ترجمه خوب صحیح میفهمه، درس هم خوانده، در اسلام آباد خوانده، اما میگه من دست پیر دارم. اگر دست پیر نداشته باشم، من در خواب آمده که پیر تو دست پیر نداشته باشی، تو زده میشی، تو ضرر میبینی، تو نقصان میبینی، آخرت تو هیچ هم تو به جای نمیرسی. نه به این اندازه علمی تحصیل کرده ما جهالت دارن.
امی ترویج دهنده یعنی بدعات و خرافات و شرک اینمی تحصیل کده ماست، نه مردم عوام. مردم عوام اکثرتشون الحمدلله میشنوند، باز اگر یک بار دو بار مرتکب یک گناه میشن باز متوجهشان بسازی، باز از اعمال خود چیز پشیمان میشن. اما امیر من نقطه را به شما میخواستم عرض کنم که وقت ان شاء الله تعالی بسیار زیاد وقت استفاده کردن. الحمدلله بازم جزاکم الله خیر از این صبر و استقامت و پایداریتان. الله متعال شما را سرفراز پیروز داشته باشه. هر کسی که در راه توحید الله، در راه قرآن، در راه سنت محمد صلی الله علیه و سلم کار میکنند، فعالیت میکنند، دعوتگری میکنند و شما الحمدلله این 20 سال است که در این راه ما بسیار بچه خرد و جوان بوده که شما را میدیدم، من تو میگفتم ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله. با خود ما افسوسی میامه که ما چرا در این راه تحصیل نکردیم، یاد نگرفتیم. این بشر است که چه پدر و مادر الحمدلله. بازم الله متعال پدر و مادر شما را غریق رحمت کنه، جنت ابدی را برشان نصیب بگردانه با اولادایی که تربیت کردند، کلان کردند. دیگه شما را سرفرازی و کامیابی را از الله متعال برای شما میخوایم. به نورستانی صاحب، به مدنی صاحب، به جمله برادرانی که در را خدمت میکنند جزاکم الله خیر. بازم دیگه ان شاء الله تعالی فردا برنامه دیگه باز دوباره داریم، باز ان شاء الله اشتراک میکنیم اگر زنده بودیم ان شاء الله تعالی. جزاکم الله خیر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر عزیزم و علیکم السلام. خلوت موفق باشین آقای علی توحید. الله شما راضی باشه. ما دیروز برای مرام برادرم فیلم های بسیار سابقه را نشون میگه ریشمیش نداریم، ما بیریش بودیم در اون وقت. هم فیلم های سابقه را برای مرام در وقت واقعا بسیار نام خدا در وقت 20 سال میشه تقریبا. باور کنید چه الله توفیق عمل نصیب بکنه آقای توحیدی. موفق باشید. سلامت باشین، زنده باشین ان شاء الله تعالی. در خدمت هستیم هر وقت زمان. برادر ما هستیم، به خاطر الله شما را دوست داریم. ان شاء الله تعالی ما میآموزیم، یاد میگیریم. هر برادر، هر مؤمن مسلمان این برنامه را ببینه، باور کنه که برنامه دعوتی و این رقم فی سبیل الله بسیار بسیار کم از واقعا که امروز در میدیای مجازی یا در رسانه‌های مجازی بسیار کم از ببین که یکی به طرف قوم پرستی، یکی به طرف یک چیز. اما خداوند الله متعال ما را نجات بده از شرک و خرافات و بدعت ها. و دیگه بازم جزاکم الله خیر. از عالم دور به طور احترام رویتان میبوسم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر عزیزم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. موفق باشید. خب برادر ما مسعود هاشمی موحد دیوس کیست؟ دوست گرامی، دیوس کسی است که در مقابل خانوادهش بی‌اعتنا باشه، در مقابل زنش، در مقابل خواهرش، در مقابل اولادش. مثلا اونا بی‌حجاب باشن، بی‌حجاب میگردن، مثلا لباس دارن، اما مثلا لباسایی که پنجابی ما و شما میگیم در صورت اونا برهنه هستن. چرا که کاسیات و عاریات دو صنف است که الله اونها را در عذاب درناک گرفتار میکنن. یکی کسایی که لباس میپوشن اما لباس دارن، اما اونا از جمله عاریات هستن، این لوچ هستن که این تمامی بدنشان معلوم میشن. و کسی دیگه ای که چوبا دم دستش است، اونا مردمای عوام را میزنن، مثلا پلیسایی که یا مثلا در اصطلاح چبراسیایی که امیدادان محکمه و اینا ششتم مردمای غریب و بیچاره را میزنن و مثال از با خاطر از کسی که بی‌اعتنا در مقابل خانوادهش باشه، در مقابل فامیلش باشه، او چی است؟ او دیوث است. این دقیقش نیست. او بی‌حجاب است، بی‌حجاب میگرده، مثلا لباس داره تمام بدنش برهنه است، عطرای مقبول میزنه. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و مهربانی میکنن کسی که خانمی که عطر میزنه و دیگران را یعنی در ماشامش میرسه، یعنی او حس میکنه، میگه او چیست؟ او زانی است. فکر بکنیم چقدر سخت گفته در اینجا. الله عزوجل ما و شما را توفیق عمل نصیب بکنه. الله عزوجل ما و شما را هدایت بکنه. یک دوستی دیگر ما خب انوار القرآن هم است. خب بر صورت دوست دیگه ما راجع به مرجیه. دوست گرامی سعی کنین مرجیه چیست؟ مرجیه چیز خوردنی است، چیز نوشیدنی است. مرجیه از ارجاع گرفته شده به معنای به تأخیر انداختن، به معنای تأخیر، و یک معنای دیگه هم داره که به معنای امید هست. اما در اینجا نقطه‌ای که بسیار مهم است دوستای گرامی ای است که ما و شما اعتقاد داریم که اعتقاد جازم داریم
ما و شما وقتی کلمه شهادتین رو ورد زبان میکنیم، میگیم لا اله الا الله، اقرار باللسان. متوجه هستین؟ وقتی که اقرار باللسان و تصدیق بالقلب میکنیم، باید با قلب خود اقرار بکنیم، در قلب خود جایگزین بکنیم، با زبان خود اقرار بکنیم کلمه شهادتین، با عمل بالجوارح، با انجام عمل صالح، آنچه که در قلب و زبان ما و شما هست. این عقیده اهل سنت و الجماعت است. چرا که ایمان بدون عمل درست نمی باشد. در قرآن بارها ان الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات. این عقیده اهل سنت و الجماعت است. این باید ما و شما در اعتقاد جازم داشته باشیم. تا که عمل نباشه و پذیرفته نمیشه در نظر الله سبحانه و تعالی. اگر بگوییم که اکتفا بکنیم که فقط ایمان قلبی هست، ولیکن در ظاهر هر کفری که از ما سر میزنه فقط مهم امی در قلب ما هست و انسان داخل جنت میره. و اهل ارجاء که استدلال میکنه از حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله: من قال لا اله الا الله داخل الجنه. کسی که لا اله الا الله بگه داخل جنت میشه. سبحان الله. اما این حدیث رو اینا نشنیدن. من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله داخل الجنه. کسی که بمره علم فهم داشته باشه داخل جنت میشه. من قال صدقا لا اله الا الله داخل الجنه، داخل الجنه. کسی که صدقا لا اله الا الله بگه، در حدیثی که مستيقنا در چندین روایت ها در این باب آمده است. متوجه هستین؟ به خاطر از اینکه مرجئه اونا میگه فقط ایمان شناخت قلبی است. اگر یک شخص الله عزوجل یعنی دین اسلام را در قلب خود بشناسه، او مؤمن است. او مؤمن است. هر فعلی که از او سر میزنه، هر کاری که از او سر میزنه، میگه چرا که ایمان قلبی است، میگه خلاص و بالاخره داخل جنت میره. اما اهل سنت و الجماعت ضد از یا هست. بدترین فرقه گمراه یعنی فرقه مرجئه هست که مردم را به طرف بیراهه به ضلالت مردم را کشاندن. یکی جهمیه است که اینا پیروان جهم بن صفوان است. اونا میگن که ایمان فقط شناخت الله عزوجل است. فقط این الله را بشناس تو مؤمن است، خلاص. خلاص یعنی هر عمل کفری که از سر میزنه و فرقی نمیکنه. بنا به خاطر از ما میگیم که اینمی کسایی که امی عقیده را داشته باشن و دمی مفکوره باشن و به می فکر باشن، اینا چیست؟ اینا مرجئه هستن. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. امی مرجئه اینا عقیدهشان اینمی است که کسایی که میگن که ایمان اعتقاد قلبی است، اقرار به زبان است، ولی اعمال صالحه جزوی از ایمان نیست. یک عقیده مرجئه خلاصه ای گپ اینه نیست. یک عقیده ایشان است. اما عقیده اهل سنت و الجماعت برعکس است. ما میگیم که نه، اعمال جزوی ایمان است. بدون اعمال ایمان درست و صحیح نمی باشه. الله عزوجل ما و شما را توفیق عمل نصیب بکنه. الله عزوجل ما و شما را هدایت بکنه. دوستایی که واقعا تلاش کردن و کوشش کردن، الحمدلله راه را پیدا کردن، الله سبحانه و تعالی در ایمانشان ضیافت میاره، در هدایتشان ضیافت میاره. امیدوار هستیم که دوستا در چند روزی که ما در درس العذر بالجهل ما پخش کردیم، نشر کردیم و شما گوش کردیم و شخص مدنی الله عزوجل جنات ها برایشان نصیب بکنه. واقعا بسیار زحمت کشیدن و آمدن در اینجا و چیزی که در ذهن ما بود خدمت شما بازگو کردیم. ما هیچ وقت کسی را بدرت نمیگوییم، کسی را دشنام نمیتیم، هیچ وقت. فقط وظیفه ما چیست؟ روشن کردن مسئله است. در یک مسئله که مثلا برادرها شبهه میکنن یا مثلا شبهه براشان ایجاد میشه، ما میخوایم که شبهه را از ذهنشان دور بکنه. این است دیگه که با فرقه گرایی، با گروه گرایی که کسایی که ما را نسبت میده، ما از اونها بری هستیم. الحمدلله حزب ما حزب الله هست، همیشه کامیاب است حزب الله سبحانه و تعالی. ما جند الله هستیم، عسکر الله سبحانه و تعالی. هر کس که در جنود الهی است، در عسکر الهی است، او همیشه کامیاب و سربلند است. بر صورت و شاید ما فردا نباشم، عمران برادر انشالله اگر هستین فردا پروگرام برای شخص پیش ببرین. اگر ما اگر وقت داشتم بیم، اگر نبودم باز برای شخص پروگرام رو پیش ببرین.
دوستای گرامی، شاید ما در لایف ها بیشتر آمده نتونم. ما از تمام بازم دوباره تشکری از عمران برادر میکنم، از سیام صافی برادر بزرگوار ما، وقت زحمات زیاد میکشند در صفحات ما میبینیم. کاپیتان زاده برادر محترم ما، حمزه سلطان برادر ما دیگه، برادر ما ابو محمد مصعب ابن عمیر برادر ما، و برادر ما ابو حنزله آصف نظری برادر ما، آقای توحیدی، جمشید مسافرم، این دوست گرامی ما، و دیگر برادرایی که در اینجا نیستن که من نامه اونها را بگیرم، کسایی که تازه آمدن، الله عز و شما را با عزت داشته باشه، و کسایی که زحمات زیاد کشیدن که با عرض و معذرت که نامه شما را متذکر نشدم، ما را ببخشین. انشالله همیشه کامیاب و سربلند باشین. و برادرای تاجیکی ما الحمدلله زحمت زیاد کشیدن، زحمت فراوان کشیدن. انشالله دیدار ما و شما در روز قیامت و در حشرگاه باذن الله سبحانه و تعالی. در حق ما دعا بکنین الله سبحانه و تعالی از شما راضی باشه، همیشه در زندگی کامیاب و سربلند و شاداب باشین. و در آخر سوره ملک را قرائت میکنیم خدمت شما که یک یادگاری براتون بانه دیگه. عمران برادر اگر چیزی گفتنی دارین مهربانی در غیر ما سوره را قرائت میکنیم، لایف میبندیم. استاد سلام علیکم. و علیکم السلام. سبا خودتون استاد خیدالای باشین بهتر است. من کوشش میکنم تا اگر با انشالله ما کوشش بندگی خودم میکنم تا بتونم بیایم. اگر نتونم با شما بله لایو دقیقه شد کپ انشالله. خب میریم به سوره ملک. هر چیزی گفتنی به برادر میمونین سوره رحمان تلاوت میکنه. سوره الرحمن کم شد تمام شد کم. دیره خود چندین بار تلاوت کردم، خب مجددا تلاوت میکنیم. خیر بالای ما زور هستیم دیگه چی بگویم. الله عزوجل بسم الله ایمان نصیب بکنه. انشاءالله در آخر دعا میکنیم باذن الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان
تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله سبحانه و تعالی از همه شما راضی باشد. در حق بنده دعا بکنیم الله عزوجل مشکلات مرا مشکلات تمام موحدین حل بکنم. برادران محترم واقعا راه دعوت بسیار سخت است. سختترین کار در این دنیا فعلا راه دعوت است. قبول کنید که کسی که در این میدان میبره باید از مال خود بگذره، از جان خود بگذره، از تمام خوشی های دنیا بگذره، کلش پشت سر پرته. قبول کنین اینقدر سخت است، او را من میفهمم. بسیار دشوار است، بسیار سختی های داره. سبحان الله. پیغمبران در این راه به شهادت رسیدن، اصحاب کرام در این راه به شهادت رسیدن، تابعین به شهادت رسیدن، تابعین به شهادت رسیدن، سختی ها را دیدن، سلول های زندان را دیدن، در گودال ها انداخته شدن. بسیار سخت است. الله سبحانه و تعالی از همه شما راضی باشم. الله عزوجل جنت ها را برای شما نصیب بکنه. اگر خطایی که از بنده شده باشه الله عزوجل مرا عفو بکنه. اگر گفتار ما مطابق قرآن و سنت باشه الله سبحانه و تعالی قبول بکنه. دوستای گرامی اگر خطاهایی که از ما شده، اگر غیبت شما را کرده باشم، اگر الله نخواسته کنم بدردی در مقابلتان گفته باشم، مرا با بزرگواریتان مرا ببخشید. من انسان هستم، خطا دارم، اشتباه دارم، مرا ببخشید، معذرت مرا بپذیرین. و این خواهشم از تمام برادران اینمیست که اگر گستاخی در مقابل کسی کرده باشم، نعوذ بالله، اگر بدرد در مقابل کسی کرده باشم، یا مثلا در اصلاح وطنی پتکو یا سیاست کرده باشم، البته این قصدن و عمدن نبوده، مرا به بزرگواریتان ببخشید. انسان از خالی از خطا نیست. الله سبحانه و تعالی ما و شما را در جنت الفردوس یک جای جمع بکنه. الله عزوجل ما و شما را توفیق عمل نصیب بکنه. و این برادران خواهران ما که در سلول های زندان قرار دارند، الله سبحانه و تعالی اونها را هرچه عاجل و زودتر از این زندان ها خلاص بکنه. اونایی که مریض هستند شفای عاجل برایشان نصیب بکنه. اونایی که مسافر هستند به مقصدشان باز بگردانه. یا الله مهربان ما را توفیق عمل نصیب بکو یا رب العالمین. دشمنان خودت را و دشمنان ما را یا رب العالمین اصلاح بکو، قابل اصلاح نیست نابودشان بکو. یا رب امت رسول الله صلی الله علیه و سلم را از فتنه و فساد نجات بده. یا الله مهربان ما را توفیق بده همیشه در راه تو ثابت قدم بمانیم. ما را توفیق بده همیشه به ذکر مناجات تو مصروف باشیم. ما را توفیق بده کلام تو را حفظ بکنیم یا رب العالمین. یا رب ما را توفیق بده که همیشه اظهار حق بکنیم یا رب العالمین. الله مهربان از گناهان ما درگذر.
ما را با شهدا و صالحین و با انبیا و صدیقین حشر بگردان، ما را با قرآن حشر بگردان، ما را با قرآن بمیران، با قرآن زنده بدار. الله مهربان ما را از کبر، از ریا، از تکبر نجات بده، با تو پناه میبریم یا رب العالمین. از کفر و شرک ما را نجات بده، با تو پناه میبریم یا رب العالمین. الله مهربان اوید کسایی که در خطا و در اشتباه هستند یا رب اونها را اصلاح بکو، از خطا و اشتباه اونها درگذر. الله مهربان در بین ما محبت، الفت، مهربانی را بیانداز یا رب العالمین. امت مسلمه را در یک صفوف واحد قرار بده. اونهایی که یا رب العالمین فرقه شدن یا رب اونها را در یک جای جمع بکو یا رب. از فرقه گرایی، از احزاب گرایی، از کارهای زشت و ناروا ما را نجات بده. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليه وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شيخ عمر در یوتیوب چنل ان شاء الله شب شما خوش. السلام علیکم.